سلام و عرض ادب خدمت دوستای عزیز، پنلستای عزیز، جناب آقای دکتر عارف الکعبی، جناب آقای جمال پورکریم و جناب آقای مهیم سرخوش. دوستای عزیز بسیار سپاسگزارم کردیم که تشریف آوردین و دعوت ما را قبول کردین. امیدوارم برنامه خوبی داشته باشیم. امشب در خدمت دوستای عزیز هستیم. من یک بار دیگه برنامه امشب رو خدمتتون عرض خواهم کرد. در راستای برنامه امشبمون کنفرانس اتحادیه اروپا به عنوان ایران تهدیدی برای منطقه و بین الملل با شرکت احزاب و جریانات استقلال طلب کرد و بلوچ و الاهواز و همچنین با شرکت سیاستمداران اروپا، عرب و بین المللی در مورخه 8 جولای 2022 برگزار شد. برای روشنگری بیشتر در خصوص این کنفرانس امشب در خدمت مهمانان جناب آقای جمال پورکریم رهبر همپیمانی استقلال طلبان کردستان، جناب آقای دکتر عارف الکعبی رئیس کمیسیون اجرایی دولت الاهواز و جناب آقای مهیم سرخوش مسئول رابط خارجی بلوچستان راجی تباکیگر. بسیار سپاسگزارم که دعوت ما را پذیرفتیم و تشریف آوردین. در رابطه با این دوستان، ما در این کنفرانس خیلی مطالب به قول معروف بین سیاستمداران کرد و بلوچ و عرب و ملت‌های غیر فارس توی بروکسل در جریان بود و گفتگوهای خوبی شد. در این راستا من میرم خدمت آقای دکتر کعبی. جناب آقای دکتر، ضمن معرفی خودتون و پوزیشنتون و در رابطه با کنفرانس، شما 15 دقیقه وقت در خدمتتون هست، بفرمایید. قبل از هر چیز جناب آقای سردار، از شما و از خانم بندر که این برنامه را برای ما مهیا کردین تا بتونیم در مورد کنفرانس بروکسل که در مورد ملت‌های غیر فارس بحث‌های زیادی شده در این کنفرانس، بتونیم نتایج آن و چیزهایی که در کنفرانس اتفاق افتاد برای برادران و خواهرانی که امروز با ما هستند بیان کنیم. حقیقتا کنفرانس از اوایلش مشخص بود و شعار ما ایران و تهدید آن برای امنیت منطقه و جهان و همچنین سرنوشت قوم ملیت‌های غیر فارس بعد از سرنگونی نظام. یعنی اولین چیزی که یکی از اهداف مهم این کنفرانس پیامی بود که ملت‌های غیر فارس خواستند به جهانیان برسونند و مضمونش این هست که ملت‌های غیر فارس هیچ کس نمیتونه سرنوشتشون را تعیین کنه، نه سلطنت طلبان، نه مجاهدین خلق و نه هیچ شورای. همچنین سازمان ها نمیتونه به جای این ملت ها تصمیم بگیره و به غرب، حالا چه اروپا و چه آمریکا، بگوید که سرنوشت این ملت هاست با ما هست. و این پیام با همکاری برادران کردستانی و برادران بلوچ و همچنین برادران آذربایجانی و ما اهوازی‌ها تونستیم این پیام را به شکل دقیق و توسط یک مسئول بلندپایی که از طرف حکومت بلژیک در اونجا شرکت کرده بود برسونیم. یعنی هدف اولی که به خاطر اونجا جمع شدیم رسید. هدف دوم این بود که ملت‌های غیر فارس چگونه میتونه با کمیته بین المللی همکاری داشته باشید در مورد سرنوشت ایران. حتی روشن و واضح باشیم با تمام برادران و خواهرانی که با ما هستن امروز. یکی از سوالات بسیار مهمی که قبل از کنفرانس حقیقتا برای ما اهوازی‌ها و برای برادران کردستانی، بلوچستانی و آذربایجانی پیش آمده از طرف مسئولان بلندپایه
اروپا و آمریکا اینه که سرنوشت ملت ها بعد از سرنگونی نظام چی هست. حقیقتا ما شنیدیم از مسئولان زیادی مخصوصا در پارلمان اروپا این هست که تمام این ملت ها را متاسفانه از طریق اپوزیسیون فارس در یک زاویه گذاشته شده و ما برای دموکراسی مبارزه میکنیم و ما برای سرنگونی نظام مبارزه میکنیم، در صورتی که اهداف ملت های غیر فارس سرنگونی نظام نیست، ولی سرنگونی نظام میتونه این ملت ها را به حقوقشون برسونه. این پیغام به گوش مسئولان رسید که هدف اصلی ما قومیت های غیر فارس، چه عرب، کرد، بلوچ، آذربایجانی، هدف ما سرنگونی نظام نیست. اگر این هدف یکی از اهداف اصلی و شاید تنها هدفی که برای اپوزیسیون سلطنت طلبها و مجاهدین خلق هست، برای ما هدف سوم یا چهارم هم شاید باشه. چون که مشکل ما حقیقتا فقط با نظام نیست. این نظامی که امروز سر حکومت هست در تهران، زمانی ما با این نظام همسنگر بودیم و شاه، یعنی پدر کسی که امروز ادعای سلطنت طلبی میکنه، اون دشمن اصلی ما بود و ما با این نظامی که امروز هست مبارزه کردیم و اون رژیم را برانداختیم. ولی متاسفانه رژیمی که بعد از اون اومد، یعنی رژیم آخوندی، از اون رژیم اولی ظلمش بیشتر و بیشتر بوده. بنابراین ما ملت‌های غیر فارس این پیام رو به مسئولی رساندیم که هدف اصلی ما سرنگونی نظام نیست، بلکه رسیدن به حقوق ملی و تاریخی و جغرافی و سرنوشت ملت کرد، عرب و بلوچ و آذربایجانی باید معین بشه. و اگر قرار باشه کمیته بین المللی، چه اروپا، چه آمریکا، چه حتی کشورهای خاورمیانه فکر میکنن که این رژیم یک رژیم هست که از منظومه بین المللی خارج هست و نمیتونه با قوانین بین المللی کنار بیاد و باید سرنگون بشه و دنبال آلترناتیوی برای این نظام میگردن، آلترناتیو این نظام اپوزیسیون فارس نیست. این چیزایی هستن که حقیقتا ما تونستیم و با تمام و کمال به گوش مسئولان بلندپایه پارلمان اروپا برسانیم. نکته دوم آقایون، این پیام خارجی ما بود. پیام در ایرانی ما این بود، خواستیم به اپوزیسیون فارس بگوییم که اگر واقعا دنبال راه حل میگردید و اگر واقعا دنبال یک تغییر نرم، بدون خونریزی، بدون بدبختی، بدون فلاکت برسیم، باید از خود امروز در مورد ایران بعد از خمینی صحبت کنیم. ولی چون که حضرات خوب میدانند که اصلا هیچ گونه اتفاقی نمیتونه پیش بیاد بین اون چیزی که اونها دنبالش هستن و اون چیزی که ملت‌های غیر فارس دنبالش هستن پیش بیاد، همیشه از این پیشنهاد فرار میکنند. حتی به مسئولان زیادی حقیقتا که ما با آنها در تماس هستیم گفتیم نه فقط با اپوزیسیون فارس، الان چه مجاهدین خلق و چه سلطنت طلبها، نه فقط با اینا حاضر هستیم گفتگو کنیم و در مورد حقوق ملی و تاریخی و سیاسی و جغرافیایی و ملت صحبت کنیم، نه حتی با خود رژیم ما امروز حاضریم با یک میز بشینیم و در مورد حقوق تاریخی و سیاسی و جغرافیایی ملت‌های بلوچ، کرد، آذربایجانی، عرب صحبت کنیم. و برای این مسئولین روشن بود که دشمنی ما
دشمنی با نظام حاکم در تهران نیست. الان این حاکم چی میخواد باشه؟ دینی میخواد باشه، لیبرال میخواد باشه، جمهوری خواه میخواد باشه، سلطنت طلب میخواد باشه. این یک شأن داخلی قوم فارس هست و ما هیچ گونه دخالتی در شکل نظام و پایه و اساس نظام در تهران نداریم. همونطوری که دوست داریم حضرات اپوزیسیون فارس را میگم در مورد سرنوشت ملت‌های غیر فارس تصمیم نگیرند. به خاطر همین برادران و خواهرانی که اینجا با ما هستند، به خاطر همین 2 تا گروه تشکیل شدن در عرض 1 سال. یک گروه اسمش گذاشتن شورای گذار، گروه دوم گذاشتن شورای تصمیم. حقیقتا ما اون روز گفتیم در بروکسل در پارلمان اروپا گفتیم و امروز هم یه بار دیگه میگیم، آقایونی که شورای گذار تشکیل دادین مطمئن باشید که این شورا نه از تبریز میگذره، نه از سنندج میگذره، نه از الاهواز میگذره و نه از زاهدان. بدونید که این شورا اگر قرار بود بگذره از تهران، اصفهان و شیراز میگذره، چون که با ما هیچ گونه ربطی نداره و به خاطر همین لزومی نداره اینقدر دیگه بد و بیراهه و فحش و فحاشی به برادران به همرزمانی که با ما در کنفرانس بروکسل بودند حمله ور شوید. نکته دوم در مورد شورای تصمیم، بارها گفتیم، چه از طریق تلفن به این حضرات گفتیم که شما با چه صلاحیت هایی در مورد ملت های غیر فارس تصمیم میگیرید. این شورا اگر قرار باشه میخواد تصمیم بگیره آقای پهلوی در مورد تهران، اصفهان و شیراز تصمیم بگیرید. هیچ کس نماینده این ملت ها نیست و نمیتونه در مورد ملت های غیر فارس تصمیم بگیره که این اسم این شورا را شورای تصمیم گذاشتید. این 2 تا مقوله گذار و تصمیم این فقط تو ذهن کسانی پیش میاد که غیر از دیکتاتوری و آدم کشی پیش نمیاد، چون که به خودشون اجازه دادن هم گذر را معین کنن برای ما و هم به جای ما تصمیم بگیرن و اصلا این 2 مقوله ما ترجمه کردیم و دوست دارم که بشنون کسانی که جز این تشکلات هستن. اینا را ترجمه کردیم، به سازمان‌های مربوطه دادیم، به مسئولین بلندپایه گفتیم که اینا هم میخواد روی جمجمه‌های ما گذر کنن و هم میخوان در مورد آینده و سرنوشت ما تصمیم بگیرن، در صورتی که ما اصلا نه از این تشکل‌ها خبر داریم و نه درون اون هستیم و نه خواهیم بود. بنابراین حقیقتا پیغام هایی که تونستیم از طریق کنفرانسی که در پارلمان اروپا در 8 ژولای برگزار شد و حضور ملت‌های غیر فارس و ملت‌های به قول معروف که ظلم و جور رژیم ایران را چشیدن، برادران سوری، برادران عراقی، لبنانی و یمنی و همچنین شخصیت‌های از کشورهای خلیج عرب در اونجا شرکت کردند و چند تا مسئول بلندپایه اونجا بودن و به لطف خدا و به همکاری ملت‌های غیر فارس تونستیم پیغام ملت‌های مظلوم آذربایجانی، کردستانی یا بهتر بگم شرق کردستان، ملت الاهواز و همچنین ملت غیور بلوچستان را به گوش جهانیان برسانیم. من اینجا هستم جناب آقای سردار، اگر سوالی چیزی هست در خدمت شما هستم. بسیار جناب آقای دکتر کعبی، حتما میام خدمتتون سوالات. دوستان من یه پوزشی میخوام ازتون، من مریضم، مرض حقیقتش کرونا داشتم و صدام گرفته، از اینکه صدام گرفته پوزش میخوام. امیدوارم بتونیم امشب برنامه خوبی داشته باشیم. من از بسیار سپاسگزارم از جناب آقای عارف الکعبی واسه سخنهایشون و مطمئنم برمیگردیم و سوالاتی از ایشان خواهد شد. کاک جمال گن زور سپاس جنابت دکم، سلام روز جنابت بخیراتنت دکم. ما که خدمت خدمت جنابت آقای جمال پورکریم، رهبر هم پیمانی استقلال طلبان کردستان، بسیار خوش اومدید و ما در خدمت شما. بفرمایید.
سەرەتا ڕێز و سڵام هەیە لە خزمەت سەرجەمبەشدارانی ئەو ژوورە و وێڕای دەستخۆشی و ماندوونەبوونی سەرکەوتنی زیاترتان بۆ باوات دەخوازم و هیوادارم ئەم شەو بتوانین بە پێی پێویست و بە هەستکردن بە بەرپرسیارەتی وەڵامی پرسیاری هەموو خۆشەویستان بدەینەوە. ابتدا عرض سلام دارم خدمت جناب عالی کاک سردار بلدبیگی عزیز و خانم سعیده بندر به عنوان مدیران این روم و همچنین عرض ادبی هم لازمه کرده باشم خدمت همرزمان عزیزم جناب دکتر عارف الکعبی و جناب واجه مهیم سرخوش و همه حضار و شرکت کنندگان در این اتاق. و در اینجا جا داره ابتدا درودی هم بفرستم به روان پاک رهبر و پدر ناسیونالیسم کردستان شهید اسماعیل آقای سمکو که دیروز مصادف بود با 92مین سالروز ترور این رهبر فرزانه کرد که توسط تروریسم ایرانی ترور و به شهادت رسید و در همین جا در برابر همه شهدای راه آزادی و استقلال کردستان به نشانه احترام سر تعظیم فرود می آورم و یک بار دیگر تجدید پیمان می نمایم که تا رسیدن به استقلال کردستان ادامه دهنده راه این شهدا باشم. من در خدمتم جناب ولدبیگی. بسیار سپاسگزارم. در رابطه با کنفرانس که شما تشریف داشتین و اونجا تشریف داشتین و دستاوردها به قول معروف حالا فارسیمون ضعیف شده دستاوردهای کنفرانس و گفتمان کنفرانس در چه راستایی بود بفرمایید. بله ابتدا لازم میدونم من اگه اجازه بفرمایید کوتاه در مورد همپیمانی استقلال طلبان کردستان یک توضیحاتی خدمتتون عرض بکنم. یکی از دستاوردهای مهم استقلال طلبان کردستان تشکیل همپیمانی استقلال طلبان کردستان. همپیمانی متشکل از 5 حزب، یعنی تا حدودی همه احزاب جدی استقلال طلب شرق کردستان با تکیه بر خواست و اراده ملی تونستیم با در کنار هم قرار گرفتن و گرد هم آمدن حول یک پلتفرم مشترک ملی و کردستانی به عنوان یک آدرس سیاسی و قدرتمند و قوی هم در سطح کردستان و هم در سطح منطقه‌ای جهانی و بین المللی مطرح بشه. اتحاد و همپیمانی ما به عنوان احزاب استقلال طلب کردستانی حول یک محور و زیر یک چتر با برنامه و پلتفرمی مشترک بدون شک اندیشه استقلال طلبی را به گفتمان اول و اولویت جامعه کردستان مبدل کرده است. و اما اگه در مورد هدف همپیمان بخوام توضیحی بدم، انسجام و وحدت ملی ملت کرد در کردستان تحت اشغال ایران یا همان شرق کردستان و ما از تاریخ پرفراز و نشیب مبارزات ملت کرد آزموده ایم و درسی که تاریخ به ما داده این است که آزموده را آزمودن خطاست. تمامیت خواهی، فدرال خواهی، خودمختاری طلبی، جمهوری اسلامی، پادشاهی و سلطنت طلبی و غیره دیگه درسشون رو پس داده و نشون داده اند که جوابگوی خواست ملت کرد نیستند و نخواهند بود. و با توجه به شناختی که از اقلیت نژاد توهمی آریایی و فاشیسم ایرانی و پان فارسیسم پیدا کردیم، به این نتیجه رسیدیم که دموکراسی هیچ وقت وارد فرهنگ ایرانیان نخواهد شد، چون دموکراسی بایستی به فرهنگ مبدل بشه و نمیشه اون رو با زور
بر ملتی غالب و غالب کرد. و اگه کسانی فکر میکنن که دموکراتیزه کردن ایران وظیفه من کرده، سخت در اشتباه و دچار توهم و گاهن خود را باید بگم که به ایرانیان باختند. تمامیت خواهی ایرانیان و دموکراسی دو خط موازی هم دیگرند که هیچ وقت به هم دیگه نخواهند رسید. در مورد شرکت ما در کنفرانس بروکسل که هدف چه بود و چه دستاوردی داشت، بدون شک در حرکتی و در هر حرکتی در راستای تلاش برای مطرح کردن مسئله کردستان و علل خصوص رساندن ندا و فریاد حق طلبی، آزادی خواهی و استقلال طلبی ملت کرد به گوش جهانیان و مجامع بین المللی بدون شک بدون دستاورد نخواهد. هدف از تشکیل و شرکت در این کنفرانس در وهله اول ایجاد اتحاد، انسجام، همصدایی و همپیمانی ملل غیر فارسی بود که خاک و جغرافیا و سرزمینشان توسط رژیم زیادخواه و استعمارگر ایرانی اشغال و استثمار شده. ما در راستای یک هدف مشترک که همانا استقلال کردستان، الاهواز، بلوچستان، آذربایجان جنوبی، ترکمنستان جنوبی، کاسپین و غیره بود و همچنین با در نظر گرفتن این مسئله استراتژیکی مهم و اساسی که دارای یک درد و یک دشمن مشترک و جهت حسن جوار نشان دادن همسایگی در آینده نزدیک هستیم، می توانیم در جبهه‌ای واحد با کنار گذاشتن یک سری اختلافات جزئی و قبول کردن همدیگر به عنوان همسایگان آینده در مقابل این دشمن مشترک و در جهت برآورده شدن منافع و مصالح مشترک دور هم گرد بیاییم. دیدار هیئت همپیمانی استقلال طلبان کردستان با سیاستمداران، اعضای مجلس و پارلمان و شخصیت‌های سیاسی اروپایی، بین المللی و جهانی و عرب و طرح مسئله استقلال کردستان و در شرایط کنونی تلاش برای تأسیس دولت در تبعید کردستان و همچنین لوبیگری در جهت روشنگری و پشتیبانی از خواست ملی ملت کرد، ما تا حدودی تونستیم موفق عمل کنیم که همه اینا بخشی از دستاورد این کنفرانس بود. با تشکر از جناب آقای جمال پورکریم، رهبر همپیمانی استقلال طلبان کردستان، سپاس از شما و تشکر میکنم از آقای عارف کعبی، سخنران قبلی، رئیس کمیسیون اجرایی دولت اهواز. میریم سراغ سخنران بعدی، جناب آقای مهیم سرخوش، مسئول روابط خارجه بلوچستان. در خدمتتون هستیم آقای مهیم سرخوش، هستید؟ بله، درود بر شما خانم سعیده و آقای سردار و همچنین آقای صدیق که این موقعیت رو فراهم آوردید و الان زحمت میکشید با توجه به اینکه آقای سردار مریض هم هستند، ولی چون مسئولیت مهمی هست و موضوع مهمی هست با وجود این تشریف آوردند و این کنفرانس یا این جلسه رو اداره می کنند. و همچنین تشکر از آقایان الکعبی، دکتر الکعبی و آقای پورکریم بابت سخنرانی های آتشینشون و تشکر خاص از آقای الکعبی که زحمت کشیدند و کنفرانس بروکسل رو با دوستانشون تدارک دیدند که یک کنفرانس موفقی بود، همونطوری که دوستان عرض کردند
چنان این کنفرانس لرزه بر اندام تامید خان انداخت که حداقل 4 برنامه تلویزیونی در عرض 3-4 روز پشت سر هم بر علیه شخص بنده و شرکت بنده در این کنفرانس و بر علیه کنفرانس و شرکت کنندگان دیگر این برنامه ها رو درست کردند با کمک برخی از مانقورده ها. به قول ترک های عزیز چون ما بلوچه هم مانقورد داریم، هرچند که انگشت شمارند ولی ما هم داریم. ببینید سرزمینه های ما بلوچستان، الاهواز، کردستان، آذربایجان و سایر سرزمین‌های ملل غیر فارس اشغال شده. وقتی که زمینی اشغال شده و تحت استعمار ملتی دیگر هست، طبیعتاً یک شرایط خفقان، یک شرایط خیلی بد برای ملت‌های ما در طول این 96 سال حاکمیت شاه و شیخ وجود آوردند. مردمان ما، ملت بلوچ خصوصاً در سرزمین آبا و اجدادیش در طول این 96 سال بعد از اشغال به عنوان شهروندان درجه دوم و سوم و چهارم زندگی کردند، زنده ماندند، سعی کردند زنده بمانند بلکه زندگی نکردند. متاسفانه تمام امکانات ما، تمام منابع ما از طرف مرکزگرایان و استعمارگران به غارت و چپاول میره و الان وقت اون است که ملت بلوچ و جوانان بلوچ همراه سایر جوانان کرد و ملت کرد، ملت عرب، ملت آذربایجان، ترک آذربایجان و کاسپیان و گیلک و لور آگاهی رسیدند که دیگر اجازه تمامیت خواهان رو برای برقراری یک سیستم تامدخواه دیگر نخواهند داد و خودشون رو تصمیم گرفتند و گرفتیم که خودمون رو از چنگ این استعمارگران خارج بکنیم و خودمون بر سرزمین‌های خود حاکم خواهیم شد. باور کنید ملت بلوچ به اون درک ملی و فهم ملی رسیده است امروز که در کنار ملت‌های دیگر برای رسیدن به این هدف و برای به دست گرفتن حاکمیت ملی ملت بلوچ از دست بیگانگان و از دست استعمارگران قد علم خواهد کرد و دارد میکند. بنابراین ما هشدار میدیم به استعمارگران که دست از استعمار خود بردارند، سرزمین‌های ما رو ترک بکنند و امور این سرزمین‌ها رو به صاحبان اصلی اونها بسپارند. بهترین راه این است که این مسالمت آمیز صورت بگیره، ولی من چشم انداز مثبتی نمیبینم که این به شکل مسالمت آمیز اون چی که اونها در طول این 96 سال به دست آوردند، این همه امتیازات، این همه منابع، اینها رو به سادگی دو دستی تحویل ما ملت‌های غیر فارس نخواهند داد. بنابراین ما مطمئنیم که ما باید خودمون رو برای یک ملت بلوچ، ملت کرد، ملت عرب الان آماده هستند تا
برای نبرد نهایی و برای به دست گرفتن قدرت سیاسی در سرزمین‌های خود. کنفرانس بروکسل یک پیام واضح بود، هم به جهانیان که سرزمین‌های ما اشغال شده، حقوق انسانی و بشری ما در طول 96 سال نقض شده و ما دیگر این شرایط رو تحمل نخواهیم کرد و خصوصا یک نظام استبدادی دیگر، نظام مرکزگرای دیگر رو و بیگانه رو در سرزمین خود نمیپذیریم. کنفرانس باعث شد که ما ملت‌های دربند، ملت‌های مستعمره شده بیشتر با هم دیگه آشنا بشیم و روابطمون رو مستحکم تر بکنیم و همچنین با شرکت کنندگان کشورهای اطراف که اونا هم نگرانند، نگران امنیت خود هستند، نگران دخالت‌های این رژیم‌های فاشیست در ایران هستند در مسائل درونی آنها. اونها هم متوجه شدند که راه دیگری و چاره دیگری بجز این که این ملت‌های دربند رو، ملت‌های غیر فارس رو حمایت بکنن وجود نداره، چون این به نفع اونهاست. به همین دلیل ما باید ادامه بدیم و این کنفرانس ها رو بیشتر داشته باشیم. الان شرایط 57 نیست که ملت کرد تنها موند مرکزگرایان، فاشیستا به رهبری خمینی ملعون حکم جهاد دادند بر علیه ملت کرد و ملت کرد رو قتل عام کردند. الان یک جبهه نخواهند داشت فقط، بلکه در چندین جبهه باید به جنگند اگر جنگ رو ترجیح میدن. ما خواهان جنگ نیستیم، ما خواهان کشت و کشتار نیستیم، ولی اگر چنانچه به ما حمله بکنن به این دلیل که ما خواهان حقوق شهروندی و حقوق ملی خود و تسلط بر سرزمین خود هستیم، به ما حمله بکنن، طبیعتاً دفاع مشروع، دفاع از خود، دفاع از خاک و جان و مال خود، ما باید اینو برگزینیم. و الان فقط ملت کرد نخواهد بود، بلکه ملت الاهواز، ملت بلوچستان، ملت ترک آذربایجان و سایر ملل دربند به همین نتیجه رسیدند. بلوچستان هر روز داره کشته میده. از بدو اشغال بلوچستان در سال 1307 که در همون اشغال در چند ماه 100 و اندی نفر از مبارزان بلوچ کشتند، از سربازان بلوچ رو مدافع سرزمین. جمهوری اسلامی هر روز چند جوان بلوچ رو یا اعدام میکنه یا در جاده ها از بین میبره، با تیر خلاص بهشون میزنه یا از طریق دیگر اونها رو از بین میبره. بنابراین ما داریم الان تاوان میدیم در طول این خصوصا 42 سال. بنابراین بهتر است که برای یک بار برای همیشه از شر این استعمارگران رهایی پیدا بکنیم. اونها 2 تا آلترناتیو دارن. آلترناتیو اول که بهترین آلترناتیو هست هم برای ما و هم برای اونها، راه چک و اسلواکی است. اینو انتخاب بکنن، به شکل مسالمت‌آمیز از سرزمین‌های ما برند بیرون
و زمام امور سرزمین ما به دست ملت ما بیفته. اون وقت شانس این که ما در یک کنفدراسیون، در یک اتحادیه مثل اتحادیه اروپا یا اتحادیه کشورهای عربی خلیج میتونیم و ضرورت اون هم هست همکاری داشته باشیم. ولی اگر آنها به این خواسته های ما توجه نکنند و فکر بکنند که با زور، اسلحه و با چند موشکی که از کره شمالی خریدند و یکم رنگ زدند با اینها حمله بکنند به ملت‌های ما، به سرزمین‌های ما، نه جهان این اجازه رو به اونها خواهد داد و نه ملت‌های ما. و اگر چنانچه آلترناتیو دوم یعنی جنگ خونریزی و حمله رو انتخاب بکنند، اون موقع طبیعی است که دیگه هیچ همکاری حداقل در طول چند دهه بعد از این دوران جنگ با اونها اتفاق نخواهد افتاد. بنابراین به نفع همگی ماست که به صورت مسالمت‌آمیز این مسائل رو حل و فصل بکنیم. بله، من همینجا نقطه میذارم. اگه سوالی بود من در خدمت شما هستم. جناب آقای مهیم سرخوش، مسئول روابط خارجه بلوچستان، راجی تپاکی گل، اگه درست تلفظ میکنم. بلوچستان راجی تپاکی گل، حزب همبستگی ملی بلوچستان. اوکی. خانم بندر اگه میشه من یه نکته رو متذکر بشم اگه بفرمایید. مرسی. خیر مقدم خدمت تمام عزیزان، پنلیست های عزیز و تمام اونایی که تو آدینس هستن. لطف کنید عزیزان نهایت ادب رو رعایت کنید توی چت روم. اگه میخواین مطلب یا چیزی بذارین لطفا توهین آمیز نباشه. مرسی. بفرمایید خانم بنده. دوباره در مورد افرادی که جدیداً به جمع ما پیوستند خوش آمد میگم و در مورد این کلاب هاوس توضیح بدم. افرادی که هنوز اطلاعات کامل ندارن که این برنامه در چه مورد، این برنامه کلاب هاوس پرسش و پاسخ در مورد کنفرانس استقلال ملل در پارلمان اروپا که با عنوان ایران و تهدیدی برای منطقه، امنیت منطقه و جهان در 8 ژولای در بروکسل برگزار شده بود هست. در این برنامه 3 تا سخنران داشتیم. جناب آقای عارف کعبی رئیس کمیسیون اجرایی دولت اهواز، جناب آقای جمال پورکریم رهبر همپیمانی استقلال طلبان کردستان و جناب آقای مهیم سرخوش مسئول روابط خارجه بلوچستان راجی تپاگل اگه درست بگم. در خدمتتون هستیم. سوالاتی که دارین میتونید برای ما ارسال کنید یا اینکه دست بالا کنید سوالاتتون رو بپرسید. الان چندین نفر از دوستان دستشون رو بالا کردن. آقای سردار شما بفرمایید کیا بودن؟ مرسی، بسیار سپاسگزارم از شما. بله بسیار سپاسگزارم از شما و از جناب آقای مهیم و جناب آقای کاک جمال و جناب آقای الکعبی. بسیار سپاسگزارم. بنابراین این قرار از خانم بندر از هر کدوم از پانالیست‌ها 3 تا سوال مطرح میشه. بعد از اون دستا رو میگیریم میاریم بالا که دوستان بیان سر استیج و نکته نظرات خودشون و سوال خودشون رو مطرح کنن. شما لطف کنید سوالات آقای دکتر کعبی رو مطرح بفرمایید. بعد از اون منم سوالات آقای کاک جمال و کاک مهم رو مطرح میکنم. بفرمایید شما. جناب سردار اگه بین سوالات دوستان ما سوالات رو مطرح کنیم بهتر نمیشه؟ هم دوستانی که در کلاب هاوس هستن خسته نمیشن، هم به سوالاتشون زودتر میرسن. هر جا که متوقف شد و دوستان سوالات کمتری داشتن یا سوالات کمی از موضوع کنار کشید ما سوالات رو میپرسیم که به موضوع نزدیک بشیم. الان شما اگه سوالی خانم بندر من یه پیشنهاد بدم آقای سردار. اگه بله خانم بنده اگه بتونیم ما 3 نفر عزیزان رو از اودینس بکشیم بالا سوالاتشون رو مطرح کنن و بعداً برن پایین و 3 نفر بعدی بیاد، این بهتر نیست؟ بله منم موافق هستم.
میخوایم 3 نفر اول رو بیاریم سوالات تک تکشون رو بشنویم و سوالات مربوط به هر کدوم از افراد هستش. میتونن سخنرانان خانم ما هستن. بندر، صدای بندر رو داری؟ صدای منو داری خانم بندر؟ بله برنامه برای سردار من شما رو شما دارم. شما لطف کنید سوالای آقای کبیر 3 تا سوال بعد از اون سوالات زیادی هست که از این حضرای عزیز پرسیده بشه. شما لطف کنید سوالای آقای کبیر رو مطرح بفرمایید. 3 تا سوال اولیه ازشون مطرح بفرمایید. سوال اول یک سوال ازشون مطرح بفرمایید، بعد از اون من سوالا رو خدمت آقای کاک جمال و کاک مهم حتما مطرح میکنم، بعد از اون دوستا رو میاریم بالا. باشه حتما. جناب آقای دکتر عارف کبیر رئیس کمیسیون اجرایی اهواز، 3 تا سوال هستن که جنبندی شده و هم از طرف دوستان و هم از طرف این جلسه از شما پرسیده میشه. ممنون میشم به 3 تا سوالای ما پاسخ بدید. سوال اول، کنفرانس اتحادیه اروپا که با عنوان ایران تهدیدی برای منطقه و بین الملل برگزار شد، چه اهدافی رو دقیق دنبال کرده و اینو به صورت دقیق برای ما بیان کنید. این کنفرانس در پایان چه دستاوردهایی را داشت و کمیسیون اجرایی دولت اهواز با توجه به تلاش‌های مستمر گام‌های بعدی رو که برای بین المللی کردن موضوع اهواز برخواهد داشت یا برمی‌دارد در چگونه است و چیست و تا کنون چه دستاوردهایی برای ملت اهواز این کمیسیون داشته. اگه به طور خلاصه و مختصر توضیح بدین خیلی ممنون میشم. بسیار ممنونم خانم بندر. در مورد اهداف کنفرانس حقیقتا توضیح دادم. اهداف کنفرانس 3 تا هدف داشت. هدف اول در مورد خود ایران، رهبران کنونی ایران، حاکمان کنونی ایران هست که خواستیم بگیم که این رژیم نه فقط تهدیدی برای ملت‌های غیر فارس هست، نه فقط دستش به خون صدها بیگناه آذربایجانی، کردستانی، اهوازی و همچنین بلوچی آلوده هست، بلکه تهدیدش به تمام کشورهای همجوار جغرافیای کنونی ایران رسیده و همچنین در خود اروپا و آمریکا به عملهای تروریستی اقدام کرده. این نقطه اول هست. نقطه دومی که از اهدافمون این بود که هم صدا باشیم، ما ملت‌های غیر فارس هم صدا باشیم. هیچ کدام از برادرانی که در کنفرانس شرکت کردند، چه کردستانی ها، چه آذربایجانی ها، بلوچ ها، اهوازی، هیچ کدام در مورد سازمان خود صحبت نکردند. هیچ کس نگفت من نماینده فلان حزب بلوچستان هستم یا من فلان حزب کردستان هستم یا آذربایجان اهواز. برادرانی که در این کنفرانس شرکت کردند در مورد اراده ملی ملت‌های خود صحبت کردند. هیچ گونه تیتری یا اسمی از سازمان‌هاشون ذکر نشد در کنفرانس و این اگر یه چیزی برای ما اهوازی‌ها که میزبان این کنفرانس بودیم ثابت شد، دیدیم برادرانی که در کنفرانس شرکت کردند با عنوان کرد شرکت کردند. دوست دارم برادرانی که پایین هستند این رو بشنون. بلوچایی که در اونجا بودن با عنوان بلوچ صحبت کردند. هیچ کس در مورد حزبش چیزی نگفت. و وقتی خواهرمون که در کنفرانس بود و به عنوان مدیر کنفرانس بود، ذکر سازمان ها اصلا هم نیومد. بنابراین تمام برادرانی که در کنفرانس بودن اراده ملی ملت‌های خود را در این کنفرانس به گوش جهانیان رسید. در مورد دستاوردها جناب خانم بندر، دستاوردها هنوز تقریباً 12 روز از کنفرانس گذشته. برای دستاوردهای این کنفرانس یک کمیته هایی تشکیل خواهد شد و بعضی هاشون تشکیل شدند که بتونن این کمیته ها توصیه های این کنفرانس را ادامه بدن و
مشاور اول نخست وزیر بلژیک که اونجا بود نامه‌ای و پیغام ملت‌های غیر فارس را هم به گوش دولت بلژیک رساند و هم به پارلمان اروپا، چون که همطور که میدونید بلژیک میزبان پارلمان اروپا هست و دو تا یعنی رئیس پارلمان و رئیس روابط خارجی پارلمان بلژیکی هستند. بنابراین پیغامی که برادران کرد، آذری، آذربایجانی، بلوچ و عرب احوازی نقل کردن به گوش، اگر نگم جهانیان، به گوش اروپاییان رسید. این یکی از دستاوردهایی که زود رسید، ولی کمیته هایی که تشکیل خواهیم داد، چون که الان ما در شرف رایزنی هستیم با تمام سازمان های غیر فارس که شرکت کردن، در حال رایزنی هستیم که این کمیته ها تشکیل بشن و بتونن اون چیزی که به خاطر جمع شدیم به گوش دنبال کنن. دستاوردهای دیگه حقیقتا دستاورد برای اهواز، خانم بندر وقتی گفتین کمیسیون دولت اهواز چه کار کرده، کنفرانس اخیر حقیقتا هدف نبود برای ما در کمیسیون دولت اهواز، هدف نبود، چون که این اولین کنفرانسمون نبود، آخرینشون هم نخواهد بود. کمیسیون دولت اهواز یک هدف داره، اون هم اعتراف به کشور اهواز، کشوری که بوده. ما دنبال بعضیا میگن جدایی طلبا، شاید این تیتر یا این تیکت به کسانی بیاد که دنبالتون هستن، منظورم اونایی که این تهمت ها را به ما میزنن، شاید این تیکت ها همسایز اون کسانی هستن که دنبال شما میگردن، ولی ما نه جدایی طلب هستیم نه استقلال طلب. شاید با این نقطه با دوستان آذربایجانی و دوستان کردستان، شرق کردستان و بلوچ‌ها شاید تو این نقطه نظری دیگه دارن. حتی استقلال طلب نیستیم ما اهوازی‌ها. کشور ما در سال 1925 اشغال شده. پادشاه اهواز شیخ خزعل بوده. قبل از شیخ خزعل برادر شیخ مزعل بوده. قبل از شیخ مزعل شیخ جابر بود. قبل از شیخ جابر مرداو بود. قبل از مرداو شیخ سلمان بود. قبل از شیخ سلمان حکومت مشعشعین بود که اصلا اون طرف خلیج عرب هم حکومت میکردن. بنابراین ما دنبال تعریفی برای کشورمون نیستیم و انتظار نداریم کسی بیاد به ما درس تاریخ بده که اهواز چی هست و چی میخواد. روشن و واضح باشم با تمام برادرانی که اینجا هستن و حتی با خود اپوزیسیون فارس، ما هیچ گونه دشمنی با ملت فارس نداریم و نخواهیم داشت. مشکل اینجاست که پدر بزرگ ولی آقای پهلوی که در آمریکا هستن و میخواد سلطنت رو به کشورش برگردونه، به کشورمون حمله کرده و اونجا رو اشغال کرده. بنابراین کمیسیون دولت اهواز بر اساس اسناد تاریخی داریم مبارزه میکنیم و بر اساس اسناد تاریخی با جهانیان صحبت میکنیم. هیچ کس حق نداره با ما بگه که وضعیت کنونی جهان اینطور نیست. خب نباشد، ولی وضعیت ما اینطور هم نبود. باید این متوجه بشن. زیادن از دوستان اروپایی ما و حتی آمریکایی ما به ما گفتن که سازمان ملل به این شکل میگوید و ایران یک جغرافیایی هست که بهش اعتراف شده. درست هست، ولی ما بهش اعتراف نکردیم. یه نفر بیاد از ملت اهواز، و وقتی میگم یک نفر از ملت اهواز، از ملت اهواز میگم. ما هم خوب هم دیگه رو میشناسیم اهوازی ها. بیاد به من بگه ما جغرافیای ایران را بهش اعتراف کردیم. در چه روزی ما به جغرافیای ایران اعتراف کردیم؟ در چه سالی؟ در چه دهه‌ای به این جغرافیا اعتراف کردیم؟ هیچ وقت ما با این جغرافیا اعتراف نکردیم. درسته تمام جهانیان به این جغرافیا اعتراف کردن، ولی ما اعتراف نکردیم.
دلیلش اینه که از همون روز 1925 تا خود امروز ملت اهواز مبارزه میکنه. مبارزه ملت اهواز من روشن و واضح باشه، نه برای حقوق مدنی، نه برای حقوق اجتماعی، نه برای چند کیلومتر اونور و چند کیلومتر اونور داشته باشی. اصلا ملت اهواز فقط ملت نیست. خواهش میکنم برادران اهوازی که اینجا هستن و برادران کرد، بلوچ، آذری و حتی فارسا اگر اینجا هستن، مشکل ما مشکل ملت نیست. مشکلی که با شما داریم مشکل جغرافیاست. مشکلی که با شما داریم مشکل هویت هست. این باید حل بشه. اگر میخواهید اونجوری با شما صحبت کنیم که به شما دروغ بگیم، نه. مشکل ما با شما مشکل هویت هست و مشکل جغرافیا. ملت اهواز با پاراشوت پایین نیفتاده. ملت اهواز از جای دیگه نیامدن اینجا که دنبال حقوقشون میگردن. ملت اهواز به عنوان مثلا اهوازیای در خارج نیست که شما مثلا به خودتون میگید ایرانیان مقیم آلمان یا آمریکا. اینجا اینا اهوازیای مقیم ایران نیستند. اینجا اهواز هست. وقتی کلمه اهواز رو کار ببریم یعنی جغرافیاست، یعنی هویت این سرزمین عربی هست. باید درک کنیم. الان چیزی که میخوام بگم، این اهداف، چیزایی که گفتم، این اهداف اساسی کمیسیون دولت اهواز هست. ما بر این اساس مبارزه میکنیم. ولی این معنیش نیست که ما نه ادبیات بین المللی بلد نیستیم و نه تاکتیک ها و سیاست های خارجی را بلد نیستیم. نه. زیادن از دوستانمون که در کمیسیون هست فارغ التحصیل دانشکده های سیاسی و قانون هستن و خود فارسا خوب میشناسن. زیادن از کسانی که با ما هستن از نوه‌های شیخ خزعل هستن. یعنی یکم فکر کنید، یه ذره فکر کنید. میخواهید به نوه شیخ خزعل بگید که اینجا ایران هست؟ نمیشه. همونطوری که اصلا ما مثلا بیاییم به نوه شاه بگیم که مثلا تهران اهواز هست. بنابراین چیزهایی که ما داریم رک و پوسکنده با شما صحبت میکنیم. اما در مورد دیالوگ هایی که با اروپایی ها و آمریکایی ها و کشورهای عربی داشتیم، شاید با این روشی که الان صحبت میکنیم نیست. چون که صحبت کردن با این اطراف لزومی نداره ما در مورد تاریخ صحبت کنیم. چون که کسی منکر حق ما نیست. اروپایی منکر حق ما نیست. آمریکایی منکر حق ما نیستن. کشورهای عربی مخصوصا کشورهای خلیج عرب نه فقط منکر حق ما نیستن، بلکه شیخ خزعل و قبل از شیخ خزعل را خوب میشناسن. اتفاقیه های زیادی با اونها داریم ما. ولی وقتی با اروپا در مورد جنایت هایی که رژیم های ایرانی به حق ملت اهواز روزانه انجام میدن، مرتکب میشن، این دیگه وقتی در مورد حقوق بشر در ایران در اهواز صحبت میکنیم معنیش نیست که ما دنبال حقوق بشر میگردیم. نه، یه قانونی هست، قانون انسانی در سازمان ملل هست. بر اون اساس داریم به اونا میگیم که این قانون باید رعایت کنه. این حضرات وقتی در مورد سرنوشت ملت اهواز صحبت میکنیم معنیش نیست که از حقوق تاریخی ما عقب نشینی کردیم. اصلا میگیم ای ملت های جهان، ملت اهواز حق تعیین سرنوشت خود را دارد. وقتی ملت اهواز در مورد اینکه در مورد آب، بعضی از راهپیماهایی که به خاطر آب انجام میدن، راهپیماهایی که در مورد خشک، اون به قول معروف اون دریاهایی را که خشک کردن قیام میکنن، این معنیش نیست که ملت اهواز دنبال فقط اون آبی که اصلا آب خودشون هست تظاهرات انجام میدن. این چیزایی که میگن حتی به خود اروپایا گفتیم به اونا خوب درک میکنن. مگر ملت فرانسه برای بیرون کردن نازی ها مبارزه نکرده؟ مگر معنی مقاومت اشغالگر در ذهن فرانسوی روشن نیست؟ فرانسه هم کشورش اشغال شده و هم خودش اشغالگر بوده. هم از طرف آلمان اشغال شده، هم کشور جزایر را 100 سال اشغال کرده. یعنی هم اون بلدیه هم اون کشور بلژیک، اونجایی که من هستم، 2 بار اشغال شده و معنی یعنی مزه و طعم اشغال شده را چشیدن. آمریکایی ها هم
جنگ‌های داخلی زیاد داشتن و خوب هم میدونن معنیش چی هست. بریتانیایی هم اینا خوب میدونن. کسی در دنیا نیست که نمیدونه اشغال یعنی چی، اشغالگری یعنی چی. و حتی خود ایرانی‌ها 500 سال از طرف عربا اشغال شده بودن ولی آخرش عربا رو بیرون راندن. الان این ملت‌ها و مخصوصا ملت عرب اهواز بر حق تاریخی خود ثابت هست و ما این به فرانسوی نوشتیم، به انگلیسی نوشتیم، به تمام زبان‌ها نوشتیم. موضوع ما موضوع اشغال هست و همونطور که برادر سرخوش گفت ما برای بیرون راندن حضرات اون ادوات و شکل مبارزه کلاسیک دهه 60 و 70 را نمیخواهیم به کار ببریم. یه سری ادواتی دیگر هستند که میتونن اشغالگر را بیرون برانیم و ما داریم امروز اون ادوات مدرن جهانی رو به کار میبریم تا به جهانیان ثابت کنیم که اینا اشغالگر هستند. الان چه خمینی، چه خامنه‌ای، چه شاه، چه فرزندش، چه حتی سازمان مجاهدین خلق اگر میخوان روی همین اصل ثابت بمونن. چیزی که میگن برادران، خواهران عزیزی که اینجا هستن، برادران اهوازی که اینجا هم هستن، دوست دارم هم گوش بدن. چیزایی که میدن این ارادت ملی ملت اهواز است. این نظر یک سازمان نیست. اصلا من عضو هیچ سازمانی هم نیستم. این اراده ملی ملت اهواز هست. این دیگه اجتهاد سیاسی نیست. این دیگه به نظر من باید اینطور بشه و به نظر شما باید اینطور بشه نیست. موضوع اشغال اتفاق افتاده. کشورمون در سال 1925 اشغال شده. امیرمون شیخ خزعل را اسیر کردن و شهید شده. ولی عهد شیخ عبدالحمید باش بود در تهران شهید شده. بنابراین برای ما اینا اشغالگر هستند. هیچ راهی هم نداریم مگر اینکه پای میز مذاکره بشینیم و در مورد بیرون راندنشون صحبت کنیم، نه در مورد ایران واحد. خیلی ممنون خانم بندر. سپاسگزارم دکتر الکعبی. خانم بندر که لطف کنید سوالات آقای کاک جمال پرکریم رو مطرح کنید، چون واقعا من به خاطر مریضیم صدام در نمیاد. اگر لطف کنید سوالات رو مطرح کنید ممنون میشم ازتون. باشه حتما. تشکر میکنم از جناب آقای دکتر عارف کعبی رئیس کمیسیون اجرایی دولت اهواز که به طور مفصل و بسیار عالی سوالات رو پاسخگو بودن و پیامشون رو به وضوح رسوندن. آقای سردار، من سوالاتی رو که دارم بپرسم؟ بله همون سوالاتی که شما داریم. بله باشه حتما. سلام مجدد میکنم به جناب آقای جمال پورکریم رهبر همپیمانی استقلال طلبان کردستان. هستین با ما؟ بله خانم بندر هستم. من سوالات رو میپرسم. سوال اول این که کنفرانس اتحادیه اروپا که با عنوان ایران تهدیدی برای منطقه و بین الملل برگزار شد چه تأثیری در روابط ملت‌های غیر فارس و اتحاد اونها داشته؟ سوال دوم چه همکاری‌هایی با کمیسیون اجرایی دولت اهواز و سایر ملت‌های غیر فارس خواهید داشت؟ و سوم اینکه کنفرانس اتحادیه اروپا از نظر شما چه دستاوردی برای شما و منظورم احزاب شما و سایر ملت‌های غیر فارس داشته تا کنون؟ با تشکر. بله خیلی متشکر. البته نمیدونم، فکر کنم سوالات تکراری بود و من در خصوص دستاوردهایی که ما به عنوان کرد در این کنفرانس داشتیم من توضیحاتی دادم که به هر حال یکی از مهمترین دستاوردهای این کنفرانس در واقع اتحاد و انسجام ما بین ما ملل به عنوان ملل غیر فارس بود و این یکی از دستاوردهای مهمی بود که در واقع در این کنفرانس وجود داشت و در ضمن ما تونستیم در واقع صدای استقلال طلبی خودمون رو همچنان که دکتر کعبی فرمودن
به گوش جهانیان، لااقل به گوش اروپاییان و برخی از کشورهای عربی و سیاستمداران عرب برسونیم. ما در راستای یک هدف مشترک که استقلال کردستان و الاهواز و بلوچستان و آذربایجان جنوبی و ترکمنستان و کاسپین و غیره بود و در واقع با در نظر گرفتن یک مسئله مهم و استراتژیک، یک مسئله مهم و اساسی که ما در واقع دارای یک درد و یک دشمن مشترک هستیم و میتونیم در جبهه واحد با کنار گذاشتن یک سری اختلافات جزئی و قبول کردن همدیگه به عنوان همسایگان آینده در مقابل این دشمن مشترک و در جهت برآورده شدن منافع و مصالح مشترک دور هم گرد بیایم و صحبت بکنیم. ما به عنوان هیئت کردستان دیدارهایی با سیاستمداران و اعضای مجلس و پارلمان و شخصیت‌های سیاسی اروپایی، بین المللی، جهانی، عرب و شرکت کنندگان داشتیم و مسئله استقلال کردستان رو مطرح کردیم. تونستیم تا حدودی موفق عمل کنیم و خواست ملی ملت کرد رو با اونا مطرح بکنیم. بسیار عالی جناب آقای جمال پورکریم. سوالاتی هستن که حالا که گفتین که اون سوالات تکراری هستن، من سوالات جدید رو از شما میپرسم که مطرح شده و خواستن که شما پاسخ بدید. سوال اول این که بیشتر نوک حمله و هجوم رسانه‌های فارسی زبان متعلق به تمامیت خواهان ایرانی رو به شما بوده. به نظر شما دلیل این حملات چیست؟ سوال بعدی این که برنامه آینده همپیمانی استقلال طلبان کردستان چیست و نگاه به آینده و مبارزات ملت کرد را چگونه ارزیابی می‌کنید؟ سوال سوم این که دید شما نسبت به احزاب و جریانات فدرال خواه کردستان چیست؟ فکر می‌کنم اینم پاسخ داده بودیم، ولی سوالاتی هستن که از شما پرسیده میشه و ما اینا رو به شما منتقل می‌کنیم. بفرمایید، در خدمت شما هستیم. بله. آگوست بیبل، سیاستمدار آلمانی و از مخالفان سرسخت حزب ناسیونال سوسیالیست و نماینده مردم در رایشتاگ، هر وقت که در پارلمان آلمان سخنرانی می‌کرد نمایندگان فاشیست بر او می‌تاختند. او هم خوشحال می‌شد، از مجلس شادمانه بیرون می‌رفت و به رفقاش می‌گفت امروز کار فوق‌العاده‌ای انجام دادم، چرا که فاشیست‌ها یک پارچه و متحد بر من حمله ور شدند. برخلاف معمول یکی از روزها در پایان سخنرانیش در مجلس فاشیست‌ها به به گفتن، براش کف زدن. بیبل عصبانی و ناراحت پارلمان رو ترک کرد و به رفقاش گفت ای بیبل پیر، چه خیانتی کردی که فاشیستا امروز برات کف زدن. مدت هاست که ایرانیان تمامیت خواهان، حالا از فدرال خواه، سلطنت طلب، شاهنشاهی، مشروط خواه، مجاهدینی، جمهوری اسلامی و در کل پان ایرانیان و فاشیسم فارس در برابر سخنان حق خواهی و استقلال طلبانی من و تمامی استقلال طلبان موضع میگیرند و حمله ور میشن و از هیچ توهین و اهانت و بی‌حرمتی دریغ نمیورزند و در این حال خودشون رو دموکرات و باورمند به دموکراسی معرفی و قلمداد میکنن. واقعا من بسی خوشحالم و مطمئنم که راه ما استقلال طلبان راه درستیه. خوشحالم که برایم کف نمیزنن و بر من و همه استقلال طلبان میتازن، بر ما حمله ور میشن. این همان راهی است که در نهایت به آزادی ملت کردستان و پایان دادن به اشغال سرزمین و خاک کردستان منتهی میشه. حالا تردید ندارم
هیچ تردیدی در من دیگه وجود نداره که اندیشه استقلال طلبی به گفتمان ملی ملت کرد و نیروی قدرتمند و اول مبدل شده. خطوط صفوف دیگر مشخص شده و این برای ما دستاورد بزرگی است. ما در آینده در تلاش هستیم جدای از اینکه صفوف احزاب و جریانات کردستانی را بیشتر متحد و منسجم کنیم با نیروهای دموکرات و استقلال طلب دیگر ملل غیر فارس نیست، اتحاد و همپیمانی بزرگتری رو تشکیل بدیم. در تلاشیم که با شرکت در کنفرانس‌ها و مجامع منطقه‌ای جهانی و بین المللی استقلال طلبی را به عنوان بهترین گزینه و الترناتیو در راه صلح و آرامش خاورمیانه و جهان معرفی کنیم. ایجاد و تشکیل ارتشی منسجم و مقتدر و مجهز به امکانات امروزی، راه اندازی شبکه و کانال ماهواره‌ای با محوریت استقلال طلبی، لوبیگری و یافتن دوست و همپیمان برای پشتیبانی از استقلال کردستان بخشی از برنامه‌های ما در همپیمانی استقلال طلبان کردستان است. آینده کردستان رو نسل جدید کردستان با تکیه بر اراده ملی تعیین خواهد کرد و یقیناً آینده است روشن از این لحاظ که هم ملت کرد در کردستان به این نتیجه رسیده و هم جامعه جهانی به این باور دست یافته که کشور کردستان باید تأسیس شود و غیر از این راهی نیست. تحولات و تغییرات اساسی در نقشه خاورمیانه در شروع وقوع. جغرافیای خاورمیانه آبستن تغییراتی نوین و جدی است که طلوع کشورهای مستقل کردستان، الاهواز، آذربایجان جنوبی، ترکمنستان جنوبی، بلوچستان و کاسپین امری انکار ناپذیر و حتمی است. در غیر این صورت نه تنها خاورمیانه بلکه جهان روی صلح و آرامش به خود نخواهد دید. اما در مورد دیدگاه ما نسبت به احزاب و جریانات فدرال، خوشبختانه وجود احزاب و جریانات سیاسی با هر تفکر، ایدئولوژی و بینشی، با هر گفتمانی، اعم از خودمختاری، فدرالی، کنفدرالی، که قدمت اونا به بیش از 100 سال میرسه، به باور من راه رو برای استقلال کردستان هموار کرده. وجود احزاب سیاسی در کردستان در طول یک قرن اخیر زمینه مساعد رو جهت برداشت بذر پاشیده شده استقلال مهیا و آماده کرده. ملت کردستان همکنون ملتی که به بلوغ سیاسی رسیده و با وجود درک و شعور و عقلیت سیاسی بالا منافع بالای ملی کردستان رو تشخیص میدن و به این واقعیت پی بردن که تنها راه رهایی از چنگال استعمارگر ایرانی و نجات از یوغ اشغالگری تلاش و مبارزه حول محور استقلال طلبی است. و همکنون اندیشه استقلال طلبی به گفتمان اول ملت کردستان بدل گشته و ما به عنوان استقلال طلب بیشماریم، کمتر کردی است باور به استقلال و تأسیس دولت کردستان نداشته باشه و این رو دشمنان نیز درک کرده اند که خواست ملت کرد چیست و بر همین مبناست که ایرانیان حتی به کردهای فدرال خواه و تمامیت خواه ایرانی نیست به دیده ظن و گمان می نگرند و اونان رو تجزیه طلبان خجالتی عنوان می کنند. اما واقعیت این است که معدودند و انگشت شمار و انگشت نما کردهایی که دم از ایرانی بودن میزنند
و بر طبل مخالفت با استقلال کردستان میکوبند و از تمامیت ارضی ایران جعلی حمایت و دفاع میکنند و به بهانه پوچ و واهی که همانا اکنون شرایط برای استقلال مهیا نیست، آب در آسیاب دشمن میریزن و همچون پارس ها خودشون رو در قالب هموطن ایرانی و پاسدار و مرزبانان به قول خودشان غیور ایرانی تعریف میکنند و کوبیدن سنگ ایرانی بر سینه در حالی است که نگاه یک ایرانی و فارس به یک کرد، بلوچ، عرب اهوازی، ترک آذربایجانی و کاسپیانی در سطح شهروندان درجه 4 ایرانی است. جامعه کردستان اکنون یدک ایرانی بودن را بر هویتش شرم می‌داند و بر هویت و به هویت کرد بودن و کردستانی بودنش افتخار می‌ورزد. جامعه کردستان به این باور رسیده که اگر یک کرد خود را ایرانی، عراقی، سوریه‌ای و ترکیه‌ای قلمداد و معرفی کند، بدون شک دچار از خودگمگشتگی هویتی شده. و ما به عنوان استقلال طلبان کردستان از گفتمان فدرالیسم، خودمختاری و کنفدرالی واقعا ترس و واهمه‌ای نداریم، چون با توجه به شناختی که از جامعه کردستان داریم یقین داریم که ملت کرد از این گفتمانهای شکست خورده و قبلا آزمایش شده گذر کرده. البته بیم این میره که رژیم‌های اشغالگر با فریب و ترفندهای سیاسی مختص به خودشان امکانات و امتیازاتی ابتدایی را در جهت حفظ و ماندگاری تمامیت ارضی ایران جعلی و تضعیف اندیشه و گفتمان استقلال طلبی در اختیار احزاب و جریانات فدرالخواه و تمامیتخواه بگذارند. اما این موقتی است و مردم کردستان دیگر فریب وعد وعیدهای اشغالگران ایرانی را نخواهند خورد. ما صراحتاً اعلام کردیم که خواهان این هستیم در شرایط کنونی دولتی در تبعید با عنوان شرق کردستان تأسیس بکنیم و در این راه گام‌هایی برداشتیم، تلاش‌هایی شده و امید این میره که در آینده نزدیک جوابش رو بگیریم. و برای ما مسئله فقط مسئله رژیم کنونی ایران نیست، فقط سقوط رژیم کنونی ایران نیست. برای من کرد سلطنت طلب و شاهنشاهی و جمهوری اسلامی و مجاهدینی هیچ تفاوتی با همدیگه ندارن و تلاش و مبارزه ما در واقع برای خروج اشغالگر ایرانی است، حالا ایرانی در هر قالبی باشه. تلاش ما و مبارزه ما در این راستاست و در راستای رسیدن به استقلال سیاسی و تأسیس دولت کردستان است. همچنان که دوستان اشاره کردن، ما هیچ وقت و هیچگاه به خواست خودمون ایرانی نشدیم. به زور اسلحه و بر روی خاک و خون ما ملل غیر فارس جغرافیای جعلی رو درست کردن و تاریخ و فرهنگ و زبان و خاک ما رو، در واقع منابع ما رو به تاراج بردن. و خواست ما اینه که
برگردیم به قبل از زمانی که ما تجزیه شده بودیم. ما ملتی هستیم که توسط 4 اشغالگر و با پشتیبانی برخی از کشورهای ابرقدرت آن زمان تقسیم شدیم و اگر اکنون بخواهیم سرزمین خود رو به هم گره بزنیم، ما در واقع هیچ جا را تجزیه نکردیم. در واقع همچنان که دکتر قاسملو میفرمایند، ما ملتی هستیم که خودمون تجزیه شدیم و در واقع میخوایم به هم پیوند داده بشیم و کشور مستقل کردستان رو تأسیس بکنیم. اما شرایط کنونی میطلبد که ما تلاش و مبارزهمون در جغرافیایی باشه که توسط رژیم ایران اشغال شده. امیدوارم تونسته باشم جواب سوالات شما رو بدم. من در خدمتم. با تشکر و سپاس از جناب آقای جمال پورکریم، رهبر همپیمانی استقلال طلبان کردستان. بسیار عالی، سپاس. سوالات بعدی ما از جناب آقای مهیم سرخوش، مسئول روابط خارجه بلوچستان. هستین با ما؟ بله هستم خانم. سوال اولی که برای شما ارسال شده در مورد تاریخ بلوچستان و اینکه چگونه و کی اشغال شد توضیحاتی خواسته شده. در مورد حزب همبستگی ملی بلوچستان و اهدافتون در مورد این حزب بیان کنید، چه اهدافی دارین و چه اهدافی رو دنبال میکنید. سوال سومی که چه همکاری هایی و چه راه حل هایی خواهید داشت با کمیسیون اجرایی دولت اهواز و سایر ملت های غیر فارس. میشنویم پاسخ شما رو. بله ممنون. سلام مجدد به تازه واردا به اتاق. ببینید بلوچستان به شکل مستقل از سال 1512 تا 1955 تحت سلسله خانات کلات مرکز و پایتخت بلوچستان بود. یک کشور مستقل بوده تا 1955 که بخش شرقی بلوچستان توسط پاکستان با کمک انگلیس 1948 اشغال شد و فرمن عملا 1955 خانات کلات یا بلوچستان شرقی ضمیمه پاکستان شد به زور. در مورد بلوچستان غربی، البته بلوچستان بخش‌های از بلوچستان شاهان خودشون رو داشتند، به صورت نیمه مستقل بودند و روابطی با خانات کلات حکومت مرکزی داشتند، از جمله بلوچستان غربی. در مورد بلوچستان غربی 1871 یک افسر انگلیسی به نام گولدسمیت با قاجار طی یک سری مذاکرات بین حکومت وقت بلوچستان، خانات کلات و نمایندگان قاجار بخشهایی از بلوچستان که الان به بلوچستان غربی مشهوره و توسط ایران اشغال شد، اینا به شکل توری این مرز جعلی رو بین بلوچستان غربی و شرقی کشیدن 1871. ولی حکومت قاجار هرگز بر بلوچستان تسلط پیدا نکرد، بلکه بلوچستان غربی حکومت‌های مستقل خودش رو داشت تا سال 1928 برابر با 1307 هجری شمسی
که توسط قشون رضاشاه به سرکردگی جهانبانی بلوچستان غربی اشغال شد. در مورد اختلافات مرزی و واگذاری بلوچستان غربی توسط انگلیس به قاجار یک سری اسناد هست. یک کتاب خصوصا به نام که اسمش 100 سند تاریخی از دوران قاجاره که چندین صدها سند در این هست، سند وزارت امور خارجه قاجار و نامنگاری‌هاش، خصوصا با این گلدسمیت در مورد بلوچستان و اختلافات مرزی. سند این به صورت این کتاب به صورت PDF موجوده در اینترنت، میشه دانلودش کرد و خیلی اطلاعات مفید داره در مورد مناطق مختلف که الان تحت اشغال جغرافیای ایران هستن، کشور ایران. سند 89 نامه میرزا معصوم خان انصاری به گلدسمیت درباره مرز بلوچستان. سند 88 نامه گلدسمیت به میرزا معصوم خان انصاری درباره امور مرزی، مذاکرات بمپور. این 2 تا مذاکره بود در مورد بلوچستان، واگذاری بلوچستان غربی به قاجار. یکی در بمپور که اطراف ایران شهر کنونی پهره هستش و دیگری در بندر استراتژیک گوادر که در بلوچستان شرقی است و الان پاکستان به چین فروخته. در این 2 مذاکرات با حضور نمایندگان انگلیس، کمپانی هند شرقی که اون زمان هند رو مستعمره خود کرده بودند و امور هند رو دست اونها بود، آقای گلدسمیت که یه افسر انگلیسی بود، اینا با ایرانی ها رابطه خوبی داشتند و میخواستند که یک ایران قوی درست بکنند و خصوصا بعد از که ایران بخشای از قفقاز رو به روسیه داد، انگلیس دستپاچه شد، نگران شد که روسیه میاد با آبهای گرم دسترسی پیدا میکنه. بنابراین لازم بود که یک ایران قوی درست بکنند و چون ایران کوچک شده بود بخشی از بلوچستان رو به ایران واگذار کردند، خصوصا بخش استراتژیک ایران با آبهای گرم، با آبهای مکران دسترسی پیدا بکنه. در این اسناد هم نوشته که خصوصا در مذاکرات گوادر بلوچ ها با 2 تا توپ و 400,000 سرباز اومده بودند که ایرانی ها دستپاچه شدند، به اعتراض کردند. معصوم خان و نامه نوشت به گلدسمیت که چرا به بلوچ ها اینقدر بها میدید که آنها با توپ اومدند و صدها هزار 400 سرباز اومدند. به هر حال انگلیس تصمیمش گرفته بود، حکومت بلوچستان تضعیف شده بود و نمیتونست جلوی تقسیم بلوچستان رو بگیره و بلوچستان غربی به انگلیس داده شد. منتها بلوچستان حکومت خودش رو داشت تا 1928 که اشغال شد توسط عملیات قشون. 3 لشکر از جاهای مختلف ایران فرستادند و برای این عملیات تقریبا 1 سال برنامه‌ریزی کرده بودند و در تاریخ 29 شهریور 1306 این آقای جهانبانی گزارش به رضا پالانی که بعدها رضا شاه خودش نامید داد که میتونیم به بلوچستان حمله بکنیم. این حمله با همکاری مستشاران انگلیسی رخ داد. خصوصا 2 فرد نقش اصلی رو بازی کردند. یکی به اسم ادوارد فریدریک الوود
فرماندار انگلیسی هندوستان اون زمان بود و دیگری روبرت هنری کلیو نماینده تامل اختیار انگلیس در تهران بود. اینها خیلی کمک کردند، از جمله هواپیما به ایرانی ها دادند و حتی بیسیم از هند آوردند به ایرانی ها دادند تا بتونن هماهنگی بکنند و بالاخره بلوچستان اشغال شد و از اون تاریخ تا الان بدبختی ملت بلوچ شروع شد. حکومت شاه امیر بلوچستان با نیرنگ برای مذاکره به تهران برده شد و اونجا بعد از 1 سال امیر دوست محمد خان بارانزایی اعدام شد و بلوچستان غربی زمینه ایران شد و هیچ کس از نیاکان ما نپرسید که آیا میخواهید بخشی از ایران بشید یا نه، بلکه به زور اسلحه و تا الان با خفقان و به زور اسلحه بلوچستان رو چسبوندن به ایران. و اما در مورد فعالیت های حزبی ما، ببین ما یه حزب نیستیم بلکه ما یه مجموعه هستیم که در دوران مختلف این مجموعه ها درست شکل گرفتند. 2010 مبارزات رسانه‌ای، فعالیت رسانه‌ای و تلویزیونی و برنامه‌های تلویزیونی در مورد تاریخ بلوچستان و حق حقوق ملت بلوچ به زبان بلوچی در تلویزیون بوده. 2012 مبارزات حقوق بشری شروع شد و برای اولین بار تأسیس سازمان حقوق بشری به نام کمپین فعالین بلوچ که یکی از معتبرترین سازمان حقوق بشری در بلوچستان غربی هستش و ارتباط داره با آمنیستی اینترنشنال و سایر سازمان حقوق بشری به عنوان یک منبع و روزانه چندین گزارش از نقض حقوق بشر میده. به عنوان یک سازمان مستقل الان عمل میکنه ولی تحت پوشش و حمایت حزب ما هست. 2016 سحاب تشکیل شد که مبارزات مدنی و سیاسی بلوچستان رو هماهنگی بکنه، یعنی تأسیس جنبش سحاب به نام سازمان هماهنگ کننده مبارزات بلوچستان و این سازمان خیلی فعاله. لطفاً شما 1 دقیقه دیگه در اختیار دارید. بله جنبندی بفرمایید. ممنون. بله. بعد 2020 حزب بلوچستان راجتباکی، حزب همبستگی ملی بلوچستان شکل گرفت که بنده الان اینجا نشستم به عنوان مسئول روابط خارجی این حزب و ما هدفمون طبیعتاً مبارزه برای بازپسگیری حاکمیت ملی بلوچستانه. ما رفراندوم رو مطرح میکنیم به عنوان یک تاکتیک که اگر چنانچه ایرانی ها باور ندارند که بلوچ ها میخواند استقلال پیدا بکنند، خود نترسند، اجازه بدند با حضور نیروهای بین‌المللی یک رفراندوم برگزار بکنیم در دوران گذار بعد از جمهوری اسلامی که من بعید میدونم، ولی به هر حال این رفراندوم یه حق بین‌المللی شناخته شده است و به عنوان تاکتیک ما این استفاده میکنیم. بسیار سپاسگزارم جناب بله. معین. حتما میام خدمتتون. فقط یه جمله. بله ما بفرمایید. با تمام احزاب و سازمانهای اتنیکی و ملی ملل دیگر، چه استقلال طلب چه فدرالیست، ارتباط داریم و همکاری میکنیم. همین. سپاسگزارم. خانم بندر تشریف دارین؟ بله هستم. با سپاس. مرحله بعدشان هم دوستا رو، کسی که سوال داره، کسایی که سوال دارن تشریف برن رو استیج و سوالاتشون در 3 دقیقه، یعنی 2 تا سوال مطرح میشه و 3 دقیقه نکته نظر خودشون در راسته با تایتل برنامه و برنامه امشب مطرح میفرمایند.
بازم پوزش میخوام دوستان عزیز، من به خاطر مریض بودنم و به خاطر کسالتی که دارم صدام در نمیاد و خانم بندر زحمتشو میکشه. بفرمایید، ما در خدمت شما خانم بندر. خب، تشکر میکنیم از جناب آقای مهیم سرخوش مسئول روابط عمومی خارجه بلوچستان. سپاسگزاریم از توضیحات مفصل شما. بفرمایید افرادی که دستشون بالا هست من اسمشون رو بخونم و اونا رو دعوت کنم. در حال حاضر فکر میکنم تو این روم بالا آقای کانی هستن، به اسمشون کانی هستین آقای کانی؟ بله هستم در خدمتتون. کانی درسته. بله بفرمایید سوالتون رو، در خدمتتون هستیم. اولش هم بفرمایید که سوالتون رو از کی، این پرسش رو از کی میپرسین که ما ایشون رو بالا داشته باشیم و بهشون بلنگو بدیم. بفرمایید. چشم. سوالی که ندارم، اول سلام و درود میفرستم به تمام ملت‌های محصور در جغرافیا و زندان ایران. درود میفرستم به کردستان. فقط اومدم بالا مزاحم شدم، یه عذرخواهی به جناب سردار و جناب مهیم بدهکارم بابت اینکه دیشب قبول زحمت کردن اومدن تو اتاق ما، مواجهه شدم با یک سری ایرانی و ایران دوست و ایران پرست با ادبیات شاخص ایرانی آریایی مورد هجمه قرار گرفتن، توهین بهشون شد. اومدم فقط از طرف این دوستان ایران دوست ازشون عذرخواهی کنم و خودشون میدونن دیگه داستان چیه، ایران دوستی و این مشکلات. من فقط اومدم عذرخواهی کنم از طرف اون حضراتی که توهین کردن، فحاشی کردن. عرض خاصی ندارم، سوالی هم ندارم. مرسی که بهم تریبون دادید. کاکانی بسیار سپاسگزارم که بسیار سپاسگزارم که تشریف آوردیم. ما با ادبیات ایرانی ها و ایران شهری ها کاملا آشنا هستیم، هم من هم جناب آقای سرخوش کاملا آشنا هستیم، لازم به عذرخواهی نیست. بسیار سپاسگزارم که تشریف آوردیم. ما عادت کردیم. من رفع زحمت میکنم میرم پایین گوش میدم. ممنونم که تایم دادید. بجی سر بخوی خود. تشکر میکنیم از شما، ممنون، لطف کردین. نفر بعدی که هستن اینجا تو روم، دوستای عزیز، هر کسی که سوال داره یا کسایی که نکته نظری دارن در 3 دقیقه تشریف بیارین بالا لطفاً. و دوستای الاهوازی، دوستای بلوچ و دوستای کردستانی و غیره خواهشاً تشریف بیارین بالا اگر دوست دارین نکته نظر خودتون رو و سوالای خودتون رو مطرح کنید. سپاسگزارم. خانم بندر، من پیشنهاد میکنم هر بار 3 نفر بیارین بالا، سوالاشون رو بپرسن، بعدا موو میشن تو اودینس، 3 نفر بعدی بیان. خیلی عالی. فکر میکنم الان آقای راین اگه درست تلفظ میکنم و آقای کریم هستن. میکروفون رو به آقای راین میدیم. بفرمایید آقای راین، صدای ما رو دارید؟ هستین با ما؟ صدا هست؟ بفرمایید سوالتون رو از چه شخصیتی بله، سوالتون از آقای رو؟ جمال پورکریم یا آقای سردار. خواستم ببینم که بله. در آینده ایران اقلیم کردستان، جغرافیای اقلیم کردستان شامل کدام استان میشه؟ ممنون. سپاس از شما. بفرمایید آقای جمال پورکریم، رهبر همپیمانی استقلال طلبان کردستان، بفرمایید پاسخ ایشون رو. بله، با سپاس از دوست عزیزمون. ما در واقع جغرافیایی که باورمند هستیم به اینکه خاک ما هست در شرق کردستان، خاک کردها هست در شرق کردستان، در واقع بر مبنای همین جغرافیایی قرار دادیم که شرفخان بدلیسی در کتاب تاریخی خود به اون اشاره کرده. ولی ما استانهای ارومیه، سنندج، کرمانشاه، ایلام
لرستان و چهارمحال بختیاری و کهگولیه و بویرحمت و بخشی از همدان و خراسان رو جزء لاینفک خاک کردستان میدونیم. ولی تا کنون این جغرافیای کردستان یا یک نقشه کردستان در واقع ما طراحی نکردیم و این کار کسانی هست که از لحاظ جغرافیایی در واقع اطلاع داشته باشن، از لحاظ تاریخی اطلاع داشته باشن و کسانی متخصص در این زمینه در واقع بتونن حدود جغرافیای کردستان رو تعیین بکنن. دوستان تا کنون کشور اسرائیل حدود جغرافیایش رو تعیین نکرده تا این لحظه. پس لزومی نداره ما هم در شرایط کنونی حدود جغرافیایی کردستان رو در واقع تعیین بکنیم. امیدوارم تونسته باشم پاسخ بدم. سپاس از شما آقای جمال پورکریم، رهبر همپیمانی استقلال طلبان کردستان. بفرمایید نفر بعدی سوالشون رو بپرسم ببینم کی هست الان. در آقای کریم هستن، وقت داشتن. آقای کریم شما با ما هستین الان؟ صدا ما رو دارید؟ جنبال ما هستم. بفرمایید سوالتون رو بفرمایید. با درود به کلیه شرکت کنندگان و برگزار کنندگان این کنفرانس، من سوال مشخص ندارم، ولی همون چیزی که کلیه دوستان روش تاکید داشتن این است که میتونیم بخشی از درده های خودمون بگیم. ما در بلوچستان یک ملتی هستیم که کار و زندگی و همه چیز از ما رو بودن. ما در بلوچستان اجازه کار نداریم، حتی ما رو به کارگری هم نمی کنن، در کارگری هم استخدام نمی کنن. بیش از 2 میلیون بلوچ ما در کشورهای حاشیه خلیج فارس به کارگری و در ارگانهای مسلح کشورهای مختلف به دفاع از اون کشورها یا در تجارت یا در علوم مختلف مصروف هستند. بیش از 2 میلیون بلوچ. مثلا گروه فضایی امارات رو در نظر بگیریم که 14 نفر به پرسنل کادرش هست. از این 14 پرسنل 9 نفر از بلوچه ما هستند. از بلوچهایی که در بلوچستان شرقی بلوچستان غربی با اعدام، تحقیر، توهین و کشتار و اسارت روبرو هستند. ما در کشورهای عربی بیش از 2 میلیون بلوچ داریم که در اونجا نه تنها به کار تجارت مشغول هستند، بلکه به سمت‌های بسیار بالای حساس اون کشورها فرماندهی سپاه و ارتش‌های اون ممالک منصوب هستند. اما در درون بلوچستان ما حتی بلوچ ما رو به عنوان پاسدار و بسیجی حاضر نیستن تحمل بکنن و ما رو کشتار میکنن، همونطور که شما خودتون میدونید، به عنوان قاچاقچی، به عنوان هزار بساب چیه دیگه. در سوی قاچاق ایران بیش از 20 تن مواد مخدر روزانه در تهران مصرف میشه. توسط چه کس تامین میشه غیر از سپاه پاسداران؟ کلی اتهاماتی که به ما میزنن، کلی تغییرایی که میکنن، زبان و فرهنگ و همه چیز از ما گرفتن، سرزمین ما غارت میشه. دستاورد مثلا ایرانی بودن برای ما چی است؟ در بلوچستان ما حدود 15,000 تا مرکز آموزشی مدرسه داریم. 15,000 مدرسه یا مکتب آموزشی و غیر و غیره در بلوچستان داریم. 9,000 از این مکاتب حصیری بدون سقف و بدون امکانات و بدون هیچ چیز هستند.
اگه میشه خلاصش 9000 کنید آقای کریم. جا یعنی این که است. بعد من وقت بفرد یک بخشش این است. در بلوچستان ما که باید زیاد افتخارم بهش بکنیم، ما حدود 3400 یا تا 3700 تا هوتک است، برکه، راکد، آب فاسد و گندیده و بدبو که مردم مجبور هستن از اونا چی بکنن، آب مصرفشان تامین بکنن. و ما به چه چیزی به ما رسیده؟ یعنی این است که اگر بلوچ امروز صداش بالا میره، به خاطر اینکه این بخش از مسائل بسیار جزئیش هست که من عرض کردم برای شما. 45 سپاس از هزار شما. جان. بسیار تشکر از وقتی که دادین. سپاس از شما آقای کریم، لطف کردین، ممنون. وقت رو میدیم به بقیه دوستان که صحبتی دارن یا سوالی دارن بپرسن. ممنون از شما. خانم بندر، آقای احمد تشریف آوردن و آقای اردلان. بفرمایید آقای احمد، صدای شما رو میشنویم. سوال یا پرسشی دارید یا مطلبی رو میخواین ارائه بدیم، بفرمایید، در خدمت شما هستیم. بفرمایید. منم سلام و عرض ادب دارم خدمت شما دوستان عزیز، آقا سردار عزیز، استاد جمال عزیز و تمام عزیزان و شنوندگان این برنامه مفیدتون. یه سوالی که آقای دکتر کعبی راجع به دولت اهواز که فرمودن تا سال 1925 ما کشوری بودیم به نام کشور الاهواز، اگه اشتباه نکنم. سوال ما از جناب آقای الکعبی اینه: آقای الکعبی، زمانی که خمینی اومد و فتوای 58 رو صادر کرد و اون کشت و کشتاری رو که برا انداخت و بعد از دستوراتی که دادند و از خلخالی ها و ترور رهبران کرد در کشورهای اروپایی و حتی در باشور کردستان، در حریم کردستان کنونی، سوال ما اینه: اون موقع آیا شما، من نمیگم که پشتیبان ملت کرد باشین یا میتونستیم پشتیبان خودتون بودین اون موقع، آیا شما در اون جریانات یا بلوچای عزیز یا گیلکیا، مازنیا و یا کسایی که آزادی خواه بودن و حق و حقوق ملت خودشونو بر حق میدونستند، آیا من نمیگم در از آب گلالود به قول فارسا ماهی بگیریم، ولی آیا اون موقع اگر شما هم با کردها هم صدا بودین، آیا حکومت جمهوری اسلامی میتونست 40 و چند سالیه که الان سر کار بود، آیا میتونست سال ادامه داشته باشه؟ من سوالم از آقای کعبی همین بود. من بیشتر از این مزاحمتون نمیشم، فقط امیدوارم که این برنامه قشنگتون ادامه دار باشه و من البته قبل از هر چیزی میخواستم اینو بگم، خیلی کوچکتر از اینی هستم که جلوی شما اساتید و بزرگواران و عزیزان و دوستای به خصوص کاک جمال عزیز، کاک سردار و آقا کریم عزیز، من فقط اومدم همینو بگم که اگه اون موقع همه هم صدا بودن، میتونستن خیلی کارهایی که الان داریم حسرتشو میخوریم میتونستیم انجام بدیم. خواهش میکنم، ممنونم ازتون، دستون در نکنه که من آوردیم بالا. ممنون، سپاس از شما آقای احمد. میشنویم پاسخ شما رو از آقای جناب دکتر عارف کعبی، رئیس کمیسیون اجرایی دولت اهواز. آقای کعبی هستیم با ما؟ بله ساعت خانم بفرمایید. جناب آقای احمد عزیز، این سوالی که شما فرمودین، جناب آقای پورکریم اتفاقا اینو گفت اگر اوایل انقلاب یک وحدتی بین ملت‌های غیر فارس شکل می گرفت، امروز ما به این وضعی که الان هستیم نبودیم. اما در مورد چرا اهوازی ها
کنار کردستانی ها نبودند یا برعکسش هم صحیح است. خب هماهنگی نبود جناب آقای احمد. و الان مخصوصا کنفرانس اخیر یکی از اهدافش اینه که از خود امروز شروع کنیم یه هماهنگی کامل بگم داشته باشیم، مخصوصا اون ملیت هایی که مرز مشترک دارن. الاهواز هم مرز مشترک با کردستان داره در شمال و با بلوچستان داره در جنوب و باید همکاری بشه که سناریوی سال 1357 تکرار نشه. اما آیا ما هم به اون بلایی که سر برادران کرد ما اومد این بلا سر ما اومد یا نه؟ بله عزیز من، شما خوب میدونید که احمد مدنی این جنایتکار فرستاده شده خمینی چه کشتاری در شهرهای محمره و ابدان راه انداخت و حتی مشاور اولش که اون که رفت آمریکا و مرد، مشاور اولش یک مصاحبه تلویزیونی داشت، گفت وقتی به همطور که خودش میگه خرمشهر به محمره رسید به ما گفت که یک کار بکنید، فقط عرب بکشید، تا میتونید عرب بکشید. این در سال اوایل سالها 2 سال اوایل انقلاب. دو برادر عزیزم، ما اهوازی ها تقریبا بیش از 12,000 رزمنده و مبارز با سپاه پاسداران جنگیدیم در دهه 80 در کنار ارتش عراق. بنابراین شرکت ما در این جنگ به خاطر عراق نبود. عراق یک کشور هست، درسته برادران عرب ما هستند، ولی وجود این نیروهای اهوازی در کنار ارتش عراق نشون میده که ملت اهواز زیر بار ظلم و اون دستوراتی که خامنه‌ای داد زیر بار اینا نرفتیم و مقاومت کردیم. ولی آیا هماهنگی و کار مشترک بین ما و رزمندگان پیشمرگه کردستان بود؟ نه، من به شما میگم نبود و به خاطر همین میگم امروز باید با هم کار کنیم که سناریوی 1357 تکرار نشه. از سوالتون بسیار متشکرم عزیزم. سپاس از شما جناب آقای دکتر کبی. میشنویم سوال نفر بعدی رو. صحبتی داشتین آقای سردار؟ نه خیر بفرمایید شما ادامه. میکروفون رو میدیم به جناب آقای اردلان فکر میکنم. هستین با ما آقای اردلان؟ آقای اردلان مثل این که ایشون نیستن. نفر بعدی رو صدا میزنیم. زاهد هستن. آقای زاهد هستین با ما آقای زاهد؟ سلام خدمت دوستان، متشکرم. من فعلا تازه اومدم رو استیج، فعلا گوش میدم. مرسی. خب پس شما رو اگه میشه دوستان ایشون رو بذارم پایین بذار تا ما باشن بذار آقای زاهد بله، باشن، بذار آقای اشتباه زاهد شما باشن. رو درود خوردم. بر بله. شما، صدای منو دارید؟ آقای اردلان شما هستید؟ درود بر شما. بله، بفرمایید سوال شما رو میشنویم. من سوالی ندارم ولی میخوام تشکر کنم از آقای جمال پورکریم و آقای سردار و همه عزیزان. من میخواستم یه جمله بگم که با یه جمله در مورد اتحاد که میگه هر جا که اتحاد باشه مسلماً پیروزی هم هست. و در جواب دوست عزیزمون که از بلوچستان گفتن که مردم از ظلم و ستم از تمام مردم کلاً بلوچستان حرف زدن، ما کردها طبیعتاً با همین مشکلات و با همین اتفاقات هر روز دست و پنجه نرم میکنیم و گریبانگیر ما هم شده و یه حس مبارزه طلبی و استقلال طلبی در تک تک وجود ما کردها
نهادینه شده و مبارزه تا پای جان ادامه داره مطمئنا و باعث افتخاره. و یک بار دیگه هم میگم که هر جایی که اتحاد باشه پیروزی هم هست. یک بار دیگه تشکر از تمام دوستانی که اینجا حضور دارن و زحمات بی‌دریغشون. ممنونم. سپاس از شما آقای اردلان، ممنون. شما رو پایین میذاریم و نفر بعدی خانم نازی هستن. اگه میشه بله آقای اردلان میکروفونتون هم ببندید تا من شما رو ببینم. بله صدای من میاد. بله صدای شما رو صدای داریم. من ندارید؟ بله صدای شما رو داریم نازی خانم، بفرمایید، در خدمت شما هستیم. بفرمایید سوالی دارین یا مطلبی رو میخواین صدای عنوان کنید؟ منو دارید؟ بله صدای شما رو داریم. خانم نازی صداتون هست؟ صدای ما میاد؟ خانم نازی، خانم نازی صدای ما میاد؟ صدای شما هست توی روم؟ خانم نازی صدا، مثل که شما مشکل اینترنتی دارین. خانم نازی صدای شما هست؟ خانم نازی باگ خوردن. خانم نازی اگه میشه از روم کلا بیرون برید بعدا برگردید. مرسی. اجازه شما باگ یه بار خوردید. یه بفرمایید. بار دیگه تجربه کنید. صدای منو دارید؟ بله بله خانم نازی صدای شما هست. صدای ما هست؟ بله. خانم نازی شما اگه صدای بفرمایید ما بفرمایید. صدای شما رو به وضوح داریم. اگه میشه سوال یا مطلبتون رو بفرمایید، صدای شما هست. متشکرم. درود به همه شما. خسته نباشید. سوال من اینه که آیا اون برچسبی که به ما میزنن تجزیه طلب و جدایی خواه یک جرم شناخته میشه که ما هر چقدر فریاد میزنیم که ما تجزیه طلب و جدایی خواه نیستیم، در خونه خودمون نشستیم و میخواییم صاحب خونه خودمون باشیم، امکانات خودمون رو داشته باشیم، فرهنگ خودمون رو داشته باشیم و آثار آسیمیلاسیون رو پاک کنیم از وجود سرزمین خودمون. اگه شما توجه کنید کردستان سابقه 700 ساله استقلال رو در تاریخ داره. چیزی نیست که به شیوه فدرالی یا ممالک محروزه ما این تاریخ پشت سر داریم و در اوایل انقلاب هم اولین استانی بودیم که نه گفتیم و صدماتش رو دیدیم. اگر هم استانهای دیگه با ما همکاری نکردن، شاید وعده‌های دروغینی بود که اونها داده بودن یا اینکه ارتباط رسانه‌ای نداشتیم، ارتباط اصطلاح بیان درد مشترک رو نداشتیم. اما حالا این رسانه رو در اختیار داریم، حتی در دنیای مجازی میتونیم هم صدا و هم فکر با همدیگه کار کنیم. استان خوزستان، بلوچستان و سیستان، آذری ها و سایر استان‌هایی که میخوان با ما همکاری بکنن، اما متاسفانه شناخت هم از همدیگه نداریم. یعنی یک بلوچ نمیدونه که در کردستان چه تاریخی داشته که در تمام دنیا بی‌نظیره. 700 سال تاریخ تقریبا مستقل و کاملا راحتی داشتیم و داشتیم زندگی خودمون رو میکردیم. حالا در دوران رضا شاه اومد شد یک کشور دولت ملت، همه رو یک دست کرد، همه رو آسیمیلاسیون کرد و هویت رو از مردم گرفت. حالا باید با این بدبختی ها ما خیلی کارا داریم و آثارش رو پاک کنیم. منتها من نمیدونم چرا هر جا ما سر در میاریم بلا چه با سواد چه بی سواد به ما برچسب جدایی خواه و تجزیه طلب میدن. حتی اونهایی که واقعا خیلی هم باسوادن انتظارشون ازشون نداریم. حالا من با همین تصویر در هر کجا، در هر رومی که فارس باشه میرم، متاسفانه اجازه به من نمیدن بالا برم و بعدن اینو خودم متوجه شدم.
خیلی راحت به من میگن نه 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 این تجزیه طلب، این جدایی خواهه، در صورتی که من میخوام در کنار اونها با استدلال باشون صحبت کنم، چون من آدمی نیستم که اساءه ادب به کسی بکنم. به هر حال از کسانی که این رومو تشکیل دادن بسیار بسیار سپاسگزارم و انشالله در آینده همکاری خواهم کرد. من به عنوان یک سپاس از شما جناب خانم نازی. اگه خانم بندر، من یه مطلبی داشتم. با سپاس از خانم نازی و بسیار سپاسگزارم که تشریف آوردن. خانم نازی، دستگاه فرمایشات شما اونجا، ما ملت‌های کرد و ملت‌های عرب، ملت عرب و ملت بلوچ و ملت کاسپیان داریم. در ایران استان ها نیستن. این تقسیم بندی استان بر اساس همون جعلیات هست، بلکه اینا ملت هستن، اونجا هستن. به هر حال واسه این که ما بگیم ما جدایی خواهیم یا ما تجزیه طلبیم، نخیر. چون ایران یک موزاییک نیست که یه تکی ازش برداری، بلکه چندین موزاییک و در تاریخ به زور به هم چسبوندن. و اگر هم کردستان بگه من استقلال میخوام، این حق مسلم خودش، این استقلال، نه تجزیه و نه جدایی، بلکه ما اصلی نداریم که فری ازش جدا بشه. آقای این سعید، سوال. من این بله، میدونم اون چه که رایجی دارم میگم، فقط من میگم از نظر جرم شناسی آیا این برچسب سوء استفاده میشه یا اینکه نه واقعا هی دلشون میخواد ما رو اذیت کنن. بسیار سپاسگزارم. مسلما که این ادبیات اونا یعنی تمامیت خواهی اونا برمیگرده به فرهنگشون و تمامیت خواهیشون، چون در مناطق خودشون از لحاظ اقتصادی و از لحاظ فرهنگی کم دارن و بنیاد ایرانی بر بنیادی گذاشتن در تاریخ و جغرافیای جعلی درست شده. این جغرافیا اسمشو گذاشتن ایران، همان به قول معروف بر اساس دزدی، چپاول سرمایه های کردستان و الاهواز و بلوچستان و کاسپین هست و برای این اساس اینا خودشون رو اصل میدونن و ما رو فر میدونن. این سوال رو من خانم بندر به آقای کاک جمال پورکریم ارائه میدم. کاک جمال و دکتر کعبی اگر در این رابطه سخنی داریم بسیار خوشحال میشیم که بشنویم. بله بفرمایید آقای جمال پورکریم، هستین؟ بله، ولی من صحبتی ندارم در این خصوص. آنچه لازم بود دیگه کاک سردار گفتند، فکر نکنم لزومی باشه من هم توضیح بدم در این خصوص. بله. اه، دکتر کعبی از این در رابطه با این سوال. نه جناب آقای سردار، واضحه، همه چی واضحه. کاک بله مهم، ادامه. آقای مهم هم بازم بپرسیم، ببخشید که خانم بنده از آقای مهم هم بپرسیم اگر ایشان یه توضیحاتی دارن یا در این رابطه میتونن. من عوض میخوام، من سوال از دست دادم، تمرکز حواسم جای دیگه بود. یه لحظه در سوال این بود آیا جدایی خواهی یا طرز طلبی که ایران شهری یا پان فارسا یا پان ایرانیزم به قول خودشون میگن که ایران تجزیه طلبن یا اینکه جدایی خواهن، آیا این جرم هست؟ اگر کسی توی کردستان بگه من کردم و کردستانیم، این سرزمین متعلق به نیاکان منه و حق مسلم منه، آیا این جرم؟ بنده هم عرض کردم که این یک اصل نیست که فری از جدا بشه، بلکه این به زور در طول تاریخ چندین مضایقه کنار هم گذاشتن و جغرافیای جعلی به اسم ایران به وجود آوردن. اگر بلوچستان بگه من استقلال طلبم، حق مسلمشونه. بفرمایید در این زمینه اگر ببینید، در ایران کنونی بگیم بلوچم، بگیم کردم، بگیم عربم، بگیم ترکم، بگیم گیلکم، بگیم لورم و ادعای هویت مستقل بکنی که یه حقیقته، چون هویت های مستقل دارن این ملت ها، این جرمه. چه برسه که به اصطلاح استقلال بخوای یا اینکه حاکمیت سرزمین مادری، چون ما از جای استقلال جدا نمیشیم. ما اون سرزمین مادری خودمون رو که در واقع اونا تقسیمش کردن، بلوچستان الان استان سیستان و بلوچستان کنونی نیست، فقط
بلوچستان بخش اعظمش، بخش بزرگیش در استان هرمزگان، از بندرعباس گرفته تا به شمال میره تا جنوب کرمان، بم و از بم میره تا جنوب خراسان. یعنی بخشی از جنوب خراسان مال بلوچستان و اون جیرفت و تمدن جیرفت، شهر سوخته و همه اینا مال بلوچستان هست. ما میخواییم، حزب ما هدفش اینه که این سرزمین دوباره یکی بشه و خود ملت بلوچ بر آن تسلط داشته باشند و تصمیم بگیرند. وطواجهی به سپاسگزارم. بلوچی و وطمستری، یعنی ما خودمون حاکم خودمون بشیم، نه اینکه از تهران برای ما استاندار بفرستند یا سرباز بفرستند یا پاسدار بفرستند برای کشتار ما. بله سپاسگزارم. خانم بنده تشریف دارین؟ بله هستم. مایک خدمت شما. سپاس از جناب آقای مهم سرخوش مسئول روابط خارجه حزب همبستگی ملی بلوچستان. میشنویم سوال نفر بعدی جناب آقای داریوش. بفرمایید آقای داریوش، هستین؟ بله ممنون، شبتون بخیر دوستان. صدای بنده رو شب دارین؟ شما. سپاسگزارم. وقت بخیر و خسته نباشید خدمت مدیراتورهای عزیز و جناب کاک جمال پورکریم. سوال من از صحبت‌های کاک سردار و خود تاپیک هست در مورد کنفرانس استقلال ملل در پارلمان اروپا. همونجوری که دوستان مستحضر هستند، این بلای خانمانسوزی که در 100 سال گذشته و قبل از اون بر سر ملل در خاورمیانه اومده، چه از امهای تاریخی این ملل، چه از مرزهای جغرافیایی جعلی که توسط دول آقای ببخشید مثل که سرخوش مایکی از بله مایکشون رو بستم. آقای سرخوش بله. مایکتون مواظب مایکتون باشید. بفرمایید آقای داریوش. ببخشید. خواهش میکنم. این بلای خانمانسوزی که گریبان ملل خاورمیانه رو به طور عام گرفته و ما میبینیم مرزهای جغرافیایی جعلی و فیکی بر اساس منافع امپریالیستی دولت‌های استعمارگر من جمله انگلستان و همچنین بعد از اون روسیه تزاری در خاورمیانه و به تبع آن بعد از اون اقمار این کشورها مانند پرتغال و آمریکا و الی آخر کشیده شده بر اساس منافع اون دول، بر اساس یعنی میشه گفت خواست ملل خاورمیانه من جمله ملل موجود امروز مثل ملت کرد، ملت بلوچ و سایر ملت هایی که در این منطقه جغرافیایی جهانی زندگی میکنن نبوده و هر آنچه که ما امروز میبینیم از دولت ملت های جعلی تشکیل شده توسط این امپریالیست ها تا کشیده شدن مرزهای جغرافیایی در این سرزمین و تقسیم ملل در میان کشورها، مثل ملت ما، ملت کرد که در میان 4 دولت ملت در خاور و شاید هم بیشتر در خاورمیانه تقسیم شده است، این خود اروپا و خود امپریالیست جهانی هست که مقصر اصلی است در تأسیس این دولت ملت ها و اونها خوانش بسیار دقیقی بر تاریخ و بر فرهنگ ملل در این منطقه جغرافیایی از جهان داشته و دارند. همون جوری که شما دوستان مستحضر هستید، از همون مستشرقینی که در قرن گذشته در کردستان وجود داشتند و سیاحتنامه‌هایی رو تنظیم کردند و همچنین در بلوچستان و در سایر نقاط و در میان اعراب و در میان ترک ها تا به امروز که اونها مرتبا در کنفرانس های خودشون در همین سفر آخر آقای بایدن به عربستان هم اعلام کردند در دیدارهایی که با نخست وزیر عراق داشتند و مرتبا در مورد سوریه که کنفرانس برگزار می‌کنند که بر
حفظ تمامیت ارضی این دولت ملت ها به شیوهی که خود اونها طراحی کردن تاکید میکنن. سوال بنده این بود از جناب آقای پورکریم و سایر دوستان که این کنفرانسی که در اتحادیه اروپا، در پارلمان اروپا برگزار شده و یا صحبت هایی که شما دوستان با آقایان اروپایی دارید بر این واقعیت تاکید دارید یا نه و چقدر شما میدونید و اطلاع دارید که اراده ای در میان این دول استعمارگر وجود داره که اگر فردا روزی ملت ها خواهان استقلال خودشون باشن، اونها به نحوی از انها مانند گذشته اون چیزی که ما در حریم کردستان دیدیم، در باشور کردستان، که پشت ملت ها رو خالی میکنن، پشت ملت کرد رو، پشت ملت های دیگر رو خالی میکنن به نفع دولت های دست نشانده خود در حاکمیت های جعلی این کشورها، باز هم این اتفاق نیفته. و آیا اراده ای هست که اونها از خواست ملل در خاورمیانه حمایت کنند و ملت‌ها رو بیشتر از این استعمار و نکنند و استثمار نکنند و به خواسته این ملل احترام بگذارند؟ اگر این چنین هست خوشحال میشم بدونم، و اگر نخیر چه راهکاری وجود داره برای اینکه این قدرت‌های پشتیبان دولت‌های فیک در منطقه که ملت‌ها رو به استعمار کشیدن تا به امروز، چه راهکاری هست که ما اراده خودمون رو بر اونها تحمیل کنیم؟ بسیار سپاسگزارم. سپاس از شما جناب آقای داریوش. خانم سپیده یک لحظه اجازه بدین من یک چیزی مطلبی که عرض کنم. مدیراتورای عزیز آقای صدیق، آقای وحید و آقای آرام و کاک فرهاد لطفا مواظب چتروم باشین. اون ادبیات پان فارسا و پان ایرانیزم که توی چتروم هست لطفا چتروم رو چک بکنین. ممنون میشم. خانم بنده بفرمایید. خب آقای سردا صدا منو دارید؟ پاسخ پرسش آقای داریوش رو اگه میشه بفرمایید کیا بدن. آقای فکر کنم شاید از آقای جمال پورکریم پرسیدن و آقای کاک جمال و کاک عارف و کاک مهم میتونن مختصرا لطفا خیلی کوتاه اشاره بکنیم ممنون میشه. بفرمایید آقای جمال پورکریم، در خدمت شما هستیم، بفرمایید. بله، خیلی متشکر از طرح این سوال توسط داریوش عزیز. من در صحبت‌ها اشاره به این موضوع داشتم که جدای از اینکه آینده کردستان رو نسل جدید کردستان با تکیه بر اراده ملی خودش تعیین خواهد کرد و این آینده روشن است، ما در صحبتامون صریحاً و صراحتاً به کشورهای اروپایی، به پارلمانتاران کشورهای عربی و جهانی اعلام کرده ایم که خاک و سرزمین ما توسط این رژیم اشغال شده و بحثی که هست در واقع در مجامع جهانی و بین المللی شاید بر روی تلویزیون اعلام نشه. اینی که روی تلویزیون اعلام میشه در واقع سیاست نیست، اونی که پشت پرده است در واقع سیاسته. اما من و ما مطمئنیم با توجه به اطلاعاتی که داریم نقشه کنونی خاورمیانه در شروع تحولات و تغییرات اساسی است و همچنان که گفتم خاورمیانه آبستن این تغییرات نوین و جدی است و این تغییرات نوین و جدی سربرآوردن کشورهای مستقلی همچون کردستان و الاهواز و آذربایجان جنوبی و ترکمنستان جنوبی و بلوچستان و کاسپین و بقیه را در بر خواهد گرفت و جغرافیای جعلی به شکل کنونی ایران اثری ازش باقی نخواهد موند. حالا فارسا هر اسمی روش میذارن دیگه این دست خودشونه، شاید اونا همون ایران رو بذارن.
یا فارسستان رو بذارم. اما طلوع کشورهای ملل غیر فارس امری حتمی و انکار ناپذیره، چون به این نتیجه رسیدن که خاورمیانه در غیر این صورت و در نهایت جهان در غیر این صورت به هیچ وجه روی صلح و آرامش به خودش نخواهد. سپاس از شما جناب آقای جمال پورکریم. اگه پاسخ شما به پایان رسیده من بپرسم آقای کعبی، جناب دکتر کعبی هستیم با ما؟ بله بله خانم شما بندر هم هستم. ممنون. شما هم اگه میخواین در جواب سوال ایشون پاسخی داشته باشین میشنویم پاسخ شما رو. جناب آقای داریوش، شما فرمودین که آیا اینا پشت ما رو میگیرن یا بر اساس مصالح و منافع خودشون شاید روزی پشت ما رو خالی کنن. عزیزم، در روابط بین الملل و حتی در روابط بین الدول چیزی به نام خیریه نیست. هیچ کشوری در این دنیا که یک کاری برای کشوری دیگه یا ملتی دیگه انجام بده به خاطر اینکه دلش به حال این ملت یا این کشور سوخته. این کشورها مصلحت دارن در خاورمیانه. کسی که میتونه مصلحتش رو برآورد کنه باش همکاری میکنن. الان خود ملت ها چطور میتونن تشخیص بدن که چه کشورهایی مصلحتشون در قیام دولت کردستان هست و چه کشورهایی از قیام دولت کردستان متضرر خواهند بود؟ در مورد ملت اهواز هم این معادله صادق هست و در مورد برای برادران بلوچ و آذربایجانی باز هم همینطور. بنابراین دو روش یا دو نگرش هست آقای داریوش. معذرت میخوام. نگرش اول یا این که ما ملت ها چه عرب چه کرد چه بلوچ یه نگرش حزبی به این قضایا داشته باشیم، یعنی این حزب وابسته به کشور فلانی میشه، حزب دیگه وابسته به یک کشوری دیگه بشه. اگر به این شکل پیش بریم ملت ما و سرنوشت ملت ما به هیچ جایی نمیرسه، چون که غیر ممکن هست که یک حزبی مصلحتش را در کشور X ببینه و حزب دیگه مصلحت خودش را در کشور Y ببینه و این دو تا کشور مصلحتشون یکی خواهد بود در مورد قیام ملت کردستان یا اهواز. بنابراین باید ما ملت ها تشخیص بدیم که چه کشورهایی در قیام کشورهای ما مصلحت دارن، با اونها باید همکاری کنیم. ولی این دولت ها عزیز من مؤسسه خیریه نیستن که مثلا با ما و به شما چیزی بدن. به نظر من کنفرانس اخیر با حضور رهبران بعضی از رهبران کرد و بعضی از رهبران بلوچ که در این کنفرانس شرکت داشتند و ما هم حضور داشتیم، من چیزی که شنیدم دفاع از ملت کردستان بود و تعیین سرنوشت ملت کردستان بود. اگر به این شکل با این کشورها صحبت کنیم، البته ما هنوز کمیته های همکاری ما هنوز کارشون رو شروع نکردن، چون که پیاممون به گوش اروپایی‌ها اگر نگم جهانی‌ها رسید، ولی پیام رسوندن راه حل نیست و پایان خط هم نیست. یه سری کمیته هایی تشکیل میشه بین ملت‌های غیر فارس که بتونن اون پیامی که به این کشورها فرستاده شده باید در موردش صحبت کرد و باید به این کشورها اطمینان داد که مصلحت شما در خاورمیانه مرهون رژیم حاکم در تهران نیست. الان چه میخواد پهلوی باشه، رجوی باشه، خمینی باشه و یا قبلش یا بعدش، مصلحتتون فقط در
حاکمان تهران نیست. مصلحتتون در قیام دولت کردستان هست، مصلحتتون در قیام دولت اهواز هست، بلوچستان هست. باید این دیالوگ بین ما و این کشورها بشه تا بتونیم قانع کنیم این حضرات که مصلحتتون در امن و امان است اگر با ما همکاری داشته باشید. خب خیلی ممنون. سپاس از شما جناب آقای دکتر عارفه کعبی. آقای سردار، آقای مهیم سرخوش هم میتونن پاسخگو باشن. بله اگر سخنی در رابطه کوتاه بگیرین بعد از اون بریم خدمت دوستای عزیزی که تشریف آوردن بالا. بله میشنویم پاسخ جناب آقای مهیم سرخوش، مسئول روابط خارجه حزب همبستگی ملی بلوچستان. بفرمایید. بله، کشورهای خارجی کلا تمام کشورهایی که عضو سازمان ملل هستند طبیعتاً علنا نمیگن که ما مثلا میخوایم ایران رو تجزیه بکنیم یا کشورهای مستقلی ازش در بیاریم. این عرف به اصطلاح دیپلماسی و بین‌المللی نیست، ولی این ملت ها هستند و مبارزات آنها که میتونند استقلال و آزادی رو تحمیل بکنند به جامعه جهانی. همون کاری که کوسووایی ها در یوگسلاوی کردند. وقتی یوگسلاوی پاشید، تمام ملت ها که آمادگی داشتند از قبل، یعنی نیروی نظامی داشتند، اونا مستقل شدند. برخی ها بدون حتی یک نفر خونریزی، برخی ها هم مثل بوسنیان و هرسوگینا، کرواسیان با جنگ با سربه ها. ولی کوسووایی ها آمادگی نداشتند، موندند، مجبور شدند بمانند در همون یوگسلاوی با سربه ها. ولی وقتی که خودشون رو مسلح کردند و مبارزات مسلحانه رو پیش بردند، جامعه جهانی مجبور شد بیاد ازشون دفاع بکنه و حتی به سربه ها حمله کردند و سازمان ملل رو مستقر کردند. الان کوسوو به عنوان یک کشور مستقل هست و به رسمیت شناخته شده توسط کشورهای مختلفی. ولی اگه کوسووی‌ها این کارو نمی‌کردند، طبیعتاً تا امروز هم میموندند و زیر مستعمره صربستان باقی میموندند. سپاس از شما جناب آقای مهیم سرخوش. میشنویم سوال بعدی رو از آقای یونس. آقای یونس هستیم با ما؟ بله، سلام عرض میکنم خدمت همه دوستان. اگه صدای من داری بفرمایید. سلام بر شما، بفرمایید. سلام رز با هم کردستانیانی خوشویست. عرض سلام دارم خدمت همه دوستان، جناب آقای کعبی، جناب سرخوش رو کاک جمال عزیز. من یک سوال داشتم، از خصوصا فکر میکنم سوالم رو به آقای کعبی باشه. آیا احزاب استقلال طلب ملیت‌های تحت ستم در ایران جعلی که به دنبال رهایی از این بند استثمار و استعمار فاشیسم افراس هستند، به خصوص اینکه گفتم روی سوالم رو به ملت عرب و مبارزان استقلال طلبشون هست که اینجا میتونم بگم جناب کعبی از طرف دولت الاهواز، همچنانی که میدونیم کردستان نه تنها در این جغرافیای جعلی ایران بلکه همچنان در عراق، در ترکیه و در سوریه هم تحت اشغال است. آیا مخصوصا احزاب استقلال طلب عرب که پشتیبانی کشورهای عربی رو دارن، آیا با همین روی کرد به این مهم نگاه میکنند؟ آیا این حق آزادی و استقلال رو برای بخش‌های دیگر از کردستان در شمال و جنوب و غرب کردستان قائل هستند؟ سوالم همین است و از خسته نباشید. ممنونم. سپاس از شما جناب آقای یونس. میشنویم پاسخ سوال شما را جناب آقای کبیر. برادر یونس،
حقیقتا همکاری که ما شروع کردیم با برادران کردستانی در مورد شرق کردستان صحبت میکنیم. برادران کردستانی که سرزمینشون از طرف حکومت تهران اشغال شده، اما در مورد کردستان عراق و سوریه و ترکیه به نظرم خود کردهای این کشورها یک کمیته ملی کردستان دارن. به نظرم چند هفته پیش جلسه‌ای داشتن و در مورد همکاری‌های درونی کردی با هم دیگه صحبت‌های زیادی کردن. من نمیخوام وارد این بحث بشم، ولی اگر نظر من در مورد آینده کل کردستان میخواهید، من به نظرم دولت کردستان آمدنی هست. الان اگر چند کشوری فعلا فکر میکنن که میتونن این قیام این دولت را میخوان به تأخیر بندازن، شاید ممکن هست، ولی نمیتونن جلوش بگیرن. ولی ما فقط با شرق کردستان، همونطور که برادران کرد ما دوست دارن اینطور بگیم، همکاری میکنیم، چون که دشمنمون یکی هست، سرنوشتمون یکی هست و مرز مشترکی هم با شرق کردستان داریم. بسیار سپاس از متشکرم. شما. سپاس از شما جناب آقای دکتر عارف کبیر، رئیس کمیسیون اجرایی دولت اهواز. میشنویم سوال بعدی رو از آقای اردلان. هستین آقای اردلان؟ بله هست. بفرمایید سوالتون. متشکرم. سلام به همه دوستان حاضر در اتاق. من ابتدا یه سوال خیلی کوتاه از جناب پورکریم بکنم، بعد صحبت هامو ادامه میدم بر اساس صحبت ایشان. جناب پورکریم، خب تمام دوستان استقلال طلب که بحث استقلال طلبی رو و جدایی کردستان رو مطرح میکنن، بر اساس حق تعیین سرنوشت این خواسته خودشان رو مطرح میکنن. آیا شما به حق تعیین سرنوشت باور دارید یا خیر؟ این رو لطفا بفرمایید که من ادامه صحبت هم داشته باشم. ممنون میشم. اگه میشه سوالاتتون رو بپرسید آقای اردلان. بقیه سوال من بر اساس پاسخ ایشان هست. یه بله یا خیر دیگه به عادت. بله بفرمایید جناب آقای جمال پورکریم. ما در واقع به عنوان اینکه این حق در مجامع و سازمان‌های بین المللی به عنوان یک حق رسمی و لازم الاجرا در واقع بحث میشه در موردش، شنیدیم و صحبت شده در خصوصش. اما ما به عنوان ملت کرد و به عنوان نمایندگانی از ملت کرد و بخشی از ملت کردستان باورمون اینه که ملت ما دیگه سرنوشت خودش رو تعیین کرده و خواست خودش رو اعلام کرده و لزومی نداره ما دوباره برگردیم به رفراندوم یا به اینکه حق تعیین سرنوشت و از مردم بخوایم که شما میخواین سیستم فدرالی باشه یا سیستم خودمختاری باشه یا خواهان استقلال هستیم. ما بر این آگاه هستیم که ملت ما خواهان استقلال هست، پس در این خصوص باوری به این نداریم که رژیم کنونی ایران ساقط بشه، سرنگون بشه و بخوایم از مردممون بخوایم که یک رفراندوم برگزار بشه که خودشون با دستان خودشون تعیین بکنن سرنوشت خودشون. نه خیر، ما هیچ علاقه به حق تعیین سرنوشت نداریم و فکر میکنیم این در واقع یک کلاه گشادی هست که در واقع میخوان بر سر ملت ها بذارن. ما هیچ علاقه به مسئله حق تعیین سرنوشت و هیچ باوری به حق تعیین سرنوشت نداریم در واقع. ممنونم. پس صحبتی هم قبلا ما چند ماه پیش با هم داشتیم. خب من پاسخ شما رو میدانستم چون قبلا فرموده بودین همین مسئله رو. اما اینی که شما مبناتون این هست که این خواست در کردستان عمومیت داره، یعنی خواست ملت کرد هست و حالا که شما چطور این رو متوجه شدین و برداشتتان بر چه اساسی این بوده که
50% به علاوه یک ملت کرد این خاص رو دارد، این خودش عجیب هست. چون انسان قاعدتا وقتی بخواید یه خاص عمومی رو ارزیابی کنه، بهترین راهکاری که تاکنون بشر بهش رسیده مراجعه به آرای عمومی و همه پرسی هست. ولی شما میفرمایید که شما مطلع هستین که این رو میخواهند. آقای خب اگر اردلان جناب معذرت میخوام تو کریم یک لحظه مایکتون رو میخوام یه چیزی معذرت رو میخوام بگم آقای همون اردلان اجازه بدین آقای همون وحید اجازه آقای وحید اجازه بدین حتما من خدمتتون. آقای اردلان تشریف بیاره بالا، چرا روموف شد. آقای اردلان ما از یک اوکراینی اگر بپرسیم نمیگه ما رفراندوم بذاریم که آیا روسیه از خاکمون بیرون بره یا توی خاکمون بمونه. در واقع ایران یک اشغالگره. ملت کرد بر این واقفه که ملت ما اشغال شدیم توسط یک ملتی به اسم ایران یا فارس. لزومی نداره که ما بشینیم دم از دموکراسی و رفراندوم بزنیم. ما توی کردستان جنوب تحت اشغال عراق رفراندوم داشتیم، اونجا 97.3% اونجا بله گفتن و توی شهر خود شما کرمانشاه و سنو و مهابات در راستای این پشتیبانی از رفراندوم مردم به کوچه و خیابان ریختن. ممنونم از آقای اردلان. علاوه بر آقای اون وحید صحبت من بفرمایید. ناتمام ماند و فرستادن پایین. من هم آقای تحمل اردلان من بالا ببرید. نه تحمل دوستان بالاست آقای نفرستید اردلان. پایین. ضمن عرض خیر مقدم و درود میگم به همه دوستانی که در روم هستن. ببخشید من مشغول بودم نتونستم تا الان صحبت کنم. منتهای مراتب در یک جمله میخوام جواب جمله آقای اردلان رو بدم. ایشون یکی از من منتقدان صحبتم ما تمام هستن. نشد نه عزیز. اجازه بده من سوالی صحبتم کردین تمام من بشه میخوام. بعد آقای بفرمایید. عزیز آقای اردلان من دارم صحبت میکنم، خواهشاً مایک تو باز نکن. ببین هر وقت شما آمار رفراندومی رو که در کردستان گرفتید که اکثریت مردم کردستان خواهان موندن در چارچوب ایران جعلی هستند، اون وقت ما هم میایم رفراندومی رو که ما انجام دادیم رو رو میکنیم. هر وقت شما آمار رفراندومتون رو آوردید که مردم کردستان خواهان فدرالیست هستند، ما هم آمار خودمون رو ارائه خواهیم داد. ممنون و سپاسگزارم. اجازه میدی من بحثمو تمام بله کنم؟ بله شما توی 1 دقیقه وقت داره آقای اردلان، بله بفرمایید. بله ممنونم. یک دقیقه. میشد صحبت ها رو بعد از صحبت من کردم منو بفرستیم پایین. به هر حال دوستان ببین بنده با تعیین سرنوشت مشکلی ندارم، به تفکر استقلال طلبی کردستان هم احترام میگذارم و کاملا مشروع میدانم این بحث رو. بحث کلی من این هست که اگر باور به دموکراسی داریم نمی شود ما خودمان را در جایگاهی بدانیم که خواست مردممون رو از خودشان بهتر میدانیم. اگر چنین تفکری داشته باشیم عادتا این کردستانی هم که اگر شکل بگیره دموکراسی نخواهد بود. یعنی یک کسی خودش این حق رو میده که خواست مردم رو از خودشان بیشتر بدانه. و خب با چه تفاوتی اون موقع با همین جمهوری اسلامی که ولی فقیه فکر میکنه از همه بهتر میدانه و خواست مردم رو بهتر میدانه داریم. این که تفکر دموکراتیک نیست و در قرن 21 جایگاهی نداره در بین ملل مختلف. بسیار سپاسگزارم ممنونم. آقای اردلان عزیز، بسیار سپاسگزارم از فرمایشاتتون. نه یک اشتباه تکنیکی بود که شما رفتیم پایین. بله ما توی آقای کردستان تو سردار جامعه هر کسی سوالش رو صدای پرسید من من داره خودم خانم بنده میتونم اجازه بدین چشم نباشه. حتما میام خدمتتون. شما لطف کنید یه چند لحظه وقت من بدین. عرض کردم آقای اردلان در این زمینه به هر حال ما چند تا گفتمان داریم توی کردستان. این کاملا واضح و روشنه که سازمان های احزابی هستن در راسته فدرالیزم دارن فعالیت میکنن و سازمان ها و گروه های
که ما معتقدیم که اکثریت هستن و خود شما میدانید که اکثریت هستن که استقلال طلبن و گفتمان استقلال طلبی در کردستان، نه فقط شرق کردستان، در تمام کردستان گفتمانی هست که اکثریت مردم به اون اعتقاد دارن که من اشاره کردم. همون رفرنس بنده شهر سنه و مهاباد و مریوان و کرمانشان و ایلام و شهرهای ارومیه و اونا بود که در رابطه با رفراندوم جنوب کردستان بود. به هر حال دوستای عزیز، خانم بندر، لطفاً کسی رو پایین نفرستین تا اینکه به قول معروف فقط در چارچوب اگه سوالی دارن سوالشون رو بپرسن و نظراتشون رو میتونن ارائه بدن، چه برادران کرد و برادران بلوچ یا برادران عرب اگرم فدرالی خواه هستن میتونن اینجا نظرات خودشون رو ارائه بدن. خانم بندر بفرمایید. بله، ایشون پس این که الان خودشون رفتن پایین. نفر بعدی آقای حبیب هستن، میتونن سوالشون رو بپرسن. آقای حبیب هستیم با شما. السلام عليكم ورحمة الله. تحية طيبة من الشعب العربي الأحوازي لجميع الشعوب الغير الفارسية والمتواجدين في هذه الغرفة. با عرض سلام و ارادت به همه حضار گرامی از همه ملل محترم موجود در این روم. من به عنوان یک عرب احوازی مستقل 2 سوال از جناب دکتر عارف کعبی داشتم. سوال اول اینه که سرحدات و حدود اقلیم الاحواز یا همون عربستان تاریخی از کجا به کجا منتهی میشه؟ و موضوع دوم اینه که آیا برادران ترک آذربایجان جنوبی در کنفرانس بروکسل نیز شرکت داشتند؟ چرا که ظاهراً اگر اشتباه نکنم کسی رو در میان شماها نمیبینم. این دو سوال. یک کامنت کوتاهی هم داشتم در مورد سخن آقای داریوش. البته برخی از دوستان بدون قصد کلمه اعراب را به کار میبرند. همونطور که میدونید اعراب کلمه اعراب یک بار منفی داره و بهتر بود که بگه ملت عرب، چرا که خود کلمه عرب جمع است. ممنونم که فرصت دادید سوال هام بکنم. خیلی متشکرم. سپاس از شما جناب آقای حبیب. میشنویم پاسخ از آقای دکتر عارف کعبی، رئیس کمیسیون اجرایی دولت اهواز. بسیار متشکرم خانم بندر و از برادر حبیب هم بسیار بسیار متشکرم. اومدم بالا و سوالشون رو پرسیدن. به نظرم جواب سوالتون آقای حبیب آقای پورکریم دادن و آقای سرخوش، چون که این سوال از آقای پورکریم پرسیده شده، الان هدف نمیدونم چی بود، جواب داد و مرز کردستان رو مشخص کرد و مرز اهواز رو مشخص کرد. خیلی هم ممنونتم جناب آقای پورکریم. آقای سرخوش هم تقریبا جنوب بلوچستان را روشن کرد و منظور آقای سرخوش در بندر عباس منظورش خود شهر بندر عباس نیست. برادران بلوچ میدونن که تنگه هرمز تنگه اهوازی هست و منظورش از بندر عباس، ما این بحث ها را داشتیم با برادران بلوچ در مورد استان بندر عباس یعنی هرمزگان، همطوری که ایران شهری ها میگن بالاشو میگن، اونجا بالای استان هرمزگان حدودی هست، روستاهایی هست، در موردش بحث شده جناب آقای حبیب. این روستاها بلوچی هستند و جزء مرزهای بلوچستان به امید خدا خواهند بود. اما در مورد مرز ما با کردستان، انشاءالله کردستان، دولت کردستان حل شده است. هیچ مشکلی با برادران کردستانی نداریم. اینه میخوام برای اون برادر کردمون که این سوال رو از آقای پورکریم پرسیدن و همچنین شما آقا حبیب میخوام شما مطمئن باشید ما مرز و دولت خدا برمی‌گردیم، هیچ مرزی نداریم بین هم. این مطمئن باشید که موضوع اختلافات مرزی نداریم. ولی حقیقتا من بسیار بسیار خوشحالم چون که این بحث ها را در درون ایران شهریا بین ایران شهریا دیدم. گفتن که حتی اگر
این ملت ها به حقوقشون برسن، باز هم مشکلات مرزی کلانی دارن، زیادی دارن که اصلا نمیتونن با هم کنار بیاین. ولی موضوع مرزها به امید خدا یک کمیته ای هست، جناب آقای حبیب در هفته های آینده کارش رو شروع میکنه و موضوع مرزها به شکل نهایی حل خواهد شد. ولی همونطور که برادر سردار گفت، ما مرزها را نگذاشتیم که با دیوار برلینی دیگری بین ما و کردستان ساخته بشه و همچنین دیوار برلینی بین ما و بلوچستان ساخته بشه. این مرزها را گذاشتیم که ما به داد اقتصاد کردستان برسیم و کردستان به داد اقتصاد اهواز برسه. اگر این مرزها، هدف از این مرزها به هم دیگه کمک کردن و دارای بازار مشترک بودن و تجارت خوب بین ما باشه، به نظرم مرز دیگه هیچ مفهومی نخواهد داشت. همونطوری که شما در اروپا هستین و میبینید اصلا کشورها نمیدونن مرزاشون کجا هست. مرز بلژیک و هلند یه خیابانی هست که من میتونم صندلیم در بلژیک بذارم، شما صندلیتون در هلند بذارین و چاییمونه بخوریم. مرز یک خطه بین بلژیک و هلند. اگر واقعا ما از خود امروز شروع کنیم که کشورهامون با امید خدا اگر بنا شدن، اولین کاری که انجام بدیم کمیته های دوستی بین این قومیت ها باشه، کمیته دوستی بین ملت اهواز و ملت کردستان شروع بشه که ما اون شروع کردیم از همون روز کنفرانس. به امید خدا دیگه ایران شهریان نمیتونن این بمب را درون ما بذارن که هر وقت خواستن منفجرش کنن. مطمئن باشه آقای حبیب، مرز کشور اهواز همونطوری که میدونید هست و شما وقتی تشریف آوردید تو مقرمون در بروکسل به نظرم نقشه را دیدید و اونجایی که شما نشسته بودید در مقرمون آقا حبیب، آقای برادران کردستانی و بلوچی هم اونجا اومدن و نقشه را دیدن. مطمئن باشید هیچ گونه مشکلی از نظر مرز نه با بلوچستان و نه با کردستان داریم. بسیار متشکرم. سپاس از شما جناب آقای دکتر عارف کعبی، رئیس کمیسیون اجرایی دولت اهواز. اگه جناب آقای سردار اجازه بدن، ما آقای حبیب رو پایین بفرستم تا نفر بعدی رو صدا بزنیم. بله بله بفرمایید خانم بنده. آقای پیروت فکر میکنم اسمشون نوشته شده، هستین؟ تلفظش رو نمیدونم. پیروت درسته. بله بفرمایید، در خدمت شما هستیم. بفرمایید. من نمیدونم چند گفتین 3 دقیقه. من اگه اشکالی نداره من یک دو تا نکته خیلی کوتاه بگم و یه سوال فکر کنم مهمی هست که در رابطه با مسئله مرز هاست. میخواستم در واقع بپرسم ببینم نظر دوستانی که اینجا حضور دارن چی هست. نکته اولی فقط که اگه میخواستم میشه بلندترم صحبت کنید که صداتون رو به وضوح شنیده بشه. سپاسگزارم. بسیار خوب بسیار خوب. نکته اولم اینه که ببینید حق رأیگیری که ظاهرا خیلی‌ها دموکراسی رو با اون میفهمن، با رأیگیری به دست نیومد، فقط به عنوان یادآوری. بعدش هم مسئله استقلال این ملت ها، یعنی اینکه شکسته شدن این تبعیض ملی که با اشغال سرزمین های این ملت ها توسط دولت رضاخانی به وقوع پیوست، مهمترین یعنی اتفاق دموکراتیک هست که میتونه توی این سرزمین مثلا جغرافیای سیاسی بیفته. یکی از مشکلاتی که یعنی دموکراسی رو با رأیگیری و نمیدونم رفراندوم و اینا میخواستم بگم که نمیشه برابر. دموکراسی برای رفع تبعیض بوده همیشه بین بردهدارها، قرار بود تبعیض نباشه، دموکراسی یونان و بقیه. نکته دوم اینه که سوال من اینه که به خاطر این مسائل به خصوص بین ملت ها مسئله مرزها پیش اومده، میخواستم بپرسم ببینم نظر شما راجع به این ایده که در واقع هر کدوم از این ملت ها همه با هم توافق کنن بر سر مرزهای به اصطلاح 1925، زمانی که دولت رضاخانی با ارتش و قتل عام میره سرزمین های ملت ها رو میگیره.
یعنی همه موافق باشن که برگردن به سال 1925 و در این رابطه به طور مشخص مرزها رو پیوستگی روستاها، یعنی روستاهایی که مثلا کردنشین بودن در تاریخ 1925 یا حدوداً همون موقع و روستاهایی که ترک نشین بودن، روستاهایی که مثلا عرب نشین بودن، مناطقی که به صورت پیوسته عرب نشین بودن، فارغ از اینی که مثلا در بین اون روستاها، در وسط اون روستاها یک شهری بوده، حالا هر تعدادی، اکثریتش کرد یا ترک یا عرب یا لور یا بلوچ. میخواستم بدونم نظر شما در مورد اینکه ما عقبتر از 1925 نریم که زمان هخامنشی چی بوده و چی هست و برگردیم به همه توافق کنیم بر سر 1925 و پیوستگی خاک روستاها و نه جمعیت و اکثریت اقلیت شهرها با هر سابقه تاریخ. خیلی ممنون میشم عزیزان. سپاس از شما جناب آقای پیروز، ممنون. میشنویم پاسخ ایشون رو. آقای سردار، پاسخ رو شما بفرمایید. کدوم از دوستان بدن؟ جناب آقای سردار. مثل که ایشان نیستن. آقای جمال پورکریم میتونه جواب بده. آقای جمال تشریف دارین؟ بفرمایید. بله بنده هستم، ولی من واقعا متوجه سوال نشدم که سوال چی هست. ایشان پرسیدن در زمان آقای شما بهتره که واضحا سوالتون رو یه بار دیگه تکرار کنید لطفاً. در زمان رضا شاه سال بفرمایید شما. بله، سوال من این هستش که نظر شما در مورد اینکه همه ملت ها برای روشن کردن مرزها رو برگردن به 1925، یعنی زمانی که رضاخان حمله میکنه به آذربایجان، الاهواز و بلوچستان و کردستان و تاریخش خودتون میدونید. اون موقع همه مناطق روستایی که کردنشین بودن جزو خاک دولت کردستان باشه یا اهواز یا بلوچستان یا آذربایجان. نظر شما راجع به این چیه؟ البته تاکید میکنم مناطق روستایی، به خاطر اینکه میتونه به منطقه‌ای که دور تا دورش روستای ترک هست، مثلا ترک نشین بودن 1925، ممکنه یک شهری اونجا بوده باشه که اکثریتش برعکس باشه، یعنی اون روستاها اگر کرد نشینن، اون ترک، اون شهری که وسط این روستاهاست دور احاطه شده توسط این روستاها، اگر مثلا کرد باشه برعکس باشه. منظورم اون شهر، یعنی اون ملاک نباشه، ملاک پیوستگی مناطق روستایی. نظر شما راجع به این چیه که توافقی بین همه ملت ها باشه که پیوستگی مناطق روستایی در تاریخ 1925 تعیین کننده مرزهای بین این دولت‌های ملت‌هایی باشه که امیدواریم به جای ایران جعلی به وجود بیاد، که من معتقدم به وجودم خواهد اومد، ولی بیشتر از این که مرزها یک ایده‌ای برای مسئله حل مسئله مرزهای بین دولت‌های ملت‌ها. نظر شما چیست؟ بله خیلی متشکر جناب پیروت. ما البته در خصوص مرسا، همچنان که دکتر کعبی هم اشاره کردند، واقعیت اینه که تا حدودی حل شده هست مسئله مرسامون در جنوب با ملت الاهواز، ملت عرب در الاهواز، در شرق با ترک‌های آذربایجان که ما در واقع بیشترین مرز مشترک رو با ترک‌های آذربایجان و عرب‌های ملت عرب الاهواز داریم. واقعیت سیاسی و جغرافیایی امروز چی هست؟ ما مبنا قرار میدیم این مسئله رو. اگر در زمانی تبریز تارژ بوده و خاک کردستان بوده، اکنون شرایط به نوع دیگه است.
و واقعیت سیاسی و جغرافیایی به نوع دیگه هست. خاک ملت آذربایجان هست. اما اگر کسی ادعای ارضی بر روی خاک کردستان را داشته باشه که همکنون نیز ملت کرد در اونجا ساکن هست، اینو همچنان که عرض کردم خدمتون میشه متخصصینی در این خصوص و کمیسیون هایی که ما قرار تشکیل بدیم در این خصوص صحبت بکنن و کار بکنن که بله این سرزمین در واقع سرزمین تاریخی چه مللی هست، چه ملتی هست. شما اگر پیوستگی خاک ارومیه رو دقت بفرمایید میبینید که از سنندج که شما میای تا میرسی به ارومیه، ماکو، خوی و اون ورش به باکور کردستان، میبینی که این خاک به هم پیوسته است و نمیشه ملتی این وسط یک دفعه به نوعی سبز شده باشه. و شما اگه دقت بکنید روستاهای حومه ارومیه رو کاملا کرد و شهر از کجا تأمین میشه؟ از روستاها. در زمان حکومت ماد مرکز و پایتخت کردها حکمتانه بود، همدان امروزی. اگر همکنون هم دقت بکنید اکثریت و تمامی روستاهای حومه همدان کرد هستند، نه کرد مسلمان، حتی کرد یارسانی، اصالتا کرد. ولی همچنان که دوستان اشاره کردن، ما به خاطر یک سری اختلافات جزئی جغرافیایی مرزی نمیشه که همه مبارزمون رو در واقع نادیده بگیریم و در واقع آب توی آسیاب دشمن بریزیم. پان ایرانیستا و پان فارسا همیشه در کمینن که بگن بله ترکا میگن ارومیه مال ماست، کردا میگن ارومیه مال ماست، برای اینکه همیشه این اختلافات وجود داشته باشه. و در حالیه که شما اگه دقت بکنید در برخی از مناطق ارومیه و این مناطق میان کردها و ترکای آذری ازدواج‌های فامیلی شده و در واقع اونقدر قاطی شدن که نمیشه این دو ملت رو از هم جدا کرد. پس ما با تفاهم و با فهم از همدیگه میتونیم این مشکلات رو حل بکنیم. تا حدودی این مشکلات، مشکل ارومیه و این مناطق، در زمانی که جمهوری کردستان و جمهوری آذربایجان بودن حل شده بود. پس ما امروز چرا نتونیم این مسائل رو حل بکنیم؟ پس واقعا مسئله جغرافیا و اینا مشکلی نیست که ما بخوایم به خاطر این مشکل اتحادمون رو با ملت عرب در الاهواز که بخوایم و نخوایم همسایگان جنوبی ما هستن، یا با ترکای آذربایجانی که بخوایم و نخوایم همسایگان آینده ما هستن. پس از همین الان باید روی یک میز گرد بشینیم، صحبتامون رو با همدیگه بکنیم و روی یک سری مسائل به توافق برسیم با حضور متخصصینی در این رابطه. امیدوارم تونسته باشم جواب سوال شما رو بدم. سپاس از شما جناب آقای سپاس. جمال پورکریم، رهبر آقای سردار. بله جناب دکتر بفرمایید. اگر اجازه میدید یه دعوتی از برادر ابوشریف و برادر احمد العباسی و آقای تارک دعوت کنید که بسیار بیان بالا. خوشحال میشم جناب آقای دکتر. حتما آقای ابوشریف. البته ببخشید جناب صالح کامرانی هم البته نمیدونم الان توی اتاق هستن، از ترکای آذربایجان یه پیامی دادن، گفتن حتما اگه
دوباره اومدم داخل روم، چون توی روم دیگه بود. حتما منو بیاریم بالا که صحبت خواهم کرد. جناب حتما این جناب بالایی که جناب آقای دکتر و عبدالله جمال بلوچ رو هم بیارید لطفا بالا اگه خواست. حتما دوستای این حضراتی که جناب آقای دکتر و سرخوش و جناب کاک من جمال میتونم صحبت کنم؟ اجازه بدین. میتونی صحبت کنین، چرا نمیتونی صحبت کنین؟ اجازه بدین، حالا میام خدمت. عجله نکن. لطفا ریز هند کنی که من شما رو ببینم، بیارمتون رو استیج. آقای ابو شریف عزیز، آقای عبدالله بلوچ، آیا صدای منو دارین؟ لطفا ریز هند کنی که من بتونم شما رو بسیار سپاسگزارم. دوستان تشریف بیاریم بالا، در خدمتون هستیم. خانم بنده بفرمایید. بله. جدیداً به جمع ما پیوستن خوش آمد میگم. آقای کبی الان میخواین یعنی ما از آقای بلوچ سوال بپرسیم؟ هستن ایشون یا آقای کی هستن؟ دقیقاً من اسمشون رو به نه صورت مختصر خانم بنده، شما با نوبت خودتون رو رعایت کنید. همون نوبت کسایی که تشریف آوردن بالا ازشون وقت رو کمتر بدین، سوالشون رو بپرسن، تشریف برن پایین. دوستایی که فرمودن اونا رو استیج میمونن. جناب آقای عبدالله بلوچ، جناب آقای ابو شریف، اینا من یه سوال دارم. رو چشام قربان برم، من یه پس سوال عجله دارم نکن. از آقای جمال. آقای جمال، تو اصلا تاریخ کردستان رو بلدی یا نه؟ تاریخ کردستان رو بلدی یا نه؟ نه بلد نیست. تشریف برین پایین، برین پیش جناب من آقای. فرستادم پایین ایشون رو آقای سردار. خوب کردین. نه من نحوه خوب کردین صحبت که کردن، بفرستین. خواهش بله میکنم بله. از نحوه صحبت کردن بلادرنگ ذهن خانی بکنید. ببینید اینا اراذل باشن که خب طبیعی هم هستش، روم یک روم استقلال طلبانه هستش و این حملات کاملا طبیعی هستش، من در نظر میگیرم. منتهای مراتب اگر اجازه بدید من سوال نپرسیدم، به نوبه خودم یه سوال از هر سه پنلیست های محترم که در روم هستند که سوال خود بنده هم هستش، البته دوستان هم برای من فرستادن، که به نوبه خودتون، البته هر کدوم به نوبه خودتون اگر لطف بکنید به سوال من جواب بدید. برای دوستان پایین هم که این سوال رو فرستادن طبیعتا روشن خواهد شد. با توجه به اینکه حکومت جمهوری اسلامی که امروز حکومت مرکزی رو در دست داره، یک حکومت تروریستی هست و در جهان به عنوان تروریست شناخته شده و البته دموکراتیزه سازی ایران در این موقعیت بسیار خطرناک است، چون امروز مبارزات ما برای جهان قابل تعریف هست، تعریف خاص خودش رو داره و وای به اون روزی که ما به قول معروف یک حکومت مشروع رو برای این چارچوب جغرافیایی تشکیل بدیم و اون موقع به نام یک حکومت دموکراتیک با ما بخوان مبارزه کنن. قطعا دیگه جامعه جهانی ما رو به رسمیت نخواهد شناخت. اما در مبارزه با جمهوری اسلامی تا چه اندازه از همه ملت ها مشی مسلحانه در نظر گرفته شده که در مقابل این حکومت تروریستی بایستند و مثل احزاب فدرالیست نباشند، یعنی معتقد به یک دموکراسی خنده‌دار نباشند. چطور میشه با این حکومت داعشی مبارزه کرد و مشی مسلحانه رو در نظر گرفت، نیروهای مسلح تشکیل داد و اگر قرار هست در کشورهای مشترک المنافع مثل بلوچستان، مثل الاهواز، مثل کردستان این نیروهای مبارز تشکیل داده بشن، تا چه اندازه قرار هست با همدیگه از نظر نظامی همکاری بکنن. ممنون و متشکرم از تایمی که در اختیار بنده قرار دادید. سپاس از شما.
سپاس از شما جناب آقای وحید. فکر می‌کنم بفرمایید جناب آقای دکتر عارف کعبی پاسخ ایشون رو که بعد از بقیه دوستان پاسخ رو بشنویم، آقای جمال پورکریم و آقای مهیم سرخوش. بفرمایید. جناب آقای پورکریم بفرمایید. نه خواهش میکنم، اختیار داریم، بفرمایید جناب دکتر. آقا وحید حقیقتا من گوش دادم صحبتاتون، ولی خب اگر میتونید یه سوال مختصری در مورد این گفتارتون بگید ممنونتر میشم. پس با اجازه من توضیح بیشتر میدم در مورد هم سوالشون، همین که تا حدودی فکر کردم متوجه سوالشون شدیم. من واقعیت میخوام جواب ایشونو به این نوع بدم. البته اول سلام دارم خدمتش که واقعا خیلی وقت ندیدمش. کاک وحید عزیز، همه ما بر این واقفیم که ایران دموکراسی پذیر نیست. اقلیت ایرانی و پان فارسیزم و پان فاشیزم فارس دموکراسی پذیر نیست. دموکراسی فرهنگ، نمیشه با زور اسلحه به یک ملتی غالب و غالب بکنیم. خواستن دموکراسی رو در افغانستان پیاده بکنن، جواب نداد. مردم افغانستان طالبان رو میخواست، نه دموکراسی که از غرب میخواستن وارد بکنن. دموکراسی باید فرهنگ باشه، کلتور باشه و ایرانی ها به هیچ وجه قابلیت پذیرش دموکراسی رو ندارن و کسی که فکر بکنه با دموکراسی در ایران و با دموکراتیزه کردن ایران میتونه به حق و حقوق و مزایا و استقلال یا هر روش سیاسی که خودش میخواد دست پیدا بکنه، سخت در اشتباه و در توهم زندگی میکنه. یعنی شما در مورد این که حکومت جمهوری اسلامی تروریست است، بله همه ما واقفیم بر این و دنیا هم بر این واقفه که پشتیبان و صادر کننده ترور در سطح جهانی و بین المللی جمهوری اسلامی هست و اونا ترس دارن از اینکه این جغرافیایی که الان به اسم ایران هست به این شیوه ماندگار باشه، چون میدونن این سیاستی که جمهوری اسلامی در پیش گرفته، فردا پسر شاه بیاد، مجاهدین بیاد، فقط مهره ها عوض شدن و این سیاست ادامه خواهد داشت. همچنان که رضاخان در انقلاب سفیدش کلید اشغال سرزمین های ملل غیر فارس رو زد و آسیمیله کرد این ملل رو، این سیاست در جمهوری اسلامی هم با شیوه دیگری همچنان ادامه داره. و یک صحبتی دارم که شاید این حرف که واقعا باور قلبی و یقینی من هست، شخص خودم نه به عنوان همپیمانی استقلال طلبان کردستان، باور کنید برای تأسیس دولت کردستان هیچ باوری به دموکراسی ندارم. به شدیدترین شیوه دیکتاتوری باید حکومت کردستان تأسیس بشه. باید حکومت کردستان تأسیس بشه. دموکراسی جوابگو نیست. وقتی که کشور کردستان تأسیس شد و من به عنوان دولت و ملت تونستم کشور خودم را داشته باشم، اون موقع کار میکنم روی دموکراسی و میدونم ملت من پذیرای دموکراسی هست. مشی مسلحانه باور قلبی ماست که همچنان که سرزمین های ما با زور اسلحه اشغال شده، با همون زور اسلحه هم باید آزاد بشه. پس باور قلبی و عمیق ما هست که در مقابل این رژیم
از هیچ روش مبارزی دریغ نورزیم، اما نه متد و شیوهی که امروزه بعضی از احزاب متاسفانه تمامیت خواه و فدرالیسم از اون استفاده میکنن. این متد باید آپدیت بشه، باید به روز رسانی بشه و با شیوه و متد امروزی در مقابل رژیمی که تا چنگ و دندان مسلح است باید مشی مبارزه مسلحانه را طوری پیش برد که با امکانات و ابزار امروزی هماهنگی داشته باشه. امیدوارم تونسته باشم جواب سوال شما را. سپاس از شما جناب آقای جمال پورکریم، رهبر همپیمانی استقلال طلبان کردستان. بفرمایید آقای دکتر خانم آیفی. بنده صداتون خیلی ضعیف شده. یه لحظه من صدا رو تغییر بدم. البته به ساعات فکر میکنم پایانی که میرسیم صدا هم ضعیف میشه. خسته نباشید، واقعا خسته ببخشید. من امشب نتونستم به خاطر اینکه کسالت داشتم، مریض بودم. شما زحمت کشیدید، واقعا خسته نباشید. البته صدا داریم تا صدا، بعضی صداها خستگی ناپذیرن. درود بر شما. بله صدای شما واقعا خستگی ناپذیره جناب آقای جمال پورکریم، لطف دارید. میشنویم صحبت ها رو از آقای دکتر عارف کعبی، رئیس کمیسیون اجرایی دولت اهواز، و بعد از ایشون جناب آقای مهیم سرخوش، مسئول روابط خارجه حزب همبستگی ملی بلوچستان. بفرمایید جناب دکتر. خیلی ممنونم خانم بندر. برادر وحید، من حقیقتا خواستم آقای پورکریم جوابتون بده، چون که ایشون یکی از رهبران کرد هست و باید نظرش به شما بگه، چون که شما هم کرد هستین. ولی حقیقتا از نظر ما اهوازی‌ها چیزی به نام دموکراسی در مرحله اشغال معنی نداره اصلا. حتی اگر هم اشغالی در کار نیست، اگر یادتون هست 1 سال یا 2 سال پیش نخست وزیر بریتانیا وقتی راهپیماهایی تو خیابان لندن شروع شدن، البته نه قبل 3 سال 4 سال پیش، نه این الان، نه جانسون، اون که قبلش بود، وقتی یه سری راهپیمایی‌هایی در شهر، در خیابان‌های لندن راه افتاد و از اون حالت به قول معروف راهپیمایی درست حسابی و قانونی باشه خارج شد، به یه جمله‌ای گفت بسیار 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 روشن بود که اگر امنیت ملی بریتانیا در خطر باشه، برای من دموکراسی هیچ گونه معنی نداره. این جمله از آقای کامرون گفت. میتونید الان به سخنراناش برید، روی یوتیوب هم هستش. بریتانیا، کشوری که دموکراسی رو به تمام دنیا آموزش داد، وقتی امنیت ملی کشور در خطر باشه چیزی به نام دموکراسی وجود نداره. این معادله برادر وحید در ذهن و در نگرش ایران شهری ها هست. اینا اگر بحث از به قول خودشون جدایی طلب یا استقلال طلب در کار باشه، جنایتکارانی همچون مدنی برای ما میفرستن و خون ما مباح میشه. چیزی به نام دموکراسی وجود نداره حقیقتا، مخصوصا در مورد امنیت ملی ملت ها، نه فقط امنیت ملی کشورها. وقتی ما حقیقتا میخوایم از امنیت ملی ملتمون دفاع کنیم، از تاریخمون دفاع کنیم، از سرزمینمون دفاع کنیم، چطور میتونیم انتظار داشته باشیم که یه دموکرات در تهران باشه و ما میریم پیش اون و باش در مورد حقوقمون صحبت کنیم، اون هم قبول میکنه؟ این همچی چیزی نیست حقیقتا. اما در مورد فدرالیسم آقا وحید، با اونایی که اینقدر از فدرالیسم صحبت میکنن، حقیقتا اینا دو دستن آقا وحید. دسته اول اینا وابستن، دسته دوم کسانی که نمیتونن کاری انجام بدن و بالاخره تنها کاری که میتونن انجام بدن این فدرالیسمی که هم ایران شهری‌ها راضی باشن، هم ملتشون، بعضی از ملتشون راضی باشه. اما
فدرالیسم اگر یه نمونه ازش بیاریم، 2 تا نمونه داریم در قرن 21 و 20. در قرن 21 فدرالیسم روسیه است. این فدرالیسم روسیه است، مردم چچن رو به خاک و خون کشید. فدرالیسم بود. ولی وقتی موضوع امنیت ملی روسیه در خطر بود، ملت چچن را تارومار کردند، از بین بردن. در یوگسلاوی هم چیزی شد. یوگسلاوی فدرالیسم بود و فدرالیسم اجرا میشد، نه اینکه مطالبه میکردن، اجرا میشد در یوگسلاوی. آیا من این بارها اینو گفتم، ولی ملت بوسنی هرزگوین این فدرالیسم نتونست از اونها حمایت کنه، تارومار شدن. عکسش هم هست آقای وحید. حکومت مرکزی هلند را در نظر بگیریم، چطور با چه روشی داره حکومت میکنه و ملت هلند چطور زندگی میکنند. موضوع ما جناب آقای وحید، من گفتم مشکل ما با ایران شهریا مشکل هویت است. بمانیم یا نمانیم، موضوع این دموکراسی اصلا غیر قابل پیاده است در این منطقه. فارس ها اقلیتند و به خاطر همین برای به بقا ماندنشون هر کاری که از دستشون میاد انجام میدن. به نظر من موضوع دموکراسی و فدرالیسم و تعیین سرنوشت و این چیزای حقیقتا که اصلا در خود اروپایی ها پیش نرفت، اصلا نباید در موردشون بحث کرد. باید دنبال یه نیرویی باشیم که بتونیم حقیقتا به اینا نه بگیم تا اونا رو به طرف کجا؟ به طرف یک میزگرد نهایی بکشیم. وقتی اینا پای میزگرد اومدن، باز هم میگم میزگرد اومدن، اون وقت میتونیم در مورد مسائل زیادی با آنها صحبت کنیم. ما مخصوصا اهوازی ها نمیگیم که موضوع اقتصادمون با فارس ها در عرض 2 ماه حل میشه. نه، اونا با ما هم مرزن از طرف شیراز و نمیتونیم از نظر امنیتی از اونا مثلا در عرض 2 ماه همه چی حل بشه. یه سری چیزای زیادی داریم که با اینا شاید 7-8 سال و 6 سال بعد از استقلال اهواز طول میکشه تا مشکلاتون با اونا حل کنیم. به خاطر همین به اینا میگیم، به حضرات میگیم الان شروع کنیم بهتره تا 10 سال دیگه شروع کنیم. بسیار معذرت میخوام خانم بندر، طول کشیدم میکنیم. البته ببخشید، با عرض پوزش من کوتاه واقعا نفهمیدم. جناب رفیق مبارزمون صلاح ابوشریف هستن، خوش آمد میگم. من همین الان عکسشون رو دیدم و دیدم توی روم هستن. خیلی خیلی خوش آمد میگم و خیلی خوشحالم از حضورشون. بسیار سپاسگزارم خانم بندر. یک لحظه آقای صلاح تشریف بیاریم بالا، هندریز کنین که من شما رو ببینم. هرچی میگرم آقای جمال پورکری ندیدمشون. با عرض پوزش آقای ابوشریف بالا جناب هستن. ابوشریف هستن. آقای ابوشریف هستم. بله آقای شریف. من شنونده هستم رفیق. با سلام به شما خیلی خوش اومده و آقای ابوشریف. سلام و عرض همراهان ادب گرامی دارم. که در حال الان صحبت میایم هستن و خدمتتون. عزیزان حتما خارج. من شنونده هستم. ببخشید که دیر شد. بیایم خدمتتون دوستای عزیز. آقای بلند بلوچ، آقای بلوچ یوکی و جناب آقای وریا و جناب آقای هرش، لطفاً سوالاتون رو بفرمایید کوتاه و مختصر که دوستان یادداشت بکنن. آقای پانالیستای عزیز یادداشت بفرمایید. بعد از اون میریم خدمت آقای ابوشریف که وقت بیشتری در اختیارشون قرار بدیم. آقای بلند تشریف داری؟ بله هستم. با سلام و عرض ادب خسته نباشیم به آقایون خانوما در بالا و همچنین به شنوندگان در پایین. بخشی من فارسیم زیاد خوب نیسته ولی سعی میکنم که هر چی که این مدت به زور یاد گرفتم بتونم اون سوالی که ذهن منو مشغول کرده بتونم از شما آقایون مسئولان که اون بالا هستید یا رهبران اون سازمانات و تشکلاتی که دارید، بلوچ و کرد و عرب، همه تون این سوالو به توجه همه شما هستش. این سوال خیلی ذهن منو مشغول کرده، میخوام اصلا روشن باشه برای امروز برای من. اینکه اگر مثلا در آینده ایران، این آینده نگریه، خب بخشی از سوال منو آقای الان جواب دادن ولی خب میخوام یه خورده بیشتر شکافته بشه. اینه که اگه در ایران یه حکومت مثلا قانون مدار و که احترام بذاره به
قانونهای حقوق بشری و جامعه جهانی مثلا یه سر کار بیاد و کسانی که مثلا امروز تمامتها هستند یا همون گفته شماها ایران شهری ها رو سر جای خودشون بنشونه و به حقوق و خواستهای بقیه احترام بذاره، مثلا حقوق بلوچا، عربا و غیره اون احترام بذاره، آیا شماها منفعت بلوچا رو، کردا رو، عربا رو و بقیه رو در ادغام با اون حکومت میبینی یا در جدایی از آنها؟ ببین این سوالو دوستمون جوابشو داد، ولی ببین تو این شرایطی که ما امروز داریم زندگی میکنیم، مخصوصا تو این دورانی که ما با این شواهدی که در دستمونه و علائمی که هم در حال حاضر ما میبینیم، کشورهایی که مثلا در منطقه هستن و در جهان هم میبینیم، اینه که این کشورها خیلی بزرگند و به خاطر مسائل و منافع اقتصادی و سیاسی و نظامی خودشون اینا در سعی در گسترش سرزمین‌های خودشون هستن و کشورگشایی میکنن. خب معلومه که اینا چشمشون به اون کشورهای کوچیکی که ما میخوایم در آینده داشته باشیم چشم طمع خواهند دوخت و حمله خواهند کرد. کوتاه بفرمایید ممنون میشم. آقای بلوچ ممنون میشم ازتون اگه کوتاه بفرمایید. باش تموم کردم. یه لحظه. خب اون موقع شما فکر میکنید جامعه جهانی مثلا میاد به کمک ما؟ یه مثالی هست ما میگیم که گربه به محض رضای خدا موش نمیگیره. خب اون موقع فکر نکنم این کشورها بیان به کمک ما، مثل که به کمک کوسوو و نمیدونم این جاهای دیگه رفتن. دیدید مثلا تو کردستان خود کردا موقعی که چیز کردن به اصطلاح میخواستن استقلالشون رو خودش عقب کشیدن آخرین لحظه، به خاطر دیدن که به نفع ملتشون نیست. آیا شماها اینو به نفع ما میبینید، به نفع مثلا بلوچا و کردا و عربا، یا اینکه این به اصطلاح قیمتی که ما باید پرداخت کنیم حتی به قیمت نابودیمون؟ ممنونم اگه بتونید اینو ممنونم ازتون. مثالتون واضح و روشن. دوستای پنلیست لطفاً یادداشت بفرمایید. آقای وریا شما هم لطفاً سوالتون کوتاه مختصر بفرمایید. قربان آقای وریا تشریف دارید؟ بله بله. لەگەڵ سڵاو و ڕێز لێرە دیارە من جێ هەیە کە 92مین ساڵ ڕۆژی سەردار ڕەهبەر اسماعیل ئاغا سمکۆ نەمر لە هەموو ملەتی کوردستان ڕێگەی هەمیشە بەردەوامە و لە دڵی هەموومانە هەیە و هەرگیز ئەو ڕێگەیە لە لاڕیا ناچێت. سەلام و درود دوستان عزیز، ممنون که منو به این کنفرانس دعوت کردی. یا اینجا جا داره از سردار اسماعیل آقا سمکو 92مین سال روز ترور توسط حکومت رضا پالانی تسلیت بگم و هرگز ما فراموش نمی کنیم که بزرگان ما را همیشه با عوام فریبی ترور کردن. اینجا من سوال خاصی ندارم، میخوام به یه موضوع خیلی کوتاه اشاره بکنم. اینه لطفاً که خیلی کوتاه آقای وریا، لطفاً خیلی کوتاه. بله خواهش میکنم. سالهاست که ثروت و منابع ما رو دارن غارت میکنن، از نفت و گاز و طلا و صدها منابع زیرزمینی، و تا این روزه با زور اسلحه ملت ها رو به اسارت گرفتن و ظلم و زور میکنن به مردم و ثروت دیگر ملت ها رو دارن غارت میکنن. من بهتره بگم که امروزه ملت ها بیدار شدن و دیگر اجازه مفتخوری و غارت ثروت رو نخواهند داد. ممنون هستم. من سوالات زیادی ندارم چون نمیخوام وقتتون رو بگیرم. از شما ممنونم از اینکه وقت رو در نظر گرفتی. آقای بلند تشریف داری؟ آقای بلند بسیج من میرم پایین. ممنونم که به من وقت دادید. آقای بلند تشریف دارید؟ ممنونم. بله شما بله. ممنونم. درود بر شما. ببخشید من اسم شما رو اشتباه خوندم. آقای بلند بلوچ بفرمایید. معذرت میخوام. نه خواهش میکنم. درود میفرستم بر ملت عرب، ملت کرد و ملت بلوچ. خواستم بگم که در جواب دوستمون که گفت که اگه
راجع به اینکه بلوچا اقدام بشن ادغام بشن، بلوچ و کرد و عرب با حکومت فارس. باید بگم که هر کدوم از این ملل‌های غیر ایرانی تاریخ‌هایی دارن، مخصوصا حالا وارد بقیه بحثا نمیشم، مخصوصا ملت بلوچ تاریخش یعنی قدمتش به 9000 سال یا بیشتر، حالا کاری ندارم دقیقشو نمیدونم، قدمت داره و تا به امروز که تحت استعمار هست پابرجا مونده این سرزمین و رمز پیروزی ما تا به امروز که این خاک رو نگه داشتیم. حالا درست امروز تحت استعماریم، همون وطواجهی و وطمستری بوده، یعنی دست خود ملت مردم بوده، اتحاد داشته. و در آخر خواستم تشکر کنم از جناب آقای سرخوش بابت زحماتش، بابت فعالیت‌هاش که باعث بیداری در ملت بلوچ شده و امروز شاهد هستیم که رژیم جمهوری اسلامی که یک رژیم جعلی حاکم بر سرزمین ما هست، از اتحادی که هست بین مللی که در تلاشن تا سایه استعمار رو از سرزمین خودشون کوتاه بکنن، رژیم به سطوح اومده و در تلاش تا این اتحاد و این بیداری مردم رو سرکوب بکنه. تشکر میکنم از جناب مهیم سرخوش و درود میفرستم به همه شما ملت عرب، ملت کرد و ملت بلوچ. درود که بر شما دوست عزیز، درود بر شما، درود بر بلوچای عزیز غیور. پنالیستای محترم لطفا این سوالات رو پیش خودتون یادداشت بفرمایید. میام خدمتتون. البته هر کدوم از شما میتونید یک سوال رو جواب بدین. بعداً آقای ابوشریف سلام و عرض ادب و بسیار آقای بلند شما تشریف بریم پایین، ممنون میشم چون مایکتون اذیت خواهش میکنه. میکنم. درود بر شما، خدا نگهدارتون. خدا نگهدارتون. آقای ابوشریف سلام و عرض ادب، بسیار خوشحالم که شما تشریف آوردید. بازم عذرخواهی میکنم، من صدام گرفته است، مریضم، شما خودتون میدونی. مایک در خدمتتون، واسه شما مایک آزاده، وقت هم نیست قربان، بفرمایید. تشکر. بسم الله الرحمن الرحیم. اجازه بدین من درود بفرستم به همرازمان گرامی جناب آقای جمال، کاک جمال و آقای عارف کعبی و جناب آقای سرخوش، به تمامی رهبران، کادرها و اعضای سازمان‌های ملل تحت اشغال ایران و عزیزانی که حاضر هستند و تشکر بکنم از پنلی که دوستان گذاشتن. واقعا پنل بسیار بسیار مهم و بجاست و در شرایط بسیار مهمی که همه از آن آگاه هستند. همرازمان، مسئله استقلال دولت‌های تحت اشغال یا ملت‌های تحت اشغال ایران مسئله بروز جغرافیای سیاسی ایران است، یا اون چه به جغرافیای سیاسی ایران می‌نامند، خصوصا بعضی از کشورها که اصلا ما قبولش نداریم. نه چیزی به نام ایران قبول داریم و نه خودمون هیچ وقت ایرانی ندونستیم. امروز چنان این شوونیسم‌های فارس به وحشت افتادند از استقلال طلبان، از پرچم‌های اهواز و کردستان و آذربایجان و بلوچستان که سر به سر میزنند، در واقع هراس دارند، وحشت دارند از اینکه پرچم اهواز رو در جای جای اهواز ببینند، از اینکه پرچم آذربایجان، کردستان، بلوچستان رو در جای جای بلوچستان ببینند. هر جا بلوچی هست اونجا استقلاله، هر جا کردی هست اونجا دولته، هر جا اهوازی هست اونجا در واقع بروح به دم نفدیک اهواز میشنوند، هر جا آذربایجانی هست اونجا هرای هرای من ترکم میشنوند. اینا به وحشت افتادند. نه تنها از استقلال طلبان به وحشت افتادند، بلکه حتی از امثال خودشون که به نوعی پرچم اهواز رو در کنار خودشون خواهند داشت، در واقع در پیشاپیش خودشون خواهند کشید به عنوان فدرالیسم یا به اصطلاح مراحلی از این قبیل، از اونام نیز به وحشت افتادن. از هزار قسم هم بخورن که بابا ما استقلال طلب نیستیم، بازم از اونها وحشت دارن، چون جهان رو به پیشه، چون ما رو به پیشیم، چون ما رو به تأسیس دولت داریم حرکت میکنیم، چون دولت‌های ما در واقع اونها دور میبینند ولی ما خیلی خیلی نزدیک میبینیم که کردستان آزاد و مستقل پاپرجا خواهد بود. اهواز
دولت اشغالی اهواز که در واقع خود حتی ایرانی ها هم سفارت داشتن در محمره و در شهر اهواز اشغالی کنسولگری داشتن فارس ها، اونها به وحشت افتادن که این دولت ها مجدداً در واقع استقلال و سیادت خود را و شرعیت خود را خواهند داشت. ما به عنوان سازمان های استقلال طلب که تا دیروز در واقع از هم جدا با دشمنی قدار که از اختلافات میان ملت ها استفاده می کرد، با کمک بعضی از کشورهای منطقه و با کمک بعضی از سرمایه‌داران جهانی و کشورهای امپریالیستی، امروزه دارن میبینن که این اختلافات رو ما پس گذاشتیم، رد کردیم. یا کرد داره میگه که من برای آذربایجان مبارزه میکنم، یا ترک آذربایجانی میگه من برای کرد مبارزه میکنم، یا عرب اهوازی میگه که من مشکلی با کرد و با بلوچ ندارم و مشکل اساسی من اشغالگرانه، مشکل اساسی من مرزهای پوچ و بیهوده‌ای یا استانهایی که رژیم اشغالگر ایران بعد از سال 1936 به وجود آورد هیچ معنایی برای من از لحاظ تاریخی نداره. هر چقدر کوچوندند، هم چقدر آدم آوردن از این ور و این ور، ما چنان آگاهیم که میدونیم این مهاجرت ها، این جغرافی سازی ها، این ملت سازی ها، این استان سازی ها تنها و تنها برای فتنه و به همزنی ملت ها وجود آمدن 100 سال گذشته و هیچ ارزش و اعتباری ندارن. هر استانی به هر نامی بعد از سال 1936 به وجود آمد از طریق ما، حداقل ما اهوازی ها، هیچ شرعیتی نداره. این چیزایی که اصلا توسط قانون اشغالگران وجود آمده. در نتیجه هر قانونی در اهواز یا در سرزمین های دیگه اشغالی وجود آمده بعد از اشغال اعتبار و شرعیتی نداره، چون کردها اونو وجود نیاوردن، آذربایجانی ها اونو وجود نیاوردن، بلوچ ها اونو وجود نیاوردن، ترکمن ها همچنین یا اهوازی ها همچنین. این قانون اشغالگران است. در نتیجه هر آنچه باطل است بر اساس باطل بنا شده باطله. اشغال از اساس باطله. از بین بردن ملت عرب، کرد، بلوچ، ترکمن و ترک آذربایجان از اساس باطله. ما به این افتخار میکنیم که تا حالا زنده ایم با چنین رژیمی صفاک، ددمنش، خونخوار، ارتجاعی، تاریخ پرست، ضد بشر، که اپوزیسیونش ضد بشره، چه برسه به خودش که اسلحه داره. بس از من همه صحبت عزیزان رو نشنیدم، در واقع سوالها رو نشنیدم، ولی تا جایی من متوجه شدم که دوستان در مورد دموکراسی صحبت بکنن. دوستان همرزمان، دموکراسی یک شمشیر دو سره است. برای ملت‌های آزاد لازمه و ضروریته، ولی بعضی از استعمارگران، بعضی از اشغالگران با همین سلاح به کشتن دیگران میروند به نام‌های مختلف. آدم‌های وحشی هست اونجا، ما میریم به اصطلاح استعمار میکنیم، نمیدونم عقب مانده هست ما میریم دموکراسی میبریم براشون، عقب مانده هستن و غیره. ولی در حقیقت ما داریم برای دموکراسی مبارزه میکنیم، برای انسانیت مبارزه میکنیم، برای برپا کردن دقیقاً اعلامیه جهانی حقوق بشر ما مبارزه میکنیم. ما بارها شده با مسئولین کشورهای اروپایی، آمریکا شمالی و غیره نشست و برخاست داشتیم. صحبت از آزادی و دموکراسی بود، صحبت از زن بود، صحبت از دین بود، صحبت از نمیدونم دیانت‌های مختلف، اقلیت‌های دینی بود و غیره. خب ما بهشون گفتیم بله همه اینا حقه، ولی مگه اونجا میلیون ها آذربایجانی، میلیون ها عرب حق ندارن آینده خودشون رو تعیین بکنن؟ خب چرا ما به فکر به اصطلاح چند هزار زردشت یا چند هزار مسیحی یا چند هزار مثلا سنی یا چند میلیون سنی هستیم، ولی هیچ وقت به فکر 70% ساکنان جغرافیای سیاسی به اصطلاح ایران هیچ وقت نپرسیدین از خودتون که آیا اینا میخوان در چیزی به نام ایران، زندانی به نام ایران زندگی کنن یا خیر؟ در نتیجه دولت حق ماست، لزومی هم نداره ما از کسی اجازه بگیریم برای دولت داشتن. کدام کشور از ملت‌های تحت اشغال ایران اجازه خواسته تا مثلا آمریکا به وجود بیاد؟ این مردم آمریکا بودن که خواستن دولت آمریکا از انگلیس و دیگر اشغالگران آزاد بشه، دولت آمریکا رو وجود آوردن. آمریکایی که امروز خودش اشغالگره.
در نتیجه این مبارزات و وحدت ملی ملت هاست که وجود آورنده دولت های مستقل و پایداره. خب ما امروز فهمیدیم که قدرت ما کجاست. قدرت ما متحد شدن با ملت کرده، متحد شدن با ملت بلوچه، با اتحاد ما با ترکای آذربایجان و ترکمنستان و دیگرانه. هیچ رژیمی دیگر یا اپوزیسیونی دیگر رو ما باور نداریم. هر وعده‌ای بخوان بدن لزومی به وعدهشون ما نداریم، لزومی به در واقع این که بیان بشینن نداریم. کشورهای جهان هم اگر بخوان این رژیم رو ساقط بکنن خود خوب میدانند که بدون ما نه این رژیم ساقط خواهد شد و نه به منافع اقتصادیشون در این جغرافیا خواهند رسید. امروز هنوز ما آمادگی کامل نداریم. فردا اگر ما آماده کامل داشته باشیم و نیروهامون رو عملا در کنار هم قرار دادیم، حتی یک قطره نفت یا گاز یا ثروت‌های دیگه از این جغرافیا خارج نخواهد شد، یک قطره حتی. اون وقت خواهند دید که چه کسانی صاحب اصلی این سرزمین ها هستند و با چه کسانی باید بشینند و در مورد آینده این سرزمین ها صحبت بشه. بارها شده از ما خواستن با اپوزیسیون فارس بشینیم، ما رد کردیم. خیلی از به اصطلاح کنفرانس هایی که میشه به دنبال اپوزیسیونی هستن که حداقل 51% رو در کنار آنها داشته باشن که بتونن رقمی در برابر رژیم باشن. نتونستن. چرا؟ چون نیروهای اصلی ملل تحت اشغال در اون جلسات نبودن و در واقع اونها رو باور نداشتند، چون شرایط ما در واقع اعتراف رسمی این دولت ها، نه ایرانی ها، هیچ اعترافی ما از این ایرانی ها قبول نداریم، هیچ باور نداریم به اینا چی میگن چی نمیگن. البته اولین باورمون به قدرت‌های ملی خودمون هست، وحدت ملی در داخل اهواز، وحدت ملی در کردستان، آذربایجان و دیگر، و بعد از آن وحدت میان ملت‌های تحت اشغال ایران هست. من از همه خواهش میکنم، از عزیزانی که میپرسن، از عزیزانی که جواب میدن در مورد مرزها، این سوال‌ها و این جواب‌ها رو کنار بذارید. صحبت از وحدت بشه، صحبت از مبارزه مشترک بشه، صحبت از جنگ همه جانبه با اشغالگران بشه و هر کس که حامی این اشغالگران است، چون رژیم به دنبال بهانه است و همیشه میتونه به اصطلاح فتنه به وجود بیاره میان ملت ها در مورد مسائل مختلف. نقشه های مختلف داره میکشه. کردستان رو تا محمره رسونده، اهواز رو تا اون ور به اصطلاح میاناب رسونده، از اونجا آذربایجان رو رسونده به اون طرف دنیا. اینها بیشتر کار اطلاعاته که ما اصلا گوش نمیدیم به این مسائل و قبولشون هم نداریم، چون در این با سازمان های کار میکنیم که میدونیم و تعهد متقابل داریم نسبت به جغرافیای هم دیگه، ملت های هم دیگه، و میتونیم و قادریم با مسئولیت ملی بدون اینکه حتی یک ذره از کردستان کم بشه یا یک ذره از خاک اهواز کم بشه، میتونیم در کنار هم بشینیم و تفاهم برسیم و مسائل ملی و مرزی رو حل بکنیم. من 100% به این باور دارم که در میان ملت اهواز و در میان ملت کرد و ترک و ترکمن و بلوچستان چنان مسئولینی هستند که با مسئولیت برخورد میکنن با مسائل که همه مشکلات و پیچیده ترین مشکلاتی میتونن حل بکنن بدون مراجعه حتی به هیچ سازمان بین المللی. چون ما ده ها سال است که خون دادیم، ده ها سال است که رنج کشیدیم و چنان آزاده ایم که میدونیم در بلوچستان چی میگذره، میدونیم در کردستان چه خونی جاری است توسط اشغالگران فارس و میدونیم در آذربایجان چه میگذره و هیچ وقت این آزادی رو مفت گیر نخواهیم آورد که دوباره بیایم و هم دیگه رو از بین ببریم. من خیلی ممنونم این اجازه رو به من دادید که من در لابلای صحبت‌های عزیزان صحبت بکنم. پیروز و موفق باشید. زور سپاس. درود میفرستم به ملت عزیز و همرزم کرد، بلوچ، ترکمن، ترک آذربایجانی و عزیزان حاضر، جمال رفیق و همرزم گرامی جناب کاک جمال و اخی العزیز استاد عارف الکعبی و برادر و همرزم گرامی من جناب آقای سرخوش. درود میفرستم به همه عزیزان حاضر و من مرخص میشم از عزیزان اگه سوال خاصی از من نباشه. درود بر شما ابو شریف عزیز.
بسیار سپاسگزارم آقای ابوشریف که تشریف آوردید و با سخنان مجلس ما را بفرمایید آقای دکتر. اگر میشه با اجازه برادران آقای کامرانی یه چند دقیقه بهش بدید. حتما چشم. آقای ابوشریف بسیار سپاسگزارم از حرفاتون. بله، ما هیچ اختلافی نداریم. اگر اختلافی داشته آقای باشیم ابوشریف سوال داریم، بمونید نرید. آقای ابوشریف من سوال رفتش. دارم. کجا رفت؟ میاد الان زنگ میزنم میگم برگرد. الان بهش زنگ میزنم میگم برگرد. سوال داری تا بمونید. نه الان برش میگردم. باشه. آقای سلام و عرض ادب. خیلی خیلی خوشحالم که تشریف آوردید. بسیار خوشحالم تشریف آوردید و در خدمتتون هستیم. با اجازه آقای احمد، آقای طاهر، حتما میام خدمت آقای عمر با آقای طارق. با عرض پوزش من میرم خدمت آقای صالح سلام بهشون بدم، حتما میام خدمت شما حضارای عزیز. آقای صالح بفرمایید. سلام عرض ادب خدمت همه دوستان همرزمان، دوستایی که واقعا دلم تنگ شده بود برای همه‌تون. خیلی وقتی که فیزیکی نمیتونیم همدیگه رو ببینیم و تشکر میکنم از دعوت جناب آقای دکتر عارف الکعبی و دوست عزیزمون جناب آقای جمال پورکریم و بقیه دوستان. واقعا باز هم معذرت میخوام از اینکه نتونستم به صورت فیزیکی در کنفرانس حضور داشته باشم، به خاطر اینکه در اروپا نبودم. ولی زحمتی که شما کشیدین، موفقیتی که شما به نام ملت هامون در واقع به دست آوردیم و در پارلمان اروپا صدای ما هم شدیم. وقتی یکی از شما عزیزان در یک جایی هستین، در کنفرانسی هستین، من خیالم راحت است. شخصا میدونم که همون حرفایی که من اگه خودم حضور داشتم، همون حرفا رو شما به نفع احسن خواهید زد و از این جهت موفقیت شما را موفقیت همه ما میدونیم. هم موفقیت آذربایجان میدونم، کردستان میدونم، عربستان میدونم و یا الاهواز و همینطور بقیه ملت ها، ترکمن، لور و بقیه ملت ها. واقعا کنفرانس بسیار مهمی بود. تریبون رسمی، تریبونی که میتونه صدای ملت هامون باشه. میدونی که ما سال هاست که با هم داریم مبارزه میکنیم و اعتقادی به این اپوزیسیون های ساختگی فابریکیتد نداریم. ما اینها رو بارها در تریبون های مختلف، در همون بروکسل، در همون پارلمان اروپا، جاهای دیگه، در نیویورک، با بعضی از دوستا که فرصتشو داشتیم با هم باشیم مطرح کردیم. حدوداً 5 سال پیش بود که همین مسئله ائتلاف ملت ها رو من در یک مقاله هم نوشتم. اینجا جا داره که یادی کنیم از دوستان در بندمون، جناب آقای حبیب جب، جناب آقای حبیب چب که گرفتار شد و همینطور دوستای در بند دیگه که با هم در جمع‌های مختلفی بودیم، دنبال شکل دهی ائتلاف ملت ها بودیم. یعنی ما اعتقادی به این ائتلاف های روزنامه‌ای که با اتکاب کودتای رسانه‌ای هر روز سبز میشه، درست میشه، اسم عوض میکنن، یه روز اسمشو میذارن نمیدونم کنگره فلان، فردا اسمشو میذارن مجمع گذر، بعدن تصمیم، بعدن یه اسم دیگه خواهند گذاشت. اینا برای ما هیچ اعتباری نداره. اون چیزی که اصله، اون چیزی که ذاتیه و بومیه، دست میذاره رو زخم واقعی ملت‌های ما، همین مبارزات ملت‌ها هستش. من معتقدم ما باید این نکته رو اینو تقویت بکنیم، در کنار هم باشیم و اپوزیسیون واقعی هم همین ائتلاف ملت هاست. حالا من میگم ائتلاف ملت ها، ممکنه یه اسم دیگه هم، مهم نیست اسمش، مهم اینه که ملت ها سرنوشت در واقع این منطقه رو، ملت های خودشون رو تعیین بکنن. بعضی از اختلافات هم هستش، ما نمیتونیم اینو بزرگ کنیم، نمیتونیم کوچک کنیم، ولی میتونیم روی اون با منطق، ابجکتیو، با اتکاب حقوق و شایستگی های ملت هامون، روش ها و متد های مدرن در واقع
در واقع ابتکارش رو به منصه ظهور برسونیم و به صورت مسالمت آمیز اختلافاتی که بین ملت ها توسط همین سیستم استعمارگر شکل گرفته به وجود اومده از بین ببریم. این اختلافات نباید مانع همکاری ما بشه. این بسیار مهم هستش و من معتقدم که دوستایی که اینجا هستن به اندازه کافی تجربه و دلسوزی و روحیه حق طلبی دارن که این مسائل را به راحتی حل کنن. مثلا من هیچ وقت منکر این نبودم که اختلافات ارضی بین آذربایجان و کردستان هست، اختلافات ارضی بین کردستان و یا اهواز هست. خب اینا مسائلی هستش که به وجود اومده، رو دست ما گذاشتن در واقع، ولی وظیفه ما شناسایی درست اینها و به موقعش و پیدا کردن یک راه حل منطقی عادلانه و مبتنی بر در واقع تئوری ها و نظریه های مدرن امروزی است که در این مورد هم بنده یه مقاله سال 2017 نوشتم. نظریه استعمارزدایی فقط در واقع کاربرد نداره بین اختلاف ارضی بین کردستان و آذربایجان، این میتونه مورد بهره برداری قرار بگیره بین همه ملت هایی که داریم در مورد اختلافات ارضی که ممکنه داشته باشد. اینها مسائلی هستن که من مطمئنم که همه ما تواناییمون بیشتر از اون مرکزگراهای توتالیتر خواه هستن که من روند و اینطوری میبینم که به مرور زمان ما به همه این مشکلات غلبه خواهیم کرد. نمونش را عرض کنم خدمتتون، در انتفاضه تموز ملت اهواز دقیقاً 1 سال و چند روز پیش که به میدان اومدن، من شخصا به عنوان رهبر حزب مرکزی آذربایجان تمام تلاشم را کردم که به عنوان ملت آذربایجان در کنار ملت برادر اهواز باشیم و دیدیم که نه در بیانیه، نه در ابراز همبستگی سیاسی و معنوی، بلکه در خیابانها ملت ما در واقع یکی شد. این همبستگیشون یه نمونه شد واقعا در چشم، یه خاری هم شد در چشم مرکزگراهای استعمارگر که به شکل آذربایجان الاهواز اتحاد نمود و بروز پیدا کرد و من آرزو دارم که این شکل از همکاری رو تسری بدیم بین ملت ترک آذربایجان و ملت کرد کردستان، ملت عرب اهواز، ملت بلوچ بلوچستان، ملت لرستان، ملت ترکمن صحرا و امثال هم. و اگر خوب کار کنیم، از فرصت‌ها استفاده بکنیم، این ائتلاف واقعی رو میتونیم شکل بدیم. و این کاری که شما در پارلمان اروپا کردین، من شخصا این رو در همین راستا ارزیابی میکنم و مطمئنم که ثمراتش به همه ملت‌های ما خواهد رسید. یک بار دیگه تشکر میکنم از زحماتتون، آرزوی موفقیت دارم، در کنار شما هستم. ببخشید که ما امروز یک اتاقی برای تلویزیون آزنیوز تیوی داریم که من باید اونجا باشم در ارتباط با توییتی که سفیر اسرائیل در آذربایجان در باکو در مورد تبریز یه توییتی زده، بعد سفیر ایران سید عباس موسوی یه توییت دیگه زده و سفیر اسرائیل را تهدید به قتل کرده که وزارت خارجه اسرائیل هم بهش واکنش نشون داده و تمام مدیای اسرائیل، آذربایجان، ترکیه، جاهای دیگه هم پوشش دادن اینو. به خاطر این من تو این اتاق دیگه هستم، یه چند تا مهمون اسرائیلی هم داریم اونجا که یه مقدارم اتاقم متلاطمه، باید اونجا باشم که وضعیت رو کنترل کنم. برای همین والا دوست داشتم که از همون اول، یعنی همون لحظه که شما اتاق باز کردین، در خدمتتون بودم و تا آخر. متاسفانه شرایط امروز اینطوری، منتها در فرصت‌های بعدی در خدمتتون حتما خواهم بود و معذرت میخوام از دوستایی که فرصت اونها رو گرفتم و من صحبت کردم.
حرفم تمامه، در خدمتتون خواهم بود. بعد از چند دقیقه من مرخص میشم از خدمت. جناب صالح ممنون. کامران، بسیار سپاسگزارم که از اینکه تشریف آوردید، با سخنانتون دلمون رو شاد کردید. امیدوارم در راستای همکاری ملت‌های تحت ستم پان ایرانیزم ما بتونیم در یک راستا و در یک زمینه همکاری داشته باشیم و قطعا ما ملزوم هم هستیم و محکومیم به همکاری. و اگر اختلافی هم باشه، همینطور که شما هم اشاره فرمودین، اختلافی هم باشه، با منطق و با درایت و با لوژیک میتونیم اختلافاتمون رو حل کنیم. و من خودم شخصا معتقدم که مرزها رو باید برداشت و ما با حق حاکمیت همدیگر و به رسم شناسی حق حاکمیت همدیگر در کنار هم مثل برادر و خواهر زندگی خواهیم کرد. جناب احمد، بسیار معذرت میخوام که دیر آمدم خدمت شما. سلام و عرض ادب و ما خدمت شماست. بفرمایید. با سپاس و سلام و تحیات و همگان. عرض شود ما ملل غیر فارس و تا حدی ملت فارس که در واقع یک مفهوم گنگ و نامشخصه، همگی گرفتار رژیم هستیم که مدعی جمهوری اسلامی که نه جمهوری و نه اسلامی، در واقع یک رژیم فقه‌گراست، فقه‌گرای پلید. این رژیم و به اصطلاح اپوزیون ایران شهری و خارج نشین میراث‌خوار همان رژیم پهلوی است و چند اسطوره‌ای که در آن زمان ترویج میداد که در اصل اسطوره‌ها در آن زمان ایران دارای یک ملت است و یک زبان که این خود یک دروغ بزرگ است. ایران، ملت ایران اصلا وجود نداره، بلکه جامعه ایران ممکن، یعنی مردمی در این سرزمین زندگی میکنن که میشه گفت که جامعه ایرانه که متشکل از چند ملت: کرد، بلوچ، آذری، عرب و الی آخر. در مورد مرزها نباید از همکنون یعنی حساسیت نشون داد و با اون دامن زد. این میراث همون رژیم پهلویه که مثلا آذربایجان را به 3 استان تقسیم کرد. آذربایجان آذری ها را قاطی کردها کرد و کردها را قاطی آذری ها کرد. همچنین جزئی از استان عربستان اهواز را جدا کرد و به استان ایلام که همون ایلام اهواز ملحق کرد. همچنین در سیستان بلوچستان، سیستان و وارد قاطی بلوچستان کرد که هیچ سنخیتی با هم ندارن. مثلا در 3 سال پیش قبل از اکتشاف نفت 90% ساکنان الاهواز عرب بودن. مثلا شهرهای غرب اهواز 100% عرب بودن. یک فارس اصلا تو خفاجیه و بستان و حبیزه وجود نداشت. این مشکلی که حالا خب میبینید که کلی اقوام دیگه اومدن دیگه بعد از اکتشاف نفت و صنعت نفت و فلان. حالا این مشکل بزرگی که حالا ما نباید از همکنون بهش دامن بزنیم و چه باید کرد و از این حرفا. باید یعنی تمام نیرو و اقتدار خودمون صرف ضرب زن به رژیم هست. یعنی من سوالم اینه که آیا این دیدگاهی که من مطرح میکنم درسته یا نه؟ و سپاسگزارم از تمام آقای. بسیار سپاسگزارم جناب آقای احمد. آقای طارق تشریف دارین؟ آقای طارق، سلام و عرض ادب. هستم خدمت. سلام و عرض ادب خدمت. سلام و درود بر شما دوستان مواعظ و سلام همچنین خدمت دوستان حاضر در پایین استیج. فی الواقع تمام صحبت‌های دوستان و کارشناسان محترم کردن. من واقعا باعث افتخارم هست که در بین کارشناسان حضور دارم. در چند نکته صحبت‌هامو خیلی خلاصه وای میگم. نکته اول کمال تشکر دارم از کمیته اجرایی
الاهواز آقای دکتر کعبی که و دوستان حاضر در کنفرانس جناب آقای پورکریم و بقیه حضار که در این کنفرانس تشریف داشتن و در این سطح این کنفرانس رو به صورت خیلی موفق با یک سری آتفیت یا اون یعنی خروجی این کنفرانس رو برگزار کردن که میتونه به عنوان یک برگه بنده در برگه زرین در مبارزات ملت‌های غیر فارس باشه، چون وجود ارتباط مهم با مراکز و مؤسسات بین المللی و حقوقی در سطح اتحادیه اروپا، کنفرانس پارلمان اتحادیه اروپا بسیار مهم هست و میتونه برگه یا ورق یا کارت بازی ما رو خیلی قوی تر بکنه در مقابل اپوزیسیون مرکزگرا. لذا این واقعا بسیار حرکت مهمی بود و امیدوارم که خروجی این کنفرانس یک اتاق فکر و یک اتاق نظریه پردازی ازش باشه که بتونن همونجوری که من شنیدم صحبت آقای کعبی گفت که یک کمیته یا یک کمیسیونی تشکیل میشه. امیدوارم که این کمیسیون اینکلودش باشه، یعنی یک اتاق فکر باشه، نظریه پردازا جمع بشن از تمام ملت‌های غیر فارس با همدیگه نظریه پردازی کنن، با همدیگه یک هماهنگی منسجمی و در راستای اجرای اون برنامه‌ها و اون پلن‌های مبارزاتی ملت‌های غیر فارس و احزابشون انجام بشه. نکته دوم اینه که خب نخبگانی که الان در سطح جامعه در میدان دارن عمل میکنن به هدایت و رهبری نخبگان خارج بسیار احتیاج دارن و نیاز دارن، چون هنوز که هنوزه من احساس میکنم اون هژمونی مرکز، هژمونی فارس با توجه به داشتن مدیای قوی و پول بیشتر و دسترسی به مراکز و انستیتوهای بیشتری از ما، هنوز که هنوز تونستن اون یعنی خط ارتباطی یا اون پل ارتباطی رو بین خودشون و ملت‌های ما داشته باشن. لذا خیلی مهم هست که ما بتونیم در سطح بالای آگاهی سازی و روشنگری کلایفیکیشن بیشتری داشته باشیم که بتونیم ملت‌های ما رو تا حدودی از این گفتمان نجات بدیم و به سمت گفتمان استقلال طلبی که تنها گفتمان آزادی بخش ملت ها سوق بدیم. من خلاصه میکنم چون وقت نیست واقعا تشکر میکنم دوباره، ممنونم که وقت دادید. خدا نگهدار. هستم داخل شما که هستین و تشریف آوردین و سخنان بسیار زیبایی. با آقای دکتر کعبی من به آقای با ابوشریف تماس گرفتم، ایشان برخواهند گشت و میان. آقای طاهر سلام و عرض ادب، من خدمت شما. من هستم کاک سردار، من هستم در متاسفانه رانندگی خیلی خوش اومدید. ببخشید شما هست رفرش نکردم. خیلی خوش برگشتید آقای ابوشریف. آقای طاهر بفرمایید. آقای طاهر. آقا من وقتمو میدم آقا صلاح، چون من مشغولم، تلویزیون دارم، هستم فقط از جناب علی خداحافظی کنم و دوستم. لطف کردم. بسیار سپاسگزارم. فقط جواب آقای ابوشریف میشنوم، خدمتتون هستم. بفرمایید. چشم، ممنونم. حتما آقای عمر و آقای زیا رو میگیریم اینجا، حرفاشو رو میشنویم، بعد از اون میریم خدمت دکتر کعبی که از ابوشریف، جناب ابوشریف سوال داشتن. آقای عمر بفرمایید، من خدمت شماست. خیلی دوست دارم سوالات دکتر کبیر رو. اولا قبل از هر چیز سلام خدمت تمام بزرگواران. خیلی دوست داشتم اول جناب آقای کعبی سوالشون رو بپرسن که بعد انشالله ما خدمتتون باشیم. باشه، ممنونم. آقا زیا شما اگه مختصرا اگه حرفی دارین شما حرفتون رو بزنین که من برم خدمت دکتر کعبی. آقا زیا تشریف دارین؟ دوست افغانمان مثل اینکه ایشان نیستن. دکتر کعبی سلام مجدد. آقای ابوشریف برگشتن، ما خدمت شما.
جناب آقای سردار، من فقط خواستم ابو شریف نگه دارم، سوالی ازش ندارم. دیشب داشتم با صحبت آقا میکردم. قبول نداریم. من گفت ابو شریف گفت واقعا کار داشت، گفتم آقا قبول نه ندارم، بابا، باید دیشب برگردی. من داشتیم صحبت میکردیم. وقتی جناب سردار به من زنگ زدن گفتن جناب آقای کعبی سوال داشتن از شما، گفتم خب خود آقای کعبی جواب بدن به سوالشون، چون همین جوابی که من میخوام بدم آقای کعبی هم خواهد داد دیگه. خواهش میکنم. من خدمت عزیزان هستم، البته خواهش می‌کنم. متاسفانه در حال رانندگی هستم، خیلی سخته برای من که بیشتر از این اشکال دیگه نداره، باشم. به امید خدا. اگه امر خاصی نیست من با مجددا از نه شما نه، شوخی کردم جناب آقای ابو شریف. خواستم سپاسگزارم. بمونید الان که وقتی کار دارید اشکال نداره، بعدا هم دیگه رو خواهش میکنم، خدمت همه عزیزان هستم. شب خوبی داشته باشید. بسیار سپاسگزارم آقای ابو شریف، موفق باشید، مواظب رانندگیتون باشین. ببخشید من گفتم باید برگردین و حد شام تشریف آوردین. بسیار سپاسگزارم. خواهش میکنم، شب خوبی داشته باشید. موفق و شب پیروز خوبی باشید. داشته باشید. دوستای عزیز، ما میریم مرحله پایانی. از هر کدوم از پانلیستا و دوستای مدیراتور، کاک آقای فرهاد، عمر، آقای سردار، آقای عمر صحبتاشو نکردم. آقای عمر، برمیگردیم به خدمت آقای عمر. بفرمایید، مایک خدمت شما. سلام و خسته نباشید به بزرگواران گرامی و کل کسانی که به سرزمین های خود، وطن های خود خدمت میکنن صادقانه. به احترام آنها من به قول معروف کلام اینی که خسته نباشید یعنی غیر از اون کلمه ای ندارم. و اینکه برگردم به تاپیکتون، من متاسفانه خیلی دیر این روم رو دیدم و نتونستم بیام استفاده بکنم، ولی صحبت‌های رو از اون چی که شنیدم تا الان در این دقایقی که اومدم، باید یک خواهشی بکنم به عنوان یک شهروند عرب اهوازی از کلیه کسان، نه فقط از برادران خودم در جریان سیاسی اهواز، از کلیه کسانی که صادقانه دارن به اوطان خودشون خدمت میکنن. ما باید الان از این فرصت ها برای رفع کلیه اشکالاتی که ممکنه در آینده برای ما سبب مشکل بشه، باید الان به قول معروف بدون رو درباسی خاتمه بدیم و با اطمینان به سمت گذر از این رژیم فاشیستی ایران شهری های فاشیست قدم برداریم. ما نباید دیگه در مبارزات خودمون منتظر سایبری های سپاه باشیم یا سایبری های فاشیست های ایران باشیم که بیان و بین مللی که الان با قدرت با هم متحد شدند خلل ایجاد بکنند. این رو باید بزرگان ما با صدور بیانیه پنجگانه، اون ملت‌های بزرگ، تمام اون چیزهایی رو که در خلاف اون چه که ما براش داریم مبارزه میکنیم انجام میشه در توییتر، در فضای مجازی، در تلویزیون ها، حتی در صدا و سیمای جمهوری خبیث ایران، باید بیاد تکذیب بشه. و من عمر اهوازی و باقی کسانی که به قول معروف، چون که ما به عنوان مستقل داریم کار میکنیم، نباید در کار ما خلل ایجاد بشه و ما مشغول یک سری شانتاژ بازی های سایبری های سپاه بشیم. یکی از اینها همین حدود هست. حدود باید ترسیم بشه، مهاجران باید مشخص بشن. اینکه انسانیت، بله ما هممون انسان هستیم و هممون هم شعور داریم که مانند یک انسان برخورد بکنیم، ولی اینکه بیایم مثلا با دشمنان خودمون که الان در من اهواز رو مثال میزنم، باعث قتل و غارت و فقر و فساد اون چی که در اهواز داره جاری هست توسط همین دشمنان داره میشه و دفاع از اونها بشه، این یعنی همکاری با دشمن. ما اینو از دوستان خواهش میکنیم، از این بزرگانی که الان در رأس امور ملت ها هستن، یکم به اصل ملت بپردازیم، به اصل عربیت اهواز بپردازیم، به اصل ترک بودن آذربایجان، به اصل کرد بودن کردستان و بقیه بلوچستان عزیز بپردازیم. اینکه فردای آینده استقلال اهواز باشه، بله طبعا ما مثل سیستم جهان برخورد میکنیم با اون مهاجران و آنهایی که به سرزمین ما، به احترام ما، به عربیت اهواز احترام بگذارن، در دو چشم ما قرار دارن. این رو بگیم که راحت داره. ولی اینکه بخواد با خباثت با ایران، با فاشیست های ایران همکاری بکنه و شانتاژ بازی در بیاره و باعث بشه که ما نظرمون معطوف بشه به این
کارهای خبیثشون. نخیر، ما اجازه نمیدیم، چون هدف ما خیلی بزرگتر از اینها هست. هدف ما اول سرنگونی رژیم جمهوری اسلامی ایران که با جمع شدن با ارهاب جهانی یک کشور ننگاور رو در منطقه به وجود آورده و باعث کشت و کشتار در منطقه شده، خصوصا در بین سرزمین های خودمون که یکی از بزرگترین مجزره های کشتارهایی که در قرن جدید انجام شد در شهر عزیز من معشور هست که عزیزان ما رو به طرز فجیعی در نیزارها به شهادت رسوندن و این هیچ وقت قابل چشم‌پوشی نیست و فراموش نخواهیم کرد این جنایات رو و باید مسببین جنایات به دادگاه‌های جنایت جنگی معرفی بشن و این کار شوخی بردار نیست که ما بخوایم از این جنایت‌ها به سادگی بگذریم. من این رو به عنوان نمونه آوردم در سرزمین‌های کردستان، در سرزمین آذربایجان، بلوچستان عزیز که ما شاهد هستیم که چگونه با اونهایی که ارتزاق میکنن با گلوله برخورد میکنن. اینها به سادگی نباید چشم‌پوشی بشه و ما به عنوان یکی از شهروندان اهوازی از کلیه اون چی که بزرگان ما تصمیم بگیرن برای ما حمایت میکنیم و پشتیبانشون هستیم و خیلی ممنون که توانستید رسما صدای ما رو به کل دنیا برسونید. خیلی ممنون. من عذر میخوام. بسیار سپاسگزارم آقای عمر، بسیار سپاسگزارم از سخنان شما. آقای زیاد تشریف دارین. آقای زیاد. بله سلام به همه دوستان مبارزین. من یک افغان هستم. امروز میهمان ناخواسته روم شما بودم. صدای هر یکتان شنیدم، بسیار برم خوشایند بود. هر آزادی خواه، هر مبارز در هر نقطه دنیا که باشه نور چشمم است و احترامش دارم. من من حیث یک افغان همیشه این مسئله را مطرح ساختیم، چون در نزدیکی ما برادران بلوچ ما هستند، چی در بلوچستانی که تحت سیطره ایران است، چی در پاکستان و حتی یک قسمت برادران بلوچ در افغانستان هم هستند که ساکنین اصلی هستند. من گفتیم که اگر روز دولت مستقل بلوچ در منطقه به میان میه، من من حیث یک پشتون از حقوق بلوچایی که در افغانستان دفاع خواهد کردم و خود گفتم که اینا حق دارن که چیز بکنن، یک دولت مستقل، یک کشور مستقل داشته باشه. همچنان از آذری ها، کرد ها و عرب هایی که در این سرزمین هم موجود است. هر کس حق داره من حیث که هویت مشخص خود را داشته باشه، تشخیص هویت داشته باشه و امیدوار هستم که شما هم یک روز به آزادی برسین. من حیث یک ژورنالیست یا خبرنگار افغان که با رسانه های اوج ارتباط دارم، ما گروپ هایی داریم، ما در خدمت هستم هر زمان اعلامیه هایی باشن، خبرهایی باشه در رابطه با منطقیتان که قابل عبور از فیلترهای جمهوری اسلامی نباشه، در قسمت نشر بیرون مرزیش امرای شما همکاری بکنم و با دوستا و رسانه های افغان و منطقه و را شریک بسازم. امیدوار هستم که یک روز شاهد آزادی همه اقوام و همه مبارزین و همه هویت ها در منطقه باشیم تا از هژمونی استعمار که واقعا منطقه را تقریبا ما آسیب دیدیم از این هژمونی که کمک دورتر هستیم با کشور است به نام افغانستان. تقریبا 40 سال میشه که هژمونی فارس در اونجا هم مداخله میکنه و نحوی از آنها. امیدوار هستیم که شما همه ایتان صاحب ملک ها، کشورها و هویت هایتان شوین. زنده باشین، موفق، سرفراز و آزاد باشین. درود بر شما، درود بر دوست عزیزمون، دوست افغان عزیزمون. من درود میفرستم بر شما آزادی خواه و حق طلب. قطعا ما در ارتباط خواهیم بود و من شما را فالو کردم و ممنونم از اینکه حرفای قشنگتون و این حق آزادی و حق طلبی. بسیار سپاسگزارم که تشریف آوردی، بسیار خرسند شدیم و خوشحال شدیم. مرحله آخر میرم خدمت مدیراتورای عزیز کاک فرهاد و کاک وحید و خانم
بندرم که واقعا خسته شدم امشب. یک حرفای ایشان رو میشنویم، کاک فرهاد و کاک وحید رو میشنویم، بعدم میریم خدمت پانالیست. از آقای دکتر بفرمایید، شما مایک میزن، بفرمایید. اجازه بدید فقط جواب برادر بزرگوارمون آقای احمد العباسی بدیم، چون که یه سوالی فرمودن جوابشون رو بدیم اگر اجازه میدید جناب آقای سردار. چشم، حتما در آخر که بیام خدمتتون شما دیگه پانالیستا که عرض کردمش سوالاشون رو یادداشت کنید، در راسته در اون وقتی آخر هم جوابا هم حرف آخری رو میزنید اگه اجازه بدید. آقای عبدالله بلوش هستن؟ آقای عبدالله بلوچ چند بار آقای دکتر چند بار واسهشون دست فرستادم، ولی ایشان افتخارشون ندارد که تشریف بیارم بالا. من چندی بار دعوت کردم از ایشون، دعوت کردم که تشریف بیارم بالا و خوشحال میشیم که صداشون رو بشنویم. واقعا من خودم دوست داشتم صداشون رو بشنوم، ولی مثل اینکه یا کار دارن یا اینکه دیگه بله، نتونستم. البته یکی از دوستان دیگه هم هستن از به هر حال فعالین بسیار فعال عرب الاحوازی، ابو جراح علی قاطع، ایشون بله هم بله هستن در پایین. اگه جناب ابو آقای ننوشته ابو جراح، نوشته علی قاطع. العم ابو يعقوب، تفضل. الان دیدم قربان، دیدم الان استاذ حتما. علي تفضل استاذ علي. آقای عبدالله دیر وقت شب نمیتونه صحبت بکنم به خاطر موقعیت خانوادگی که به هر حال بچه ها زود میخوابن و اینا، من فکر میکنم. بله، من از ایشان از آقای علی هم دعوت کردم که تشریف برم بالا. دوست عزیزمون، دوست بلوچمون هم تشریف آورد بالا فکر کنم اگه اشتباه نکنم. ایشان هم حرفای ایشان هم میشنویم. بعد از اون قسمت آخر میرم خدمت پانالیستا یا مدیراتورای عزیز کاک فرهاد و خانم بندر و کاک وحید رو میشنویم. بعد از اون آقای ولید بگی آقا کک سردار، من اگه اجازه بدین آخر همه صحبت میکنم. شو اگه ایشون تموم شدن که تازه اومدن بالا ام بی، بعدش من اگه اجازه بدین آخر همه که صحبت تموم شد من یه عرایزی حتما دارم میام خدمتتون. خدمتتون. حرفاتون بسیار زحمت کشیدین شما آقای کاک فرهاد و کاک وحید و خانم بندر. آقای ام بی بلوچ کودتا نکنی آقای فرهاد، آخر میخوای صحبت کنی. نه کودتا. آقای ام بی بلوچ، سلام و عرض ادب، من خدمت شماست. آقای ام بی مایکتون رو باز کنین لطفا. چون مثل اینکه خانم MB هستند. ببخشید خانم ام بی، ببخشید من چون عکسشون. عکس شهید رو گذاشتن. آها اوکی، درود بر روح پاک شهیدان. خانم ام بی تشریف دارین؟ رو مایک بزنین، مایکتون باز میشه که مشکل دارین. رو مایک بزنین. صدای منو دارین؟ مثل که شان صدای منو نداره. پس آقای وحید شما اگه سخنی دارین، حرفی دارین، مایک در خدمتتون. آقای وحید هم نیستش. خانم بندر، بسیار بسیار سپاسگزارم از زحمت شما. واقعا زحمت کشیدی و امروز زحمت زیادی کشیدی و بسیار سپاسگزارم. حرف آخر شما رو میشنویم، بعد از اون میریم خدمت پانالیستا و کاک فرهاد. خانم بندر هستین؟ ایشان هم نیستن. خانم ام بی شما باگ خوردی، باید بریم بیرون، تشریف بریم. کاک جمال مایکتون باز. خانم ام بی برگشتین؟ سلام خدمت همه شما عزیزان. ببخش من اصلا ندیدم که مایک کجاست. خواستم خواهش کنم میتونم انگلیسی صحبت کنم. بفرمایید خانم ام بی، مایک در خدمتتونم، بفرمایید. شما انگلیسی صحبت بکنید یا اینکه بله بفرمایید. نمیدونم فارسی کوشش میکنم فارسی صحبت کنم. سلام به تمام عزیزان و آزادی خواهان تمام ملت ها. I try to talk English.
به خاطر فارسی اونجور که میخوام مقصدمو نمیتونم برسونم به It's شما. quite okay. It's quite okay. Thank you talking English. Yeah. So, first of all, sorry because I came late. And the second, I am proud of all of you that you are fighting for the independence of your countries. My question was to all of you that first, how can we unite our own people? Our own people, when I see if they are Kurd from Kurdistan, Baluch from Baluchistan, Al Ahwaz Al Arabi from Al Ahwaz, and all those who have been under occupation by Irani government. So what I mean about how can we unite our own people is that Iranian government bought some of our people to fight against us. If I say like a tribe is Kurd in Kurdistan, they live in the tribes, Baluch as well. That is, I'm sure in Arab as well. And they were our own people are with the government, which is government is our enemies. So how can we convince them to make them understand that this Iranian government, they use us? And they try to, some of them, they try to give them anything they wanted. And the rest of our nation, they keep them poor in education, poor in food, poor in environment, in everything. And then make the other to make their own people slave. این مقصد من این است که آیا ما مردم خودمان را می توانیم، اونایی که فروخته شدن، اونایی که دولت به اونا امکانات داده، اونایی که هر سازی که حکومت میزنه با اون ساز میرقصن، دشمن بزرگ ما به قول همون فارس نمیدونم انگلیش traitors، اونهایی که بر علیه ملت خودشون دارن کار میکنن. خائنان بذار من ترجمه بکنم اگه اجازه بدید. traitors. I can't translate it And to finally. the meaning of that. So I think the biggest problem that we cannot go forward, we are going backward, is our own people. And how we can solve this one. ما باید چه کار بکنیم که اولین کاری که ما باید بکنیم اینا رو با خودمان بکنیم. در بلوچستان، در کردستان، در الاهواز، در هر جا که سایر هست. و این را هم فراموش نکنیم که we have been slave minded. ما ذهنی slave شدیم. به بردگی عادت کردیم. به بردگی عادت کردیم. ممنونم. من حتما این ترنسلیت میکنم. اگر جای اشتباه یا گفتم شما میتونید اصلاح کنید. بسیار سپاسگزارم که تشریف آوردید. از پانلیستا سوال اینه که ما در داخل ملت هامون چه کرد، چه عرب، چه بلوچ، چه ترک آذری، یک عده هستن که به قول من گول فارس ها یا ایران شهری ها خوردن، حالا از هر طریق مادی باشه یا معنوی باشه و اینا در اختیار اونا هستن. اولین کاری که ما با انجام بدیم باید این کسایی که ما کردا تو کردستان بهش میگیم این جاش ها رو چطوری میتونیم قانع کنیم، همسو کنیم که اینا دارن یک نوع بردگی سازی ذهنی و معنوی داخل ماها درست کردن و اینا از ما سوء استفاده میکنن به منافع خودشون. و چطوری ما میتونیم این کسایی که در راستای دشمن دارن کار میکنن و خائن هستن، هم تریتر، خائنان هستن، نوعی خائن هستن، اینا رو ما بتونیم قانع کنیم و همسو با مبارزان با کسایی که آزادی خواه هستن قرار بدیم. امیدوارم که نمیدونم ترجمه من خوب باشه.
این سوال رو داشته باشین دوستای عزیز. بسیار سپاسگزارم از خانم ام بی که تشریف آوردن. کاک وحید تشریف داری؟ صداتون خوب نیست آقا وحید، صدات خوب نیست، مشکل اینترنت داری آقای آره وحید؟ من جایی هستم یه بله خورده بفرمایید. احتمالا اینترنت خراب شه. الان خوب هستم؟ بله بفرمایید. آقای سردار آره ببینید دوستان، من باز هم تشکر و سپاسگزاری میکنم از همه دوستانی که در این روم هستند. واقعیت یک شعری رو که من به زبان انگلیسی گفتم میخوام اینجا بگم. میگه کوله باری دارم که نامش رؤیاست، درون کوله بارم سرشار از امید و آرزوهاست و من باور دارم که میتوانم. ما تا لحظه ای که با هم دست در دست هم و در کنار هم قرار نگیریم علیه رژیم تروریستی جمهوری اسلامی و علیه جغرافیای جعلی ایران، تا همیشه زیر دست خواهیم ماند، چون اونها ابرقدرت هایی رو در کنار خودشون دارن که با ثروت های ما، با پول ما، با سرمایه ما قرارداد میبندند، معامله میکنند تا بتونن بر خود ما حکومت بکنن. من همون جوری که دوستان هم اشاره کردند اگر بگذاریم مسائل جزئی که در بین ملت ها هستند، بزرگان سیاسی ما در کنار هم با گفتگو و به حالت نگوشیشنز حل بکنند این مشکلات رو، بسیار بسیار بهتر خواهد بود. من فکر میکنم وظیفه من و هر دوست الاهوازی دیگه، وظیفه من و هر دوست آذری دیگه، وظیفه من و هر دوست بلوچ دیگه این هستش که بیشتر از برادری، نزدیکی صحبت بکنیم، از اینکه منافع ما در حال حاضر در گرو همدیگه است. ما بخواهیم یا نخواهیم، دوی من با دوی تو باید جمع بشه تا ما بتونیم چهار بشیم، وگرنه من همان دو خواهم ماند و تو همان دو. این شکی در این موضوع نیست. اینجایی که من سوالم رو عرض کردم، ظاهرا آقای پورکریم عزیز که من هم دلم برای شما تنگ شده بود آقای پورکریم طی 2-3 ماه گذشته، جواب دادن. ظاهرا شاید من بهتر نتونستم سوالم رو مطرح کنم که دوستان بفهمن. عرض کردم که اگر مشی مسلحانه‌ای در همه احزاب بین ملل ها هستش، بین در الاهواز، در بلوچستان، در آذربایجان و در کردستان، آیا تصمیمی هم گرفته شده که اینها با همدیگر همکاری فیمابین داشته باشند از نظر نظامی؟ این یکی از سوالهای من بود. و سوال آخر من هم این هستش که برنامه بعدی، قدم بعدی که این نشست ها و این گفتگوها در نظر گرفته چی هست؟ یعنی چه برنامه‌ای در پیش رو هست؟ ممنون و سپاسگزارم همه شما در این. بسیار سپاسگزارم کاک وحید عزیز. خانم بنده شما حرف شما آخر شما را میگیریم، با اینکه واقعا هم زحمت کشیدی. بسیار سپاسگزارم. بفرمایید مایک خدمت شما. خانم بنده شما اگه بری بیرون از اتاق و برگردین مایکتون باز میشه. خانم بنده اگه صدای منو دارین، از روم بریم بیرون، تشریف بیارین. مثل که خانم بندر نیستن. کاک فراد دیگه نوبت شماست قربان. نوبت شماست و بعد از اون هر پنلیستی 15 دقیقه وقت داره که حرف آخر و جواب دوستان عزیز رو بفرمایید. کاک فراد بفرمایید، من خدمت شماست. عرض سلام و ادب خدمت تمام دوستان، به خصوص پنلیست های عزیز که وقت گذاشتن اومده اینجا قبول
زحمت کردن و همچنین تمام اونایی که تو آدینس هستن از اول روم با ما بودن، اونایی هم که رفتن، اونایی هم که تو چت روم زحمت کشیدن مشارکت کردن در جمع ما. خیلی خیلی ممنون از همگی. من هم به نوبه خودم خیلی خوشحال شدم اینجا بودم، یاد گرفتم، خیلی چیزا رو یاد گرفتم. یه توصیه‌ای دارم، سوالی ندارم چون سوالا رو همه کردن و جوابا رو همه شنیدیم. ما یه توصیه‌ای دارم، ما تو یک موقعیت خیلی تاریخی قرار گرفتیم. واقعا اینو نباید مثل سال 1979 که نه واقعا آگاهی سیاسی نداشتیم ملیت‌های ایران و همچین انسجامی نداشتیم، با هم نبودیم، در کنار هم نبودیم، این موقعیت از دست ندیم. یک تغییر جغرافیایی در راهه، یک تغییر بزرگ جغرافیایی در راهه. از زمان 1917 که سایس پیکو و این قرارداد ننگین فرانسه و انگلیس که بین خودشون یه قرارداد گذاشتن و مرزهایی رو برای این جغرافیا تعیین کردن، داره این تاریخ داره میگذره، یعنی تموم میشه. یک تغییر بزرگ جغرافیایی در راهه. من مطمئنم هست با این ایگنیشن هایی که ما میبینیم هست. ما ملت های ایران نباید این موقعیت از دست بدیم. باری دیگر نباید بذاریم که واقعا فارس ها دوباره بر ما حکومت کنند و این ملتی که به نام فارس خودشون رو معرفی کردن و سالهاست ما رو استثمار میکنن، از منابع طبیعی ما، ریسورس های ما استفاده میکنن برای پر کردن جیب خودشون. مرکزگراها تمام کارخونجات اونجا ساختن و مردم اونجا به مراتب از ما خیلی خیلی راحتتر در طی این سالها زندگی کردن. بچهای ما همه کارگری کردن، همه دست به کارهایی زدن که نبایستی میزدن برای امرار معاش، برای هزینه خورد و خوراک زندگیشون. باری دیگه نباید این اشتباه تاریخی رو انجام بدیم. ملت‌های ایران این بار دیگه باید خیلی بیدار باشن. این همبستگی، این با هم بودن، این حرف زدن‌ها، این رو باز کردن‌ها، اتاق باز کردن‌ها، این تبادل نظرها، اینا همه مؤثرن در برقراری یک جغرافیای خیلی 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 به اصطلاح منسجمتر. ما میتونیم یه همسایه های خوبی با هم باشیم تو این جغرافیا. چیزی به اسم ایران جعلی وجود نداشته. اینا برای خودشون درست کردن و همچنان اینا میخوان همینجوری با همین فرمون جلو برن و ما رو مورد استثمار قرار بدن. من تو چت روم داشتم ده ها مسیج رو دلیت کردم چون واقعا خیلی رسیستانه، خیلی آدم های فاشیست رو نمیدونم شوونیزم فارس اونجا فش میدادن. ببینین همین ریاکشن هاشون رو ببینین که چقدر اینها میسوزن که ما با هم متحدیم، با هم توی یک روم نشستیم، یک اتاق نشستیم و راجع به فردای این جغرافیا تصمیم میگیریم. ملیت های ایران. مرسی، ممنون آقای سردار، آقای ولد بیگی، از همه عزیزان بخصوص خانم بندر، آقای وحید و همچنین آقای پورکریم و بقیه عزیزان. خیلی خیلی سپاسگزارم، خیلی یاد گرفتم. مرسی. امیدوارم که این اتاقا و این روم ها و این کنفرانس ها ادامه پیدا کنه، ما بتونیم با هم دیگه حرف بزنیم و تبادل نظر کنیم و هرچی بیشتر انسجام و وحدت بیشتری داشته باشیم در رابطه با ملیت های ایرانی، ملیت های جغرافیای جعلی به نام ایران و بتونیم در آینده مؤثر باشیم برای ساختن کشورهای خودمون. مرسی، خیلی ممنون آقای بلدبی. بسیار سپاسگزارم کاک فراد، بسیار از شما هم که زحمت کشیدید امشب با ما بودید. بسیار سپاسگزارم. زور زور سپاس دکم و چاود مشتک. میرم خدمت دوستای پنلیست. جناب آقای مهم 15 دقیقه جواب سوالا و حرف آخر خودتون رو واسه روم بفرمایید. آقای مهم تشریف دارین؟ بله بله. سلام مجدد به دوستان و خسته نباشید به شما آقای سردار و خصوصا خانم سعیده بندر. اه، اه، بله،
سوالات رو از اون چی که من یادداشت کردم از بلوچ یوکی. قبل از بلوچ یوکی آقای پیروتی هم سوال کردند که من دوستان جواب دادم. من فرصت نیافتم جواب بدم که من جواب بدم. فکر میکنم سوال پیروت در این مورد بود که مرزها رو بر اساس برگردونیم به اون قبل از اشغال این سرزمین ها، یعنی حدودا اوایل 1920. بلوچستان 1928 اشغال شد. اون موقع مرزهاش مشخص بود و به نظر من وضعیت ما بلوچ ها از نظر مشخص شدن مرزها تا حدودی بهتر از وضعیت دوستان الاهوازی و کرد و ترک هستش، به خاطر اینکه هنوز هم ترکیب جمعیتی در بلوچستان به اون صورت که در جاهای دیگر رخ داده عوض نشده، هرچند که الان در حال عوض شدن هست. برنامه ریزی میکنن تا 5 تا 10 میلیون آدم رو ببرند، خصوصا تو سواحل مکه متمرکز بکنند. یه طرحی هست به نام طرح توسعه سواحل مکه. از نظر ما بخوانیم طرح اشغال بیشتر سواحل مکه. آقای وریا هم بلوچیو که آیا حاضرید در یک جامعه دموکراتیک با ایرانها بمانید اگر اونا حقوق شما رو به رسمیت بشناسند؟ ببینید یه سوال خیلی طوری که اگر من به این نتیجه رسیدم که نسلی که در مرکزگرها الان دارند هیچ حقوقی رو برای ما ملت‌های غیر فارس قائل نیستند. ما صحبت‌هاشون رو در همین کلاب هاوس می‌بینیم. اون به اصطلاح جایگزین جمهوری اسلامی، جایگزین‌های احتمالی جمهوری اسلامی که آقای رضا پهلوی و احزاب نزدیک به اون، تشکلات نزدیک به اون، ایشون حتی زبان مادری ما رو به رسمیت نمیشناسه. میگه که من نمیفهم در یک کشور چند زبان داشته باشه. مجاهدین هم همینطور شعار میدن ولی در عمل من فکر نکنم رعایت بکنم. بنابراین این سوال خیلی طوری که ما خواهان حاکمیت ملی بر سرزمین‌های آبا اجدادی خود هستیم. ما خواهان همکاری با همسایگان فردای خود از جمله ملت فارس هم هستیم، ولی این همکاری و تعاون باید به صورت مسالمت، به صورت داوطلبانه باشه و با حقوق و احترام متقابل. چون آدم که همسایه هست نمیتونه نقل مکان بکنه، خاک رو بردار جای دیگه بره. و در این دنیایی که رقابت های اقتصادی است همسایه ها میتونند باید هم همکاری بکنند، ولی در مرحله اول ما باید به حقوق ملی خود، حق حاکمیت ملی خود برسیم و اون معناش اینه که ما تشکیل کشور بلوچستان رو بدیم. آقای بولان بلوچ اگه هستند، من ممنونم که شما اسم منو بردید و به هر حال این شمایید که به ما انرژی میدید جوانان، و این شمایید که آیندگان سرزمین بلوچستان هستید. امید ما به شماست. از آقای زیا افغان هم تشکر میکنم اگر اینجا هست. من ایشون رو شما رو فالو کردم و امیدواریم که بتونیم ارتباط برقرار بکنیم و همکاری هایی داشته باشیم، چون ملت پشتون یکی از ملت هایست که ما
بیشترین مرز رو باشون داریم، خصوصا در بلوچستان شرقی. من سوال دیگری یادداشت نکردم چون دوستان دیگه به نظر من صحبت کردن، نظر دادن تا سوالی مطرح کرده باشند. من کاملا با آقای فرهاد موافقم. الان درسته که ملت های غیر فارس الان برخلاف سال 57 به یک سطح آگاهی ملی در مورد حقوق خودشون رسیدند و از نظر سازماندهی و تشکیل احزاب و سازمان ها زمین تا آسمان با 57 فرق میکنه اوضاعمون در واقع. ولی باور بکنید که تحولات به صورت برق آسا رخ میده و ریسک این که ما غافلگیر بشیم و جمهوری اسلامی سریع سرنگون بشه و ریسک این که این نیروهای سرکوبگر تروریستی خصوصا سپاه پاسداران با یک سری از نیروهای مرکزگرا که در خارج از حاکمیت هستند یک زدبنده هایی بکنند و فقط چهره ها عوض بشه هست و اون همون تداوم مرکزگرایی، استبداد و خفقان. به همین دلیل ما باید هوشیار باشیم، ما باید همکاریامون ادامه بدیم، ما باید اتاقهای فکر درست بکنیم و گفتگو بکنیم، سناریوهای مختلف رو بررسی بکنیم و همچنین به اصطلاح برای هر سناریو و احتمالات برنامه ریزی بکنیم تا بتونیم آمادگی داشته باشیم و بتونیم تاکتیک های درست رو و سریع رو انتخاب بکنیم. در غیر این صورت ممکنه ما رو غافلگیر بکنند این شرایط. به هر حال جمهوری اسلامی تنها سرمایه گذاری که کرده در زمینه نیروهای اطلاعاتی، نیروهای امنیتی، نیروهای بسیج و سپاه و سایر نیروهای سرکوبگر و خاصا در کشورهای اطراف نیروهای نیابتی درست کرده و اینا رو خود طبیعتا برای همچون روزی به کار خواهند گرفت برای سرکوب ما. بنابراین باید هوشیار باشیم. وقت که صحبت از بلوچستان میشه طبیعتا ما سعی میکنیم آمادگی خودمون رو بگیریم و در حال گرفتن هستیم. هدف باید این باشه که ما باید کنترل مناطق خودمون رو به دست بگیریم بعد از سرنگونی جمهوری اسلامی و نیروهای ارتجاعی تروریستی و سرکوبگر رژیم رو از بلوچستان اخراج بکنیم. و به نظر من اینو ما به تنهایی نمیتونیم انجام بدیم مگر اینکه همزمان با ملل دیگر، نیروهای ملل دیگر این همزمان در تمام این مناطق ملی صورت بگیره که تا دشمن نتونه نیروهاش رو برای سرکوب یک ملت به کار بره. همون کاری که 58 بر علیه کردستان انجام دادند و همون فاجعه رو به بار آوردند. ما شوخی نداریم، اونا هم با ما شوخی ندارند. به همین دلیل اونا هم برنامه ریزی میکنند. تنها چیزی که اونا اتحاد عمل دارند اینه که ادامه بدند و یک سیستم مرکزگری رو، استبدادی رو حاکم بکنند و استعمار خودشون رو
بر ملت های ما و سرزمین های ما بر ندارند. حداقل داوطلبانه، و این حقی است که ما باید بگیریم ازشون، از حلقومشون در بیاریم. و طبیعتا اگر ما متحد بشیم ما میتونیم این کارو بکنیم. مگه ما نمیگیم ما 75% جمعیت رو تشکیل میدیم؟ بنابراین 75%، حالا گیریم 70%، 65%، بازم ما اکثریتیم. یکی از دوستان گفتند ام بی باید، یادداشت نکردم، این مانگرده ها از مانگرد که ترکا میگن یا کردا میگن جاش، ما بلوچ‌ها لگور میگیم. متاسفانه اینا هستند، بودن در طول تاریخ، و تا حدودی وقتی که در مورد بلوچستان میاییم، زمان اشغال بلوچستان، اگر بخشی از سرداران بلوچ، سرداران سرحد به دشمن نمی پیوستند، هرگز نیروهای گجر نمیتونستند بر بلوچستان تسلط پیدا بکنند. ولی چون بخشی از سرداران بلوچ که فریب دشمن رو خورده بودند، طرف دشمن رو گرفتن، به جبهه دشمن پیوستند، و این باعث شد که حکومت بلوچستان سرنگون بشه و سقوط بکنه بعد از مبارزه جانانه، دفاع جانانه از سرزمین ها آب و اجدادی خودشون. و یکی از دلالش هم دسیسه بود. قسم خورده بودند به قرآن و بلوچ ها معتقد بودن، فکر میکردن اونا هم معتقدن، گفته بودن شما با اینکه شما 1 دقیقه دیگه در اختیار دارید. بله، قلعه از قلعه بیایید پایین، از سنگرهایتون بیایید پایین، مذاکره میکنیم. و اونا اومدن، باور کردند، و اونا دشمن به رگبارشون بست، خیلی هاشونو ناجوانان شهید کردند. همون کاری که با قاسم لو کردند در مذاکره، اونو شهید کردند. بنابراین ما ادامه بدیم این همکاری هایمون رو و در اتاقهای فکر سناریوهای مختلف رو بررسی بکنیم و راه حل های متناسب با اون سناریوها، با اون شرایط ها رو پیدا بکنیم. بازم تشکر از دوستانی که شرکت کردید، وقت گذاشتید، تشریف آوردید، و همچنین از شما مدراتورها و دوستان همکار من، پنل سخنرانان. ممنون. پنلیستا. بله. بسیار سپاسگزارم آقای مهم سرخوش، بسیار سپاسگزارم کردید که دعوت ما را پذیرفتی و تشریف آوردی. بسیار سپاسگزارم. قبل از اینکه برم خدمت جناب آقای دکتر کعبی و جناب آقای جمال پورکریم، دو تا دوست عزیزمون که تشریف آوردن بالا و خواستن یک چند دقیقه سوالی بپرسن و جواب سوالشون رو بشنون، چون واسه من خیلی عزیز بودن جفتشون، آمدن بالا. کاک پیمان جان، سلام و عرض ادب، ما که خدمت شماست. سلام کاک سردار، سلام دوستان، آقای جمال پورکریم، آقا وحید و دوستان خیلی خیلی محترم. خیلی ممنون که بعد چند تا درخواست و خواهش گذاشتی من بیام بالا چند تا سوال بپرسم. آقای جمال پورکریم، ببخشید من حرفم با استقلال طلباست و اینکه کسایی که حالا شماهایی که میخواین استقلال طلب باشین و جدایی بکنین کردستان یا بلوچستان یا قوم عرب رو میخواین یا ملیت عرب رو میخواین جدا بکنید، چه نیرویی دارین تو مثلا کشور ایران که بتونید موقعی که این رژیم سرنگون بشه و بتونن به قول گفتنی نیروها که بتونن دفاع بکنن، و اینکه چه سرمایه‌ای دارین؟ یعنی اینکه
فقط جدایی طلبی نیست، بحث اینه که تو چی داری و اینکه با جدایی طلبی ما نمیتونیم به آرمانایی که میخوایم برسیم، چون در حال حاضر چه قوم کرد، چه قوم ترک، چه قوم عرب. ما قوم نیستیم، اجازه بده، ما قوم نیستیم، ملت هستیم. اون که قومی که شما میگین کاملا اشتباه و کاملا من شما را تصحیح بکنم. از اینکه اومدین بالا بسیار سپاسگزارم. سوالتون کاملا واضح و روشن بود و از شما ممنونم که آمدین که چه نیروی در اختیار دارین. من به جای آقای جمال و به جای دکتر کبیر ازشون پوزش میخوام. من جواب شما را میدم، همون اراده ملی ما، اراده کردستان بودن و کرد بودن، اعتماد به نفسی که داری بزرگترین اسلحه هر انسان اعتماد به خودشه. و اراده‌ای که داشته باشید، همون اراده توی اوکراین برای مقابل بزرگترین قدرت جهانی روسیه تونست معادلات رو عوض کنه. وقتی شما خودتون به خودت ایمان نداری به عنوان یک کرد، ولی من به عنوان یک کرد ایمان به خودم دارم، به اراده خودم ایمان دارم، به قدرت خودم ایمان دارم. وقتی هم که استقلال پیدا کردم، نه جدا شدم، وقتی که استقلال پیدا کنم، این فارسا هستن که دارن از منابع طبیعی ما را چپاول میکنن، نه اینکه فارسا چی دارن. همین سوالو من از فارسا میپرسم، از لحاظ قدرت، از لحاظ جمعیت، از لحاظ پتانسیل اکنومی یا اقتصادی چی دارن؟ در واقع هیچی ندارن. در واقع هیچی ندارن. اگر کردستان و الاهواز و بلوچستان رو ازش جدا بکنید، فارسستان یک دشت کبیر و دشت لوت است. من متاسفم واسه این کردهایی که یعنی آسیمیله شدن و افکار پان ایرانیزم، پان فارسیزم توی مغزشون رفته و خودشون رو باور ندارن. من از این تعجب میکنم. همین خانمی بود، خانم بلوچ، اسمش یادمون رفت، ام بی بود، پرسیدن که این جاشا رو ما چطوری همسو کنیم. وقتی که من به شما پیمان احترام میذارم و رو استیج میارم و در مقابل بزرگانی چون کاک جمال پورکریم و جناب آقای دکتر کعبی اینجا میارم، شما از خودتون، وقتی شما خودتون رو هیچی قلم داد نمیکنی، ملت کردو قوم نگین. این اهانته، اهانت به مادرت، اهانت به پدرت، اهانت به ملت کرد. متاسفانه آسمیل تاکی. من از حضور دوستان پوزش می‌طلبم. جناب دکتر کعبی تشریف دارید، بفرمایید. کاک سردار خیلی 30 ثانیه بیت من 30 ثانیه زور سپاس دارم. دوستان من یه چیز یادم رفت، آقای پیمانم شنیدم. من متاسفانه ما همچین کردایی هم داریم، شاید تو ملت‌های دیگه هم باشن تو ایران. این خانمی که انگلیسی صحبت کردن، فارسیشون هم خیلی خوب بود، اشاره کردن به این. متاسفانه اینها جزوی از ملت ما هستن، یا شاید خوشبختانه، من نمیدونم. حالا اینا یه موقعیت شغلی دارن، یه موقعیت مالی دارن. خب وقتی که فکر میکنن، البته بخشی از این آدما هم آسیمیله شدن به طوری دوست دارن خودشون ایرانی بدونن، ولی این موقعیت شغلی، همین یا موقعیت مالی که دارن، دوست ندارن این موقعیت از دست بدن. شاید سالهای سال براش زحمت کشیدن. اینا باید یه چون جزئی از ملت ما هستن. حالا اگه کرد باشه، بلوچ باشه، جزئی از ملت بلوچه. کرد باشه، جزئی از ملت کرده. ما باید برای اینها هم یه چاری بیاندیشیم. کسی مثل آقای پورکریم باید 100% یه دیالوگی با اینا داشته باشه، بتونه یه دیالوگی برای اینا، یه گفتمانی برای اینا درست کنه. چون واقعا اگه ته قضیه رو بگیری شاید حق داشته باشن، باید از اونام باید از خودشون مایه بذارن، ولی خب یه دیالوگ هم، یه گفتمان هم برای اینا داشته باشیم. چون ما نمیتونیم اینا رو طرد کنیم، ما نمیتونیم اینا نادیده بگیریم. نادیده گرفتن اینها، نادیده گرفتن بخشی از جامعه ماست، بخشی از جامعه کردی یا بلوچ یا الاهوازی است. اینا رو باید قبول کنی، اینا رو باید بیاری تو دامان خودت، نباید اینا رو همینطوری بذاری به حال خودشون. باید باشون گفتمان کنی. حتما ممنونم کاک فراد عزیز، بسیار سپاسگزارم از این
پیشنهادتون ما حتما در راستای این دیالوگ داشتیم و دیالوگ خواهیم داشت که اینا رو همسو کنیم و این سوال همون خانم محترم بلوچستانی بود که ما چطوری میتونیم اینا رو همسوی خودمون بکنیم و باید توضیح بدیم. جناب دکتر تشریف قبل از اینکه من کاکالو هم بگی کاکالو مایک خدمت شما بفرمایید. ممنون، سپاس، تشکر از همگی. بنده از آقای اپوزیسیون الاهواز سوالی داشتم. این نقشه ای که انا الاهواز گذاشته آیا قبول داره یا نه؟ چون کاکالو به هر حال این نقشه ما بذاریم یا نذاریم هر کسی میتونه یک نقشه واسه تو کردستان هم هست، توی الاهواز هم هست. این سوالات نقشه امیدوارم من شما رو شخصا میشناسم، ما تو راستایی نریم که توی به قول معروف زمین دشمن نریم بازی بکنیم، با توپ دشمن بازی نکنیم که این اختلافات برجسته کنن. یا نقشه کردستان اینه، نقشه بلوچستان اینه، نقشه عربستان یا الاهواز اینه، که ما رو به جان هم بندازن و تفرقه بنداز و حکومت بکن. در این راسته من ممنون میشم که این سوال رو مطرح نکنیم، چون جوابش رو قبلا دادیم. ما استاد ببخشید آقا سردار، کاک اجازه بده، من مطمئنم میدونم میخواید در چه راسته حرف بزنی چون همدیگه رو خوب میشناسیم. ما واقعا معتقدیم بر حسن نیت ملت، مخصوصا من اینو به عنوان سردار خودم میگم، در مقابل عرب ها ما هیچ خصومت یا هیچ دشمنی نداریم، بلکه هیچ مرزی هم نخواهد بود. من هیچ دشمنی ندارم. شخصا تلاش خواهم کرد بین کرد و عرب هیچ مرزی نباشه. آقا سردار ببخشید، من هیچ دشمنی ندارم باهاشونم برادرم، انکارم نمی کنم، ولی نقشه ای که داری کشیده قسمت 31 تا شهرش کلا باشه. اجازه بدید خواهشان از این بحث ادامه ندیم. اگه اجازه بدی حرفمو بزنم. نه اجازه داده نمیشه. معذرت میخوام. جناب آقای سردار بذار حرفاشو بزنه لطفا. نه کاکالا رو میشناسم، کاکالا یکی از فامیله بنده است، نه اینکه دوستم نیست، فامیلم است. نه حالا بذار حرفاشو بزنه، به هر حال حق داره. ولی امیدوارم کاکالا موقعیت یعنی عرض کردم موقعیت ما باید در نظر بگیریم. بنده موقعیت در نظر میگیرم، ولی من با لور کوچیک و لور بزرگ از لحاظ نمیگم که از به زور بخوام بگم اونا کردن یا که چیزی، ولی از لحاظ فرهنگ، فولکلور، زبان، از همه چیز من به اینا نزدیکم. من نمیتونم واسه اینا تصمیم بگیرم که جز خاک کردستان باشن یا نباشن، ولی تو این شهرهایی که ایشون گذاشتن یک عرب حتی زندگی نمیکنه، مگر کسایی که کارمند یا ادارت باشن، داخل ادارات کار کنن، یا تو فرمانداری یا تو شهرداری یا که تو سپاه یا ارتش باشه که تو این مناطق زندگی کنه. از قسمت پایینشم 8 تا شهرش مال بلوچا هستش که من تا الان ندیدم یک عرب اونجا زندگی کنه با آشنایی که در اون مناطق دارم. من ببینم منظور من اینه که این نقشه بر روی چی کشیده شده، هدف از این نقشه چیست؟ ممنون میشم. ممنونم. این نقشه بر روی کاغذ کشیده شده با خط کشی خیلی از روی چی کشیده شده؟ من جواب آقای کاکا بفرمایید دکتر جان. البته شما 15 دقیقه در اختیار دارید آقای دکتر. کمتر که وقت برادرانی که پایین هستن نگیریم، واقعا زحمت کشیدن، این همه صبر کردن. من حقیقتا اولا دوست دارم از تمام برادران و خواهرانی که امروز شرکت کردن و صحبتامونو شنیدن تشکر و قدردانی کنم. برادران اهوازی من، مخصوصا این برادران بزرگ من حقیقتا که اومدن زحمت کشیدن، این همه تقریبا 4 ساعت اینجا بودن و گوش دادن. برادران عزیز بسیار بسیار تشکر میکنم. دوست داشتم که برادر علی گاتر بیاد بالا یا برادر بزرگوارمون ابو یعقوب بیاد بالا، ولی خب نیومدن. در مورد از آخر شروع میکنم. در مورد چیزی که آقای کاکاهلو گفت، عزیزم اولا من از شما میپرسم این آقای انا میشناسی؟ ما که نمیشناسیمش. اگر میشناسی شماره تلفنشو بده، آدرسش بده تا ما ازش هم میپرسیم
اینا چیه که گذاشته؟ ما هم نمیدونیم حقیقتا. نقشه کشور ما اینطوری نیست. این یک. دو، ما گفتیم، بارها گفتیم و الان هم میگیم و خواهیم گفت، هیچ گونه مشکل مرزی با شرق کردستان نداریم و همچنین هیچ گونه مشکلی با جنوب اهواز و جنوب بلوچستان نداریم. وقتی میگیم نداریم عزیزم، این نیست که نقشه ها را روی اینترنت دیدیم یا اینکه یکی نقشه اونجا گذاشته یکی اونجا نقشه گذاشته براشون اهمیت گذاشتیم. نه، وقتی مشکل نداریم، چون که هم ما میدونیم جغرافیای ما کجاست و هم برادران کرد ما خوب میدونن که جغرافیشون کجا هست و حتی اگر فرض محال یه اختلاف مرزی بین ما باشه، این امکان نداره به عنوان یک مشکل بین ما باشه. امکان نداره، چون که حاضریم اصلا از این مناطق کنار بیاییم ولی مشکلمون با دشمن اصلی ما حل کنیم. الان ما خود اهوازی ها اصلا وقتی میگیم همکاری بین بلوچستان و کردستان باید صورت بگیره، چون که حقیقتا این سه تا ملت اینا مرز جغرافیای جعلی کنونی ایران هستن. منظورمون این هست عزیزم، منظورمون نیست که ما بیاییم چند کیلومتر مربع مشکل داریم با برادران کرد ما، بعد برامون این مشکل ساز میشه و باید در مورد صحبت کنیم. نه عزیزم، نه، ما در قرن 21 هستیم. مشکل ما با فارسا الان مشکل مرز نیست، مشکل هویت هست. ای کاش مرز بود، 10 سال پیش حل میشد. بنابراین به شما و برادرانی که مثل شما فکر میکنن اطمینان میدم عزیزم، اصلا هیچ گونه مشکل مرزی بین ما و کردستان و ما و بلوچستان نیست و نخواهد بود و نمیذاریم هم بشه. حتی اگر باشه نمیذاریم با مشکل ساز بشه. برعکس، از این اختلاف مرزی شاید چیزایی بشه که به درد دو ملت بخوره. این یک. در مورد من خواستم جواب برادر عزیزمون آقای احمد العباسی بدم در مورد اینکه آیا نباید در وهله کنونی نیروهامون رو در یه زاویه بذاریم و برای سرنگونی نظام کار کنیم. چیزایی که قبلا گفتین برادر احمد العباسی، من 100% موافقم، ولی با این نکته، با این سوال یکم مشکل دارم. اولا مشکل ما مشکل نظام حاکم در تهران نیست، نبوده و نخواهد بود. ما این چیز رو هم به برادران عرب ما گفتیم، اون کشورهای عربی که مشکل دارن با رژیم ایران و بارها از ما خواستن فعلا هم باید یه همکاری صورت بگیره بین ما و اپوزیسیون فارس برای سرنگونی نظام و بعداً در مورد آینده اهواز صحبت کنید. قبول نکردیم و همچنین حتی خود فارس ها و ما خودمون تقریبا یه 5 جلسه با مجاهدین خلق داشتیم در سال 2010 2009 2010 و واسطه این دیالوگ آقای النجار اون وقت وزیر دادگستری لبنان بود. باز هم مشکل ما اینجا بود که اون حضرات میگن الان بذار با هم دیگه همکاری داشته باشیم، رژیم بیفته، بعد تمام حقوق ملت ها رو خواهیم داد، مخصوصا ملت عرب الاهواز، و اینا رو قبول نکردیم. موضوع ما همین نظامی که الان میبینی جناب آقای العباسی، همین نظامی که الان در سده به قول معروف در حکومت هست و ایران را حکومت میکنه، با این نظام ما همکاری داشتیم قبل از 1357 همکاری داشتیم برای سرنگونی کی؟ سرنگونی پدر این آقایی که الان در آمریکا هست و برای ما شورای گذار و شورای تصمیم میسازه. با همین نظام همکاری کردیم که اون آقا بیفته
و متاسفانه خب دیگه شما بهتر از من میدونید، از نظر سنی، از نظر تجربه بیشتر از من میدونید. دیدید خود چی کار کردن. احمد مدنی را فرستادن که گفت هر چی عرب هست بکشید. الان متاسفانه بعضیا و شما خوب هم میدونید، بعضیا الان کرد یا بلوچ یا حتی کسانی که متاسفانه اهوازی هم هستن، اهوازی، خب الان رفتن اونو شورای تصمیم شورای گذار امضا کردن. کی رو پیاده درست کرده؟ ولی همین پهلوی، آقای پهلوی، که مشکل ما با پدرش بود و پدر بزرگش. بنابراین ما اصلا موضوع سرنگونی نظام نه هدفی بوده و اصلا هدف نخواهد بود، مگر اینکه اگر قرار باشه واقعا ببینیم که اون یه اراده سیاسی منطقی یا بین المللی هست برای سرنگونی نظام و ما با اپوزیسیون ایران بشینیم و یه طرف ثالثی باشه. طرف ثالث باید کشورهای رده بالای دنیا باشن، آمریکا باشه یا اتحادیه اروپا باشه، که یه چیزی امضا بشه بین ما و اونا که بر این اساس ما با هم برای سرنگونی نظام بریم. و الا هیچ نه، برعکس میشه، ما میریم نظام رو سرنگون میکنیم بعد تارومار میشیم دست اینا. حقیقتا من شاید سوالتو جناب آقای العباسی من مجبور میکنه که یه چیزی بگم که دوست ندارم بگم. نه، برعکس، من دوست دارم که این رژیم بمونه برای مدتی تا این دولت که اسمش دولت ایران هست شالودهش از بین بره، شالوده نظامیش از بین بپوسه، یعنی جامعش از هم پاشیده بشه. چون که این نظامی که الان میبینیم در تهران همین نظام هست به نظرم که بعد از اون ایرانی در کار نیست. یعنی خمینی و خامنه‌ای و این که بعد از خامنه میاد گورباچوف ایران خواهد بود. به نظر ما مصلحتمون در اینه که نه، این نظام همونطور بمونه و اپوزیسیون همونطور هم داغون بشه تا ملت‌ها خودشون رو جمع جور کنن برای اون روز. اما تمام نیروهامون رو بیاریم در اختیار پسر شاه قرار بدیم از ما گذر و تصمیم درست کنه، یا مثلا برادران عرب ما از ما بخوان که با مجاهدین خلق همکاری داشته باشیم بدون اینکه هیچ سندی دستمون باشه، شاه خمینی سرنگون بشه، بعد هم تاروبار بشیم، بعد میریم 50 سال دیگه ببینیم نظام بعدیش چی میشه. به نظر من این نه استراتژی کوتاه مدتی هست که اسمش تاکتیک باشه و نه استراتژی بلند مدتی که به نفع ملت ما اهوازی‌ها باشه. بنابراین اگر قرار باشه نیروهامون رو با هم جمع کنیم، ما و کردها و بلوچ‌ها، این نیروها باید جوری شکل بگیرن، کمیته ها باید جوری شکل بگیرن که بگیم بعد از سرنگونی نیروهامون رو روی مرزها قرار بگیرن. من روی تلویزیون فارسی برنامه بود تقریبا 1 ساعته بود شرکت کردم، گفتم آقایون اگر قرار باشه میخواید همینطوری برگردیم ایران بدون اتفاق، دیگه حل دیگه نه شما ما را در تهران منتظرمون باشید و نه ما در اهواز منتظر شما خواهیم بود. تنها راه حلمون مرز هست، یا ما رو از بین میبرید یا ما شما رو از بین میبرید. موضوع حقیقتا حل موضوع ما با ایران شهری‌ها جناب آقای العباسی واضحه دیگه، تموم شد. الان اپوزیسیون فارس ها از خود نظام بدتره. اینا میگن اصلا ایران جغرافیای به قول معروف پرچم واحد، ملت واحد و نقشه واحد. خب روشنن اینا، واضحن. یعنی ما بریم این نظام رو سرنگون کنیم که پرچمی واحد و جغرافیای واحد درست کنیم دست خانم رجوی و آقای پهلوی؟ به نظرم این نمیشه. ما نظرمون ما اینطوری هست جناب آقای العباسی، نظرمون این هست که ما با هیچ طرفی برای سرنگونی نظام همکاری نمی کنیم، حتی با خود کشورهای عربی دیگه، نزدیکترین کشورهایی که هستن برای ما گفتیم، به زبان عربی گفتیم، به علاوه به زبان فارسی هم میگیم، هیچ گونه همکاری با هیچ طرفی برای سرنگونی این نظام نمی کنیم مگر اینکه یک اتفاقیه‌ای بین ما و اپوزیسیون فارس و طرف ثالث صورت بگیره و بر اساس این اتفاقیه
ما میتونیم بریم عمل اون رو با اونها انجام بدیم. در مورد چیزی که گفته خانم بلوچ فرمودن، من بسیار جالب گفت که با اونایی که وطن فروش هستن میخواهید چی کار کنید. واقعا این خانم چیزی گفت واقعا باید تأمل کرده در این نقطه. با اینا باید چه کار کنیم؟ الان ما دیگه در مرحله نیستیم، در مرحله دیالوگ نیستیم. این حضرات باید درک کنن که ما در مرحله هستیم، مرحله تصمیم گیری، نه شورای تصمیم. باید بشینیم ما چی میخواییم. مثلا ملت اهواز چی میخواد؟ برادر کرد ما اومد به آقای پورکری میگه که از کجا میدونی ملت کردستان استقلال میخوان؟ ببین چه سوال عجیب و غریبی. خب چی میخوان پس ملت کردستان؟ میخوان بمونن اونجایی که هستن؟ میخوان بمونن الان حد زندگیشون از طریق کوه، معاششون از طریق کوه که یه مقدار جنس اونور میارن بفروشن؟ ملت کردستان میخوان بمونن 10 سال دیگه که چی بشه؟ اصلا حتی این سوال عجیب و غریب هست. در خود ما، بین ما اهوازی‌ها و اهوازی‌ها بدبختانه هم چیزایی هست، چیزای عجیب و غریب. به نظر من حقیقتا برادر پورکریم و آقای مهم و برادرانی که در اون کنفرانس شرکت کردین، شما اراده ملی ملتتون را واقعا نمایندگی کردید و خدا شاهده، قسم میخورم اروپایی‌ها معنی اشغال را خوب درک میکنن و برای کسی که میگه من حقوقم را از طریق دموکراسی، از طریق حقوق بشر، از طریق فدرالیسم، از هر طریقی میخواد بگه، خوب میفهمن این چی میگه، دنبال چی میگرده. اینا هم اشغال شدن هم اشغال کردن. اون کشوری که من توش هستم که بلژیک است، 10 سال کنگو رو اشغال کرده و خوب میدونه اشغال کردن یک کشور دیگه یعنی چی. 4-5 سال کشورش از طرف آلمان اشغال شده و خوب میدونن کسی که کشورش اشغال شده چه زجری میکشه. اینا که آدمایی که از مریخ نیومدن. من این نمیخوام از تمام برادران بپرسم، من نمیفهمم حقیقتا وقتی میگیم آقایون ایران شهری ها میگن ما حقوقتون میدیم، ما هم میگیم خب باشه. من نمیفهمم اینا چه کارن که به ما حقوق میدن؟ چه کارن؟ بر چه اساسی دارن حقوق میدن؟ آیا برادر کردمون که اینجا بود گفت چه کسی به شما گفته کردستان استقلال میخواد؟ و ما هم داریم از اهوازی ها بعضی از این سوال از ما میپرسن. آیا از این ایران شهری ها پرسیدین اینا چه کارن که به ما حقوق میدن؟ آیا از وقتی میگم بلوچ نون میخواد و من از یک بلوچ شنیدم، از یک بلوچ روشنفکر گفت آقا مردم بلوچ نون میخواد فعلا، اون هم جز شورای گذار شورای تصمیمه. گفتم نه عزیزم، مردم بلوچ نون نمیخوان، مردم بلوچ میخوان که این ایران شهری ها دستشون از نون بلوچستان بردارن. مردم بلوچستان میخوان دست اینا رو از سرزمینشون کوتاه کنن. سرزمین بلوچستان نون کم نداره ولی غارت شده. خب وقتی یه بلوچی نمیگه این دیگه واقعا مصیبته. مشکل ما بنابراین عزیزان چیزی که در کنفرانس گفتیم خلاصش کنیم، چون که موضوع امشب اون کنفرانس هست. در کنفرانسی که گذاشتیم واضح و روشن بودیم. اولا اگر قرار باشه میخوان یه تغییری در جغرافیای کنونی ایران شکل بگیره بدون خونریزی و بدون اثری روی مصالح ملی و کشورهای دیگه مثل گاز و نفت، ما حاضریم حتی با خامنه‌ای دیالوگ داشته باشیم ولی طرف ثالث باید باشه تا دیگه زیر چتر ایران صحبت نکنیم. ما بارها گفتیم زیر چتر ایران با هیچ کس صحبت نمی کنیم، حتی با خود اروپایی ها. از وقتی پرسیدن خب ایرانی ها کجا هستن؟ فارسا. براشون توضیح دادیم چرا نیستن و فهمیدن.
که چرا نیستن؟ چون که مشکلی که بین ما و ایران شهری ها هست مشکل هویت، مشکل اشغالگری است، مشکل اونا حاضر نیستن اصلا با اون چیزی که اون بلایی که سر ملت اهواز آوردن اعتراف کنن. بنابراین عزیزان ما در راه درست پیش میریم و با امید خدا یه سری کمیته های، یکی از برادران این سال از من پرسید، در یه سری کمیته های تشکیل خواهد شد، مخصوصا بین ما اهوازی ها. بسیار برامون مهمه که هماهنگی و همکاری باید از خود امروز شروع بشه بین بلوچستان و الاهواز و کردستان. باید از خود امروز شروع کنیم و شروع کردیم به امید خدا. این یه چیزی دیگه هم میخوام به برادران اهوازی من که اینجا هستن و به برادران کرد و بلوچ که بسیار بسیار مصر هستن که اهوازی ها باید با هم دیگه بشینن و با هم کار کنن. ما انشاءالله در روزهای آینده یک کنفرانس اهوازی خواهیم داشت. تمام اهوازی ها، تمامشون بدون استثنا در این کنفرانس خواهند بود و در مورد آینده اهواز صحبت خواهیم کرد. دیگه حقیقتا الان ما در مرحله‌ای هستیم، همونطور که برادرمون آقای سرخوش گفت، شوخی بردار نیست. با هیچ کس شوخی نمی کنیم، با هیچ کس. موضوع ایران موضوع تمام شدنی است. ایرانی بعد از این نظام وجود نداره. خانم رجوی، آقای پهلوی اگر دنبال ایران خودشون میگردن بگردن، ولی بعد از این نظام ما هیچ گونه ایرانی قبول نمی کنیم. هیچ گونه ایرانی قبول نمی کنیم، به شرط اینکه تمام قومیت ها به شکل منظم کار کنیم و به این دولت هایی که مصلحتشون در اهواز و کردستان و بلوچستان هست از گاز و نفت و طلا و معادن دیگه، باید اونا مطمئن بشن که اگر حکومت های این ملت ها برگزار بشه منافعشون در خطر نیفته. یکی از کارهای آینده ما اینه. یک کمیته تشکیل میشه، مقرش در بروکسل خواهد بود و یکی از دفاتر خود مقر ما برای این کمیته خواهد بود تا روزانه با پارلمان اروپا در تماس باشه و گزارش های دقیق بده و آمار دقیق بده به شکل منظم، تا برای اینا ثابت کنیم که آقایون گاز و نفتتون، طلاتون، همه چیتون هیچ گونه مشکلی نخواهد داشت با از بین بردن شالوده نظامی تروریستی ایران کنونی. ارتشی که الان در ایران هست این ارتش نیست، این یک میلیشیا هست، یک میلیشیای مسلح. سپاهی الان که داره ایران را حکومت میکنه این یک میلیشیاست و ما داریم روی این عنصر کار میکنیم که این سپاه از بین بره و دیگه ارتشی در کار نخواهد بود. اما برادر کردمون که گفت با چه نیرویی؟ عزیزم نیرو ملت هاست. ملت کردستان نیروه، ملت اهواز نیرو هستن. ما صدها شهید دادیم، هزاران شهید دادیم، شما هم همینطور، بلوچستان هم اینطور. فکر کردید این شهدا برای چی افتادن و چطور افتادن؟ بنابراین چیزی که میخوام بگم اینجا جناب آقای سردار و تمام برادران اینجا که این حقیقتا فرصت را به ما دادید تا بتونیم با برادران ما صحبتی داشته باشیم. بسیار بسیار متشکرم از برادران اهوازی که شرکت کردن، بسیار بسیار قدردانی میکنم و با انشاءالله در روزهای آینده خبرهای بسیار بسیار خوبی خواهید داشت در مورد وحدت کلمه بین اهوازی‌ها. تمام سازمان‌های اهوازی در روزهای آینده کنفرانس خواهند داشت و همچنین تمام مستقلین، همونطوری که برادران اهوازی به کار میبرند، در این اجلاس شرکت خواهند داشت. ده‌ها تن از شخصیت‌های فعال مدنی اهوازی در این کنفرانس اهوازی شرکت خواهند داشت تا بتونیم با یک شعار، با یک هدف و با یک نقشه برای آینده اهواز کار کنیم. آقای سردار بسیار متشکرم، جناب آقای پورکریم، جناب آقای مهم، بسیار بسیار اولا از حضورتون در بروکسل بسیار متشکرم. وجود شما در کنفرانس برای ما قوت بود. من به نمایندگی از تمام ملت اهواز حقیقتا
به خاطر این نقطه که آمدید تشریف آوردید و تونستیم به اون اهداف مورد که براش نقشه کشیده بودیم برسیم. بسیار بسیار متشکرم. جناب دکتر بسیار سپاسگزارم، ممنونم از اینکه تشریف آوردید و دعوت ما را قبول فرمودید و بسیار سپاسگزارم از حضورتون و خسته نباشی به شما میگم. جا داره اینجا من به زبان کردی ببخشید کاک جلیلگن زور زور بخیراتنی جناب دکم و زور خوشحالم که تشریفت هنا. من از جناب آقای جلیل بسیار سپاسگزارم که تشریف آوردن و بسیار خرسندم که تشریف در دقایق 90 که خواستیم ما رومو ببندیم دو تا عزیز جناب آقای رامبود و جناب آقای جلیل آزادیخواه تشریف آوردن. بسیار سپاسگزارم ازشون. لبینی خودن کاک جمال گم به اجازه خود به اسم خود نورم خدمتی کاک جلیل و کاک رامبود و لآخر تم خدمتی جنابت کاک جمال عزیز. تکه زور بخیر بنچه مزدک. بسیار سپاسگزارم جناب آقای جلیل آزادیخواه، یکی از فعالان سرشناس کردستان. مک در خدمتتون، بفرمایید. کاکسر جانان خیلی ممنون، سپاس از دعوتتون. با عرض سلام و خسته نباشی خدمت شما و همه دوستان عزیز استیج و همه عزیزان شنونده برنامه شما. متاسفانه با توجه به اینکه ما خودمون روم دیگری داشتیم و در انجام مشغول بودیم من دیر خدمتتون رسیدم، ولی به هر حال امیدوارم که موفق و پیروز باشی در راهی که پیش گرفته. براتون آرزوهای خوب و امیدوارم که گام‌های بلندی در این راه برداری. راستش در این مدت کوتاه که من اینجا بودم دو نکته بسیار جالب رو از سخنان آقای الکعبی، اگر اشتباه نکنم بایدم عرب باشن، شنیدم. سمعت نقطتين حيويتين هامة جدا لن تعاونوا مع أي معارضة إيرانية لإسقاط الرجيم وأنتم تتصورون لقاء بينكم بين الأهوازيين. هذه تجربات كلا جدية. در حقیقت دو نکته بسیار خیلی مهم بود کاک سرداری که این که گفتن ما با هیچ نیروی اپوزیسیون ایرانی همکاری نمی کنیم برای انداختن رژیم الا با اینکه باید قبل از اینکه رژیم انداخته شود به توافقات کلی مشخص و غیر مبهم رسیده باشیم که انضمامی مسائل رو مشخص کرده باشیم. این نکته برای من خیلی مهم بود. چرا؟ چون من سالها پیش با نوشته و گفتگو تا با سیمای الاهواز که دوستان عرب خودمون اونو اداره میکنن گفتم که این ملت های تحت سیستم و اشغال ایران هستن که باید مانیفست مشترک خودشون رو داشته باشن و هر نیرو یا اپوزیسیون ایرانی که میخواهد در چارچوب این مانیفست با نیروهای ملت ها همکاری بکنه برای انداختن رژیم، اونا باید بیان این رو امضا بکنن. و الان که این نکته رو شنیدم بهتون تبریک میگم، هم به شما، هم به کاک جمال، هم به همه نیروهای دیگری که در این حول و در این چارچوب دارن جمع میشن. این چیز بسیار خوبی است. امیدوارم روی این کار کنید، این رو تعمیم بدید، گسترش بدید و این رو به عنوان یک پیشنهاد برای کلیه نیروهای ملت‌های تحت اشغال ایران پیش ببرید. بهتون پیروز دستمریزاد میگم. ببخشید ما سال‌هاست فارسی صحبت نکردیم، حالا که صحبت میکنیم بیشتر کردی داریم، کلمات رو به کار میبریم. به هر حال دیگه اینجوریه. نکته دیگری هم که شنیدم که خیلی هم برای من هم زیبا بود، هم عالی، هم راه رو به قول معروف هموار میکنه برای یک اتحاد، انسجام و نیروی بیشتری رو در خدمت اهدافتون به کار میگیرد. گفتگوی اهوازی بود. این خیلی جالبه. همه ملت‌های ما که تحت ستم هستن واقعا به این گام احتیاج دارن، به این برنامه احتیاج دارن. ما باید بین خودمون کرد با کرد دیالوگ هایی داشته باشیم، هم دیگه رو بفهمیم، تجزیه و تحلیل بکنیم، سبک و سنگین بکنیم، به نقاط مشترک و استراتژیک خودمون نزدیک بشیم. و امیدوارم این تجربه شما هم توسعه پیدا بکنه و به نحوی از آنها به کردستان و به دیگر نیروهای دیگه انتقال پیدا بکنه. از طرف دیگه گفتگوی بین ملت ها، همون گفتگویی که الان خودتون شروع کرده اید، بسیار خوبه. بهتون تبریک میگم. سوال رو اینجوری میگم، اگر کاک جمال یا هر کسی دیگه دوستان میخوان جواب بدن ممنون میشم. برای تعمیم این دو مسئله و این دو نکته بسیار زیبا که من الان اینجا شنیدم، آیا برنامه‌هایی دارید که این رو تعمیم بدید، گسترش بدید و به عنوان یک مسئله مهم روش کار بکنید که دیگر نیروهای اپوزیسیون ملت‌های ایران روی این مسئله بیان و با شما همکاری بکنن یا شما با اونها همکاری بکنید؟ مهم نیست، مهم اینه ایجاد همکاری بشه و بتونین بر خطوط استراتژیک و یک خروجی مشترک با هم همکاری بکنید. برای هر دو تاشون من میخوام بپرسم کاک جمال، آیا هیچ پروژه، هیچ برنامه‌ای، هیچ استراتژی برای گفتگوی
درون کردی دارید، درون کردستانی دارید و آیا آمده این رو توسعه بدید که هیچ همکاری با نیروهای اپوزیسیون ایرانی نشه برای انداختن رژیم، الا اینکه یک مانیفست مشخص انضمامی و قابل قبول منعقد بشه بین نیروهای ملت ها و اپوزیسیون ایرانی. کاک سردار بازم ممنون از وقتی که به من دادی، سپاسگزارم، زیاد وقتتون رو نمیگیرم. کاک جلیگان زور زور سپاس دکم تشریف دین، بسیار سپاسگزارم از جناب آقای جلیل آزادیخواه که تشریف آوردن و دقایق 90 ما را خوشحال کردن و صداشون شنیدیم. کاک رام بود گسلا و ریزم کاتب بر زور زور بخیر بید. کاک رام بود عزیز بسیار سپاسگزارم که تشریف آوردیم و در خدمت. خیلی ممنون. منم سلام عرض میکنم خدمت هم کسایی که این روم رو اداره میکنن و هم دوستان عزیزی که به عنوان پانلیست یا مهمان اینجا حضور دارن. فکر میکنم اون چون در دقیقه 90 رسیدیم فرصت زیادی در اختیار نداریم برای صحبت کردن. بیشتر اون چیزایی هم که لازم بود بهش بپردازیم خب ظاهرا دوستان صحبت کردن. منم از وقتی اومدم توی روم که آقای الکعبی داشتن صحبت میکردن و الانم که جناب کاک جلیل یه سری توضیحاتی رو دادن، دقیقا همون چیزی بود که منم میخواستم بهش اشاره بکنم. نمیخوام با تکرار اونها وقتتون رو بگیرم. فقط من واقعا برای من بسیار جای خوشحالیه که میبینم با یک اراده‌ای داره از مسئله حقوق ملی صحبت میشه که این اراده و این قدرت کلام امیدبخشه. چون متاسفانه یکی از ضعف هایی که ملت های تحت سلطه در ایران دائما ازش رنج بردن و از اون ناحیه ضربه خوردن، نبود اعتماد به نفس و احساس ضعف در برابر هژمونی بوده که به هر حال اشغالگران ایرانی، حالا فارس ها که به قول معروف در صدر هستن، اینها داشتن. در مقابل اینها این ضعف همیشه یعنی مثل پاشنه آشیل ما ملت های تحت ستم بوده. ولی خب الان که میبینم کسانی هستند در درون این ملت ها، چه در ملت کرد، چه در ملت عرب، چه در ملت بلوچ و سایر ملت های دیگر، که این چنین با اعتماد به نفس و با درایت دارن مسائل رو صحبت میکنن. ببینید این که دیگه ما نمیخوایم دوباره از جایی که گزیده شدیم دوباره گزیده بشیم، نمیخوایم رژیمی رو عوض بکنیم بدون اینکه بدونیم بعد از اون عوض شدن اون رژیم چه خواهد شد. اساساً اون چیزی که شما برش تاکید کردی آقای الکعبی کاملا درست است. یعنی هدف ما درست، خب سقوط رژیم جمهوری اسلامی شرط لازم هست اما کافی نیست. یعنی ما نمیتونیم با توقع داشته باشیم همه، منظورم اینه که کسی نمیتونه توقع داشته باشه که ما همه خواسته های خودمون رو بذاریم یه طرف و فعلا به این فکر بکنیم که این رژیم بیفته. خب این رژیم افتاد، چه خواهد شد بعد از اون؟ این مسئله خیلی جدی هست که شما بهش اشاره کردید. برای ما هدف ما رسیدن به حقوق ملی است، ملی خودمون، و این با افتادن یا سقوط رژیم جمهوری اسلامی ایران به تنهایی، یعنی با این مسئله میسر نمیشه. به همین خاطر من عرض کردم نمیخوام زیاد سرتون رو در بیارم و اون چه که گفتین واقعا زیبا بود و جای امیدواری بود، دلخوش کننده بود. من هم امیدوارم این حرکتی که شما در میان اعراب اهواز شروع کردید، الاهواز، این مسئله در میان سایر ملت هم تکرار بشه. الان شما میدونید دیگه ملت کرد یکی از ملت‌های تحت سلطه‌ای هست در ایران که از سازمان یافتگی و انسجام بهتری نسبت به سایر ملل برخورداره و سابقه مبارزه طولانی هم داره. ولی مشکل ما اینه که ما هنوز نتونستیم این گفتمان، این دیالوگ رو درست بکنیم که بتونیم
تمام گرایش هایی که تو ملت کرد وجود داره دور یه محور جمع بشن و به هر حال خواسته های خودشون رو کانالیزه بکنن توی یه کانال مشخص که منجر بشه به رهایی ملت کرد. من امیدوارم این چیزی که این کاری که شما دارین میکنین به ملت‌های دیگه هم سرایت پیدا بکنه و برای همتون آرزوی موفقیت دارم، به خصوص که هدف اصلی شما استقلال و رسیدن به کشور مستقل خودتون هست. همون چیزی که من هم فکر میکنم باید همه ملت‌های تحت ستم در ایران به اون فکر بکنن و ما در پس جمهوری اسلامی ایران، بعد از جمهوری اسلامی ایران، دیگه ایرانی با این شکل و شمایل نداشته باشه. خیلی ممنون از وقتی که به من دادی آقا سردار، خیلی ممنون از همه دوستان. من عرض دیگه ندارم، مایکو به خودتون میسپارم. خیلی ممنون. بسیار سپاسگزارم کاک رامبود که تشریف آوردید و بسیار خوشحال شدم که شنیدم کاک رامبود و در دقیقه 90 شما هم تشریف آوردید. در آخر جلسه یک پانلیست کاک جمال پورکریم، رهبر همپیمانی استقلال طلبان کردستان که زحمت کشن تشریف آوردن، دعوت ما را قبول کردن. مک در خدمتتون کاک جمال، بفرمایید. با تشکر و خسته نباشید. واقعا شب دیر و در واقع جلسه خیلی به طول انجامید و خیلی طول کشید. مسئله‌ای که دوستان اشاره کردند، من ابتدا به اون اشاره خواهم کرد، مسئله گفتمان کردی و کردی، همچنان که در میان ملت عرب الاهواز در شروع انجام هست که یک گفتمان و یک گفتگوی درون الاهوازی و الاهوازی وجود داشته باشه. البته بیشتر ما بین احزاب و جریانات و شخصیت‌های استقلال طلب 100% خواهد بود، نه افراد و جریاناتی که باورشون این هست که تمامیت ارضی ایران رو در واقع باید حفاظت بکنن ازش. و ما این گفتمان کردی و کردی رو از ابتدای استارت همپیمانی استقلال طلبان کردستان در واقع زدیم و از همه احزاب، جریانات و شخصیت‌های کردستانی دعوت کردیم که در این گفتگوی درون کردی در واقع حضور داشته باشند و این دروازه در واقع باز هست به روی تمامی شخصیت‌ها، احزاب و جریاناتی که کردستانی هستند، باورشون کردستانی هست و باورشون اینه که ما فقط خواهان تغییر این رژیم نیستیم، بدون اینکه بخوایم بدونیم چی میخوایم. چون ما میدونیم اگه خمینی به نام جهاد علیه کفار فتوای جهاد میده، فردا پسر شاه و مجاهدین بیاد باز هم فتوای جهاد علیه کسانی میده که تمامیت ارضی ایران رو قبول نداره. پس تفاوتی ما بین اینها نیست و خواست ما تنها سرنگونی این رژیم نیست. خواست ما خروج اشغالگر از خاک و سرزمینمون هست. رژیم ایران میمونه یا نمیمونه در فارسستان واقعیتش به ما ربطی نداره. و این گفتمان، این گفتگوی درون کردی 100% باید بیشتر بهش اهمیت داده بشه و دقیقاً لازمه جنبش رهایی بخش کردستان این هست که ما گفتگوی درون کردی داشته باشیم، کردی داشته باشیم و تا به این نتیجه نرسیم و تا این گفتگو رو نداشته باشیم نمیتونیم به خواست ملیمون دست پیدا بکنیم. ما بارها از دوستان الاهوازی، از دوستان بلوچ،
خواستیم همچنان که ما در تلاش بودیم و همپیمانی استقلال طلبان کردستان رو تشکیل دادیم، درخواست کردیم که اونا هم یک همپیمانی که شامل احزاب استقلال طلب الاهواز باشه، بلوچستان باشه، آذربایجان باشه تشکیل بدن و ما به عنوان همپیمانی کردستان بتونیم با همپیمانی الاهواز، با همپیمانی بلوچستان و همپیمانی آذربایجان در گفتگو و دیالوگ باشیم برای حل مشکلات احتمالی ما بین این ملل. امیدوارم جواب سوالاتی که امشب مطرح شد داده شده باشه. من صحبت دیگه ای ندارم و خیلی متشکر از همه دوستانی که شرکت داشتن در این اتاق، در این روم صحبت کردند و باز هم تشکر از هم کاک سردار و هم خانم بندر، کاک فرهاد، کاک وحید و دوستان عزیزم واجی مهیم و سیدی عارف الکعبی. خیلی خیلی متشکر از همه دوستان. بسیار سپاسگزارم جناب آقای جمال پورکریم، رهبر همپیمانی استقلال طلبان کردستان که دعوت ما را پذیرفتید و تشریف آوردید و وقت گذاشتین. دوستان از تک به تک شما سپاسگزارم. با اینکه من عذرخواهی میکنم، از اول جلسه چند بار تکرار کردم که من مریض بودم و صدام واقعا در نمی آمد و خانم بندر بیشتر زحمتش رو کشید، ولی این جلسه رو ضروری دانستم چون این کنفرانس خیلی در داخل پانیرانیستا، به قول میگه پانیرانیستا، سر و صدای خیلی زیادی داشت و بیشتر نوک پیکان به قول معروف رو به کاک جمال و بقیه دوستان و جناب آقای دکتر کعبی و مهم بود و چندین برنامه تلویزیون در این رابطه بود و واقعا هم من خودم یکی از شرکت کنندگان این کنفرانس بودم. دستاوردهای خیلی بزرگی داشت و تونستیم با اروپایی ها و خیلی از کشورهای در سطح بالا ارتباط پیدا بکنیم و گفتگو داشته باشیم. بازم در نهایت از شما بسیار سپاسگزارم از اینکه اگر به قول معروف چیزی برخوردی پیش اومد یا چیزی پیش اومد ما عذرخواهی میکنیم. به هر حال ما سعی کردیم عدالتی وجود داشته باشه و گفتمانی باشه و بتونیم به پرسش های شما دوستان عزیز و حاضرای گرامی که تشریف آوردین پاسخ داده بشه. بازم در نهایت از جناب آقای جمال پورکریم، مهم سرخوش و کاک عارف الکعبی و بسیار سپاسگزارم از کاک جلیل آزادی خواه و کاک رامبود و کاک فرهادی خوشویست و کاک وحید و جناب آقای عمر تشکر میکنم و از تک به تک شما تشکر میکنم که تشریف آوردید. همه را در منیش به نوبه خواهم فارسی بگم که آقای متوجه بشن. از منم به نوبه خودم تشکر میکنم واقعا از شما که زحمت کشیدین، وقت گذاشتین، همچنین از پانلیستای عزیز آقای پورکریم، آقای الکعبی و آقای معین خیلی زحمت کشیدین، همچنین آقای رامبد عزیز و آقای آزادی خواه خیلی خوش اومدین. مرسی آقای سردار، خیلی خیلی واقعا زحمت کشیدین، وقت گذاشتین. الان حدود 5-6 ساعت ما اینجا هستیم، شما خیلی زحمت کشیدین با اینکه مریض بودین. و همچنین از خانم بندر فکر کنم، بله آقای سردار، آقا وحید خیلی تشکر میکنم از عزیزانی که تو اودینس هستن. خیلی خیلی ممنون. بفرمایید. بسیار سپاسگزارم. تنها راه آزادی ما کردستان، استقلال کردستان، استقلال ملت هامون و کرامت ملت هامون و سروری، به قول ما کردان میگیم سروری سیاسی ملت هامون است. به روز با اون آرزوی روز آزادی کردستان بزرگ و تمام ملت های تحت ستم شما را به حق میسپارم.